انگاشتمارن اشخاصی که در سالهای آخر زندگی شاه در اطراف او بوده و هنوز در قید حیات باشند. جستجوی حقایق جاری اون داره، اما بدون شنیدن مستقیم وقایع از دهان این گونه مورخین شفاهی بی لطف است. امیرارسلان افشار یکی از این معدود کلیدداران اسرار است که تا لحظه مرگ شاه در مصر در کنار تخت او حضور داشت. افشار از سال 1956 و به عنوان نماینده مجلس در عرصه سیاست ایران حاضر می شود و رفته رفته جایگاه خاصی را در مقاطع گوناگون برای خود رقم می زند. از سال 1967 تا 69 به عنوان سفیر ایران در اتریش، از 69 تا 73 در ایالات متحده آمریکا و از 73 تا 77 در آلمان غربی به خدمت برگزیده می شود. به واسطه کاردانی، وظیفه شناسی و وفاداری که در این دوره از خود به نمایش می‌گذارد، بالاخره شاه در سال 1977 امیرارسلان افشار را به حریم خصوصی خود و به عنوان وزیر تشریفات دربار به کار دعوت می‌کند. پستی که افشار تا خروج شاه از ایران با درایتی کامل حفظ می‌کند. آقای امیرارسلان افشار، خیلی ممنون که با ما هستین امروز. آقای افشار، لطفاً به ما توضیح بدین در رابطه با روحیه شاه روزهای آخر. اون چیزی که مربوط به روحیه شاه است، البته خب خیلی هستن که شاید از من بهتر روحیه شاه رو بدونن که در اون موقع چه بود، کسانی که بیشتر نزدیک بودن. البته من نمیتونم بگم که من نزدیک نبودم، ولی من نزدیک از لحاظ مسافت من نزدیک نبودم، برای خاطری که از سال 1967 من 66-67 من در مأموریت خارج بودم. قبل از اونم من هر سال سالی 3 ماه به سازمان ملل میرفتم برای مجمع عمومی که از ماه سپتامبر هستش تا ماه دسامبر، و منم اونجا در کمیته اقتصادی بودم. مأمور کمیته اقتصادی بودم. ولی اون چیزی که مربوط به مأموریت‌های من میشه از 1967 بود و من تا سال 1977 تقریبا 11 سال تمام من اصلا تقریبا در ایران که نبودم بودم، ولی بودم فقط برای 3 روز یا 4 روز که برای عرض گزارش به وزارت خارجه و به حضور اعلیحضرت به ایران می آمدم. وگرنه کمتر اتفاق می افته که کارمندای وزارت خارجه بعد از 4 سال به یک مأموریت دیگری بلافاصله برن، بایستی خدمتی بکنن و بعد به مأموریت دیگه برن. ولی من این شانس رو داشتم که پشت سر هم دیگه بود مأموریت‌ها. البته مأموریت اول من در اتریش بود و بعد از اتریش من منتقل شدم به آمریکا. 4 سالم در آمریکا. بعد از آمریکا من منتقل شدم به آلمان و بعد از آلمان آمدم به ایران. و چطور شد که البته که این مأموریت تا پشت سر هم دیگه شد، اون دیگه بسته به وقت بود و وقت سیاست در اون موقع اینطور بود و نظر اعلیحضرت اینطور بود که اینطور بشه. برای خاطری که وقتی هم که من به اتریش در اتریش بودم و برای عرض گزارش به تهران آمدم، اعلیحضرت خیلی راضی بودن. البته نباید این جزئیات عرض کنم برای اینکه مطلب ما مطلب دیگه است، ولی خیلی راضی بودن از اینه که ایران توانست در شورای حکام انرژی اتمی وارد بشه اصلا، و وارد شدن در اونجا کار خیلی مشکلی بود و کاری بودش که من مثلا در کمیته که داشتم فقط این یه تیکه رو عرض کنم چون خیلی انترسان از لحاظ سیاسی، و اون این است که وقتی که در کمیته بودم، یک کمیته که باید انتخاب بکنه که کسی یک دلیگه جدیدی که وارد میخواد بشه به شورا، در اونجا همیشه کشورهای دیگه هم علاقمند هستن. مصر و ایران هر دو علاقمند بودند که وارد بشن و مصر و ما با هم در یک کمیته بودیم. و بعد روزی که تصمیم میگرفتیم که مصر باشه یا ایران، ملاحظه فرمایید تمام کمیته خاورمیانه همه عرب بودن و وزیر خارجه مصر. کمیته ما فقط ایرانیا، فقط من تنها بودم. برای دوستانی که ما داشتیم در کمیته نبودن، یعنی ترکیه به اروپا رأی میداد، پاکستان به آسیا رأی میداد و
اسرائیل هم که راه نمیدادن بیاد تو. خلاصه قبول مصری‌ها گفتن که ما در هر حال پس نمیریم، منم گفتم ما پس نمیریم و بالاخره یه طوری شد که به اعلیحضرت تلگراف عرض کردم که قربون مصر اینا میگن که سال دیگه ما وارد این بشیم، 2 سال دیگه. و اعلیحضرت تلگراف کردن، از ولادیوستوک بودن، تلگراف کردن که هیچ وقت از مصر شکست بخورید ولی با ایشون کنار نیایید. بالاخره ما شکست نخوردیم و ملاحظه بفرمایید که مجبور شدیم که به کنفرانس، جنرال کنفرانس بریم که بعد در جنرال کنفرانس تصمیم بگیرن که آیا ایران یا مصر. رأی مخفی. 54 تا کشور در اونجا بودن و 54 تا کشوری که در اونجا بودن، تمام کشورهای عربی که در کمیته بودن همه طرفدار مصر بودن، هیچ کدوم طرفدار ایران نبود. اما در انتخابات، در رأیی که گرفتن، آرایی که گرفتن و خوندن، از 54 تا کشور 52 رأی ایران آورد و 2 رأی فقط مصر آورد. و بعد با این ترتیب ما وارد شورا شدیم. وقتی وارد شورا شدیم 26 تا عضو در اونجا که همه سفیر هستن و همشون نماینده کشورها هستن، آمریکا و انگلیس، کشورهای اتمدار، همه اونها و چند تا کشور دیگه. و در اونجا رأی گرفتن که کی به عنوان رئیس انتخاب بشه، برای اینکه یک همچین شورایی باید بالاخره یه ریاستی هم داشته باشه که میدونید که هیچ وقت سازمان انرژی اتمی بدون صلاحیت شورا اصلا هیچ کاری رو نمیتونه انجام بده، در حال مثل یه مجلس میمونه. در اونجا وقتی 26 رأی گرفتن کی رئیس بشه، من 26 رأی آوردم در اونجا. و این البته به همین دلیل اعلیحضرت رو خیلی راضی کرد و از من خیلی سوال کردن که چطور شد اینا. خیلی کاملتر از این البته حضورشون جواب دادم و اعلیحضرت فرمودن آخه چطور شد که اصلا شما در اونجا. گفتم کسانی که به ما کمک کردن، قربان اسرائیلیا کمک کردن، انگلیس‌ها کمک کردن، آمریکایی‌ها کمک کردن در اینا. و بعد خدمتشون عرض کردم که برای خاطری که سفیر انگلیس آمریکا خیلی دوست بود با ما و رپوبلیکن بود که اعلیحضرت گفتم مگه شما رپوبلیکن هستید؟ عرض کردم نه من رپوبلیکن نیستم، ولی این رپوبلیکن بود. و من چون سابقا ایزنهاور فلو بودم در آمریکا و در اونجا در تراستی اونجا مکارتور در تراستی بود آشنا شدم و این مکارتور الان سفیر بود در اتریش که بعداً سفیر شد در ایران. خلاصه اعلیحضرت وقتی تمام شد به بنده فرمودن برو آمریکا. من آمدم به آمریکا، 4 سال اونجا بودم آمدم. البته اینی که خواستم عرض کنم فقط این از لحاظ اهمیت موضوع بود، ولی خب چون من در تمام این مدت در ایران نبودم و بیشتر در خارج بودم، کمتر من از روحیه اعلیحضرت اطلاع داشتم. گویی که قبل از اونم من سالها آژودان اعلیحضرت بودم و در تمام مسافرت‌ها و تمام پذیرایی‌های از شخصیت‌های بزرگ همیشه من بودم در اونجا. ولی خب در روحیه اعلیحضرت بعداً اونطوری که بنده دیدم، ولی در موقعی که در همون موقع دیدم در مسافرت‌هایی که به خارج می‌کردن و هر سال 3 سال در هر سالی 3 سال پشت سرم که من در اتریش بودم، اعلیحضرت آمدن به اتریش و بعدم به آمریکا. 2 تا مسافرت هم در آمریکا داشتن، بعد مسافرت آلمان. اینا همه رو من در خدمتشون بودم. من روحیه‌شون همیشه خوب می‌دیدم، فوق‌العاده نطق‌های فوق‌العاده خوب می‌کردن، خیلی راحت بودن. کوچکترین ناراحتی من درشون اصلا حس نمی‌کردم. مذاکراتشون فوق‌العاده بود، برای خاطری که حقیقتا اگر مذاکرات اقتصادی بود یا اگر ارتشی بود یا هر موضوعی که بود، خود اعلیحضرت ماشاءالله تک تنها بدونی که کسانی هم که همراهشون بودن اونا صحبتی بکنن، نه وزیر خارجه صحبت میکرد، نه وزیر اقتصاد صحبت میکرد، نه هیچ کدوم که همراه بودن صحبت نمیکردن. خود اعلیحضرت همه اداره میکرد و در حقیقت اعلیحضرت روحیه فوق العاده خوب. و چون در اون موقع ما حقیقتاً برنده بودیم در همه جای دنیا، تمام وضع اقتصادیمون خوب بود و وضع سیاسیمون هم خوب بود. ملاحظه فرمایید در اون موقع ایران برای هیچ کشوری، ما با همه کشورها روابط نزدیکی داشتیم که اصلا هر ایرانی میتونست بدون ویزا، بدون چیز به یک کشوری مسافرت کنه و برگرده. در هر حال در اون مدت که من ایشون رو دیدم روحیه‌شون خوب بود. در تمام اون مدت هم که بعداً هم که بنده اعلیحضرت رو دیدم، موقعی بود که در سال 1977
در روز 28 اتفاقا 28 مرداد بود، من حضور اعلیحضرت معرفی شدم از طرف آقای هویدا که وزیر دربار بودن در اون موقع به عنوان رئیس کل تشریفات. و وقتی که آقای هویدا من معرفی کردن، اعلیحضرت فرمودن نه معرفی لازم نیست، من اصلا نمیشناسم. و من در اونجا بودم و اعلیحضرت من فرمودن من دستوری لازم نیست بدم، خودتون بهتر میدونید، برای اینکه تمام این ماموریت‌هایی که داشتی خوب ارگانیزه کردید و فکر میکنم الان هم میتونید اینا. در اونجا قربون در اونجا من البته بیشتر نزدیک شدم به اعلیحضرت و این روزهایی بود که من همیشه از صبح ساعت 9 صبح که ایشون درست سر ساعت درست اعلیحضرت چیز غریبی ساعت 9 از پله که پایین می آمدن یا برعکس از پله که در کاخ بالا می رفتن، ایشون سر ساعت 9 حاضر می شدن که من میتونستم ساعتمو میزون کنم با ساعتی که ایشون میان و خیلی دقیق ایشون می آمدن و بعد برنامه‌شون هم البته صبح بود و بعد از ظهر بود. بعضی وقتا اگر شب مهمانی داشتن، مهمانی یعنی برای مذاکره داشتن، اون هم بودن. و این در تمام این مدت به غیر از البته الان که میرسیم به اون جریان آخر اقامت اعلیحضرت در ایران، به غیر از اون 1-2-3 ماه آخر اعلیحضرت روحیه‌شون بسیار بسیار خوب بود و بعد من هیچی از ناراحتی از در سلامتی من از ایشون نمیدیدم. فقط در تمام این مدت قبل از این که از ایران اعلیحضرت مسافرت کنند، قبل از این 3 ماه آخر در حقیقت اینا بعضی وقتا یک مرتبه فقط دیدم که اعلیحضرت وقتی که آمدن به دفترشون پشت میز که آسان بشینن، دست که تعجب میکنم چرا همراهشون رو برد بودن، دستشون تو جیبشون کردن و 2-3 تا حب رنگی بود رو میز ریختن. و خب وقتی که من اینو دیدم اعلیحضرت هم فرمودن خب دیگه اینم دیگه اجالتا نقل و نبات منه، ولی معلومه که دوا، ولی چرا دوا رو سر چای نخوردن، چرا از تو جعبه در نیاوردن، چرا تو جیب ریخته بودن؟ شاید دیر کرده بودن، می‌خواستن زودتر سر کار بیان و همراهشون رو برده بودن. این یه دفعه. اما یک دفعه اعلیحضرت به من فرمودن چند تا از پزشکان فرانسوی میان، شما از طرف تشریفات 2 نفر بفرستید که برن اینا رو استقبال بکنن و ازشون پذیرایی بکنید و وقتی هم که رفتن از طرف تشریفات یه هدایایی هم بهشون بدید. چه زمانی بود ببخشید؟ درست قربون این در سال 1900 اوایل 1978 بود. 78 بود. درست من یادمه. برای اینکه تا 78 اعلیحضرت اصلا خبری نبود. اعلیحضرت حقیقتاً حال کاملا نرمالی داشتن، نمیدونی. حالا خدمتتون عرض میکنم چرا میتونم ثابت بگم که نرمال بود. حالا این بعد اون وقت می آمدن و می رفتن. درست تقریبا 2 ماه یا 1 ماهی گذشت، مجددا اعلیحضرت فرمودن که چند تا پزشک میان و شما از اینا رو پذیرایی کنید. این همون مطالب. بعد من ناراحت فکر کردم که چه کسانی هستن که میان و منم تازه کار بودم، تازه اومده بودم، نمیدونستم. از آقای امیر رستم بختیار همکارم بود پرسیدم که رستم جان به من بگو این افرادی که میان کی هستن که اعلیحضرت مواظب اینا هست و میگن که از اینا پذیرایی کنید. اون به من گفت که میدونید چیه، اینها متخصص هستن، متخصص اون گفت به من سرطان هستن و برای معالجه ملکه مادر میان، چون مادر اعلیحضرت مریض هستن و برای معالجه ایشون میان. مثل اینکه خب شایعه کرده بودن که ایشون هستن برای اینکه معلوم نشه که اینها برای کی میان، که خب بعداً البته معلوم بود که اینها برای خود اعلیحضرت بود، ولی خب شایعه کرده بودن. این تنها چیزی است که اتفاقی است که افتاد و من اینو خوب به خاطر دارم. ولی خب در تمام این مدت راجع به روحیه عرض میکنم، الان شاید اگه بخوام من بشمرم تمامش به خاطرم نباشه، ولی در مدت همین 1.5 سال که در اونجا بودم قربون، در این مدت 1.5 سال کسانی که به ایران اومدن مثل رئیس جمهور آلمان بود، کسانی که اومدن رئیس جمهور آمریکا بود، کسانی از اون که رئیس جمهور چین بود، بعد پادشاه بحرین بود،
و پادشاه اسپاین بود و ملک حسین بود. اینا ببین اینا رو که می‌بینید قربون، اینا رو که عرض می‌کنم همه تقریبا به فاصله 5 ماه یا 2 ماه به 2 ماه یا 1 ماه به ایران می آمدند. پس اعلیحضرت هم از همه اینا پذیرایی میکرد، از همه اینا با همه اینا مذاکره میکرد، با تعدادی از اینا مسافرت در داخل ایران میکردند. علاوه بر این اعلیحضرت مسافرت‌های در داخل ایران کردند. برای زلزله کرمان اعلیحضرت میرفتند، به شمال میرفتند. اعلیحضرت برای بازرس نیروی دریایی به جنوب مسافرت میکردن. خب تمام اینها نشون میده که اعلیحضرت در اون موقع روحیه بدی نداشتن. یک روز من رئیس سفیر مکزیک یک شجره نامه درست کرده بود از خانواده پهلوی که خیلی زحمت کشیده بود و خیلی قشنگ بود و خیلی مرتب و منظم از رضا شاه گرفته، از پدر رضا شاه گرفته تا به بعد اینو تقدیم کرد به اعلیحضرت. اعلیحضرت به من گفتن که یکی از عکس‌های منو بیارید من امضا کنم بهشون بدم. من عکسی بردم دادم، عکس مال 2 سال قبل بود. و اعلیحضرت وقتی که نگاه کردن عکس خودشون گفتن خب بله یه وقتی ما اینجوری بودیم. یعنی خودشون متوجه شدن که کمی شد پیر شده بودن، ولی با وجود این روحیه‌شون خیلی خوب بود. روحیه اعلیحضرت قربان از اون موقعی که دیگه این خبرهایی که به ترتیب همونطور که شما الان سوالم فرمودید یا صحبت کردیم قبلا، مربوط به BBC بود و مربوط به ناراحتی‌هایی بودش که از هر طرف به گوش اعلیحضرت میرسید، اعتصاباتی که میشد از اون موقع شروع شد. آخرین دفعه‌ای که من اعلیحضرت رو خیلی سرحال دیدم که این موضوع خیلی شاید انترسان باشه این بود که عده‌ای آمده بودن در کاخ تابستانی و شرفیاب شده بودن، از رؤسای دانشگاه چند تا از کشورهای دیگه بودن و چند عده دیگه بودن، تقریبا 10-15 نفر اینا آمده بودن اعلیحضرت رو ملاقات کنن. اعلیحضرت از اینا پذیرایی کردن و برای همینا چایی آوردن و اعلیحضرت وقتی با اینا صحبت می‌کردن پیش خدمت اومد منو خواست و گفت آقای افشار شما رو پای تلفن میخوان. من رفتم پای تلفن و آقای کارتر پای تلفن بود و گفت میخوان با اعلیحضرت صحبت کنن. من به اعلیحضرت هم که محرمانه یواش گفتم که کارتر میخوان با شما صحبت کنن. اعلیحضرت اومدن، رفتم بالا از پله رفتم بالا و بعدم صحبت کردن یه مدت 15 دقیقه و بعد برگشتن. نشان میده که اعلیحضرت خیلی خوشحال شدن، تعجب میکنن برای اینکه این موضوع قربون تقریبا 6 ماه بعد از اون تاریخی بودش که کارتر در ایران بود و اون نطق کرد. تاریخ درست تابستان بود، 6 ماه بود. و بعد اعلیحضرت وقتی که از پله ها آمدن پایین به این آقایون اعلیحضرت گفتن شما باشید چای بخورید، من یه تلفنی برمیگردم میبینم. و دوباره برگشتن به طرف اینا. وقتی که اعلیحضرت پله ها میومدن پایین درست 2 تا پله یکی میرفتن پایین اعلیحضرت. یعنی که میدونی کسی که خیلی خوشحال هستش از اون بعد یک مرتبه به طوری که ورق برگشت که تقریبا اینو باید یک کسی بیاد که حقیقتا یه تحقیقی در این موقع بکنه، یه مطالعاتی بکنه که چطور شد که اعلیحضرت یک مرتبه روحیشون عوض شد. یعنی از اون روز به بعد اعلیحضرت دیگه خودشون رو گرفته بودن تنها و کمتر با کسانی هم که می اومدن شرفیاب می شدن به غیر از خارجی ها که می اومدن خیلی سرد صحبت می کردن و از کاخ هم تقریبا بیرون نمی رفتن و این البته نشون میده که روحیشون داد بد می شد. کسی که متوجه این موضوع شد ملک حسین بود. ملک حسین که آمده بود به تهران، چون همیشه می اومد و می رفت، ملک حسین زیاد می اومد، مثل خانه خودشون بود در حقیقت. در اونجا ملک حسین در یک شب شام به من گفتن که شما اعلیحضرت یک کاری بکنید که اعلیحضرت دیگه این کاخو بعضی وقتا ترک کنند و بیرون برن و یک روز برن ایستگاه به اصطلاح پایگاه هوایی ایران، ارتش پایگاه هوایی رو در همدان ببینن، بعضی وقتا برن به جنوب در تمام ایران یه مسافرتی بکنن، خودشون نشون بدن، خودشون زندانی این کاخ نکنن.
در مورد هلتشون به ما بگین، وضع بدنیشون شما کی اول توجه کردین که ممکنه یه چیزی درست نباشه باشه؟ وضع بدنیشون خیلی خیلی خوب بود. بقیه بنده خیلی سالم هم میدن، خیلی هم راست راه میرفتن و هر روز صبحم بنده یه دفعه دو دفعه دیده بودم و میدونستم که هر روز صبح ورزش هم میکردن و چه حتی به مسافرت‌هایی هم که میرفتیم به خارج، یه چمدونی بود که تمام این وزنهایی که علازت بلند کنن می‌آوردن که این چمدون همیشه فوق‌العاده سنگین بود در مسافرت، همراهشون بود همیشه. علازت رو هم رفته تا روزهای آخر میتونم بگم که خودشون رو خیلی حفظ کردن و با اینکه روحیشون خراب بود ولی هیچ وقت نشون نمیدادن که روحیشون خراب هستش. تا روز آخر هم کسی نمیدونست. وقتی هم به همه میگفتن که ما میریم و برمیگردیم، کسی فکر نمیکرد که علازت میرن و بر نمیگردن. حالا چجوریش رفتیم و نتونستیم برگردیم خودش برای خودش یک مسئله دیگه ای هستش که باید در اونجا میتونیم بحث کرد، در اون کرد. ولی علازت وضع سالمی داشتن و دوام همونطوری که میدم من ندیدم علازت دوا بخورم به اینکه اون روزی که این بود. و فقط این رو خدمتتون عرض کنم که این بقیده من شاید برای شما انترسان باشه و این تقریبا در سال 1940 به معذرت میخوام درست باید فکر کنم 1969 بود. 1969 من موقعی بود که دیگه آلمان و اتریش رو داشتم ترک میکردم که به آمریکا برم. به من گفتن برید، برگشتم به اتریش برای اینکه خداحافظی بکنم از دوستان، از سفرا، از مقامات دولتی، معذرت میخوام، مقامات دولتی. و بعد البته پیش پروفسور فلینگر هم رفتم و آقای پروفسور فلینگر هم به من یه بسته داد و گفت این دواست، این دوا رو من اینو خواهش میکنم ببرید برای اعلیحضرت از طرف من و بفرمایید براشون خوبه اینو ازش استفاده کنه. من بسته بودش، البته هیچ وقت رو نمیتونستم باز کنم ببینم تو این دوا چی هستش. گفتم که دوایی است که برای چه مرضی، برای چه ناراحتی علازت هست. به من گفت که نه، علازت اسیدوریک دارن، ناراحتی دارن برای پاشون، بد نیستش که این دوای برای اسیدوریک هستش، از این استفاده کنین. البته همینطور منم اینو بردم دادم به علازت، گفتم اینو فلینگر دادن، گفتن علازت اینو ملاحظه فرمایید، خودتون ملاحظه فرمایید و بعدم هر جوری مایل هستید، چون فلینگر داده بودیم برای شما خوبه. علازت هم نگاه کردن و گفتن، گذاشتن کنار، گفتن که خب من با دکترای خودم ملاحظه خواهم دید این موضوع رو و بعداً ببینیم چطور. بعداً خیلی خوب ازشون هم تشکر کنید. این یه دفعه بود که همچین چیزی رو آقای فلینگر به من دادن، ولی چی بود توش من نمیدونم. فلینگر دکتری بود که شاه رو معاینه میکرد هر سال؟ بله، آقای پروفسور خیلی خوب که سوال میفهمید. آقای پروفسور فلینگر دیاگنوستیکش فوق‌العاده بود، یعنی میتونست که حقیقتا تشخیص بده که چون من میدیدم وزرا، بیمارا، هر کسی که در ایران ناخوش میشد دیگه مد شده بود میومد به اتریش و منم چون سفیر بودم اینا رو با فلینگر همیشه آشنا میکردم و فلینگر معالجشون بود. اعلیحضرت فلینگر البته از اون موقع آشنا شد با اعلیحضرت که اعلیحضرت یک سفر آمده بودن به اتریش و یک معاینه معمولی به اصطلاح چکاپ خواستن فقط بکنن. چه سالی بود؟ در سال 1976 بود قربان. 76 آمده بودن به چیز و اعلیحضرت هم وقتی که می اومدن همیشه از اتریش خوششون می اومد. سر راه قبر رئیس جمهور سابق اتریش بود که با اعلیحضرت دوست بود، چون اعلیحضرت سفر دیگه هم با اتریش کرده بودن ولی همینطور برای اسکی آمده بودن که در اسکی بکنن در سنت آنتون در اتریش. بعد در سر قبر اونجا گل میذاشتن و میامدن. خیلی خوب، فلینگر هم میدیدن ولی 1976 من در اتریش نبودم. 1977 هم در موقعی که اعلیحضرت ماه مارس میادن نبودم. در 1978 بود که اعلیحضرت وقتی که ماه مارس آمدن یه جوری می اومدن که چند روزی هم میرفتن به سوئیس و بعد از اونجا به تهران برسن که برای 9 روز در تهران باشن. درست تاریخش همونه هر سال.
ببخشید 78 یا 68؟ این نه 68 خیلی معذرت میخوام. پس اولین بار 66 دیدن. این اول 66 بود و 67 من نبودم و 68 بود بعد. چون زیاد بود من مخلوط کردم. 68 بود بعد اعلیحضرت آمدن و رفتیم به بیمارستان پروفسور فلینگر و آقای پروفسور فلینگر البته معایناتی کردن. بعد آمدن بیرون از اتاق معاینات و با اعلیحضرت رفتن به یه اتاق دیگه که اونجا من خوندم که بالا در نوشته بود ایزوتوپن، میدونید. و بعدم زود اومدن بیرون برای خاطری که ایزوتوپ اگر رادییشنی هستش یا چیزی بایستی بشه، کاری انجام بشه، یه جوری نبود که بتونن اعلیحضرت در عرض 10 دقیقه 5 دقیقه بیان بیرون، بیشتر با طول میدادن. ولی فقط رفتن مطمئن نشد برای یک معرفی دستگاهشون بود به اعلیحضرت، یا اینکه میخواستن یه چیزی رو ببینند یا حس کنن که من دیگه متوجه نشدم که برای چی بود، ولی برای ایزوتوپ آمدن بیرون. ببخشید دوباره این خیلی مهمه برای داستان ما. چه سالی بود این فرمایش شما؟ اینی که من در خدمتتون عرض میکنم در همینطور که عرض کردم در ماه بهار، یعنی ماه مارس 1968. شما بعد از انقلاب که با دکتر فلینگر صحبت کردین، به شما چی گفتن در موردی که کی این مریضی رو اول تشخیص دادن؟ دقیقاً من فقط جمله‌اش میتونم بگم، زیادم توضیح نداد. فقط با هم که صحبت کردیم بعد از انقلاب من رفتم، بعد از فوت اعلیحضرت من رفته بودم اونجا برای اینکه خودم یه عمل جراحی کوچیکی داشتم و بعدم فلینگرم پیش رفتم. فلینگرم خیلی اظهار ناراحتی کرد البته از این جریان و بعد گفت که اعلیحضرت وقتی که آمدن در همون 1968 در همون 1968 من دیدم که متوجه شدم که ممکن هستش که یک ناراحتی وجود داشته باشه، ناراحتی به وجود بیاد. من خواست به اعلیحضرت عرض کردم که اعلیحضرت هیچی نگفتم، ولی به دو عیادی وقتی آمدم بیرون به عیادی گفتم که خوبه که اعلیحضرت بیشتر تحت معاینه باشن همیشه و یعنی برای سلامتیشون بیشتر دقت کنن به خود. این البته بعد از این که از اون ایزوتوپا بیرون آمده بود و گفته بود، ولی چی کشف کرده بود ایشون که اونای دیگه در اون موقع کشف نکردن، یا اینکه با عیادی پشت و گوش انداخت موضوع رو و گفت من به عیادی گفتم به کسی نگید ولی خودتون متوجه این کار باشید. ولی شد عیادی هم شاید حالا با آقایون دکترای دیگه صحبت میکرده، مطالب دیگه بوده، ولی همونطوری که میفرمایید شاید 1973 اولین موقع بودش، ولی من اینو خودم حقیقتا عین واقعیتی که آقای پروفسور فلینگر در 1968 اینو دیده بود و این موضوع رو به من گفت. یعنی چی دیده بود به من نگفت، منم که چیزای طبی نداشتم سوالم نکردم، ولی خب این مطلبی بودش که ایشون گفتن. و بعدم 1968 که عرض کنم 1969 هم که اعلیحضرت اومدن به اتریش، من هنوز اتریش هم بودم، من هنوز اتریش بودم چون اواسط 69 رفتم با آمریکا، بازم در همون بیمارستان اعلیحضرت رفتن، بازم اعلیحضرت در همون ایزوتوپ بازم. اون وقت من متوجه شدم که ایشون میخوان چیز کنن، چک بکنن، چکاپ بکنن. اینم جزء چکاپ هستش. اما یه مطلب دیگه که خیلی شاید برای شما انترسان باشه این بود که من در 1966 یعنی 2 سال قبل در پاریس بودم و در پاریس یک روزنامه فرانسوی دیدم که در مسافرت اعلیحضرت نشد، چون اعلیحضرت در 66 قبل زودتر شروع کرده بودن به مسافرت کردن به اتریش برای اسکی و بعدم چکاپ، ولی خب اون موقع من نبودم اتریش. من روزنامه رو دیدم، من روزنامه فرانسوی در 1966 که شاید بتونید پیدا کنید چه روزنامه بوده نمیدونم، و در اون روزنامه یه عکس دیدم. من اون عکسی که من دیدم عکسی بود که آقای پروفسور فلینگر و اعلیحضرت 2 نفر تنها از یک اتاق بزرگ، از اتاقی که در بزرگی داشت بیرون می اومدن، به اون بالا نوشته بود ایزوتوپ. پس که چه موقع بوده؟ پس 66 عکس رو در روزنامه فرانسوی دیدم. بعد دکتر فلینگر تا چه سالی شما رو معاینه میکرد؟
تا درست قبل از اینکه فرانسوی‌ها وارد جریان بشن 72 آخرین باری بودش که معاینه کردن شاه رو. بله، ولی ملاحظه فرمایید اگر حقیقتا علاوه سرطان نداشت و موضوع دیگه بود که بعداً حالا صحبتشو میکنن، پس فلینگر چی دیده بودش در اونجا؟ بله. و چرا علاوه تو برد تو اون سازمان ایزوتوپا؟ شما فکر میکنین میدونسته که این آغاز سرطان از اونجا سرچشمه گرفته از 68 دکتر فلینگر؟ و آیا اگه اینو میدونسته فکر میکنین به خود شاه کمیونیکیت کرده، به خود شاه چیزی گفته؟ علاوه سال 1969 که قبل 68 من در اونجا بودم که علاوه ببخشید دوباره من دارم همون درست 1968 اونجا بودم که علاوه دیدن و 1969 هم در تابستون من هنوز اونجا بودم، ولی علاوه دیگه سال 1969 به اتریش نیومدن. چرا به اتریش نیومدن؟ البته یه موضوع اضافه است، شاید انترسان نباشه، ولی اینه که علاوه وقتی که به اتریش می آمدن همیشه سعی می کردن که ببخشید 69 من هنوز بودم، علاوه هم تشریف بودم، ولی 1970 نبودم و دیگه علاوه از 1970 به بعد نیومدن. چرا نیومدم؟ برای خاطری که من در اونجا نبودم و بعد هر وقت علاوه می‌خواستم بیان به ما خبر میداد، اطلاع میدادن که علاوه در فلان تاریخ خواهند اومد. ما جا برای علاوه در هتل امپریال رزرو می‌کردیم که همیشه اونجا می‌آمدن، ولی اون سال دیگه آقای صدری سفیر بودن و بعد ایشون در هتل امپریال خواستن اتاق بگیرن و اونا گفتن ما اتاق نداریم و البته خیلی بی‌تربیتی بود و خیلی بی‌اعتنایی بود که برای علاوه تو اتاق ندادن و علاوه عصبانی شدن از این جهت و اصلا پاشون دیگه به اتریش نذاشتن و در سال 1970 به بعد دیگه اصلا 70 که اصلا نیومدن و دیگه اصلا نیومدن و وقتی که من در 1970 که دیگه هر سال گزارش میدادم از آمریکا آمدم برم سن موریس علاوه ببینم، در توقفی که در اتریش کردم اونجا سفیر رئیس جمهور اتریش به من یک کاغذ داد و گفت این کاغذ شما که میرید به سن موریس بدید به اعلیحضرت و من این کاغذ رو بردم دادم به اعلیحضرت. سر میز نهار اعلیحضرت بود، آقای امیر هوشنگ دوله بود، ولیعهد ایتالیا، ما 4 نفر بودیم. علاوه اونجا کاغذی که دادم گفتن واز کنید بخونید برای ما. واز کردم و خوندم به آلمانی، البته کاغذ بود که براشون خوندم، ترجمه کردم که نوشتن که خیلی متاسفیم که علاوه به اتریش نیومدن، یا ناراحتی پیش اومده، ما از علاوه معذرت می‌خوایم، اتریش مملکت خودتونه، بیایید. از این تعارف‌ها اینا که بعد علاوه گفتم علاوه معذرت خواست و علاوه گفت نه دیگه نمیرم، من به اتریش نخواهم رفت و نیومدن دیگه. یعنی فقط فلینگر روابطش دیگه با علاوه از این تاریخ به بعد دیگه قطع شدش و بعد علاوه دکترای دیگه انتخاب کردن و آیا این دکترا به پیشنهاد آقای علم بود یا کی این دکترا انتخاب کرد بود؟ حضرت علی بیشتر مطالعه کردید در این موقع. شما در زمانی که نزدیک شاه بودین، رئیس تشریفات بودین، کی معاینه میکرد شاه رو؟ چه پزشکی میآمد؟ فرمودی که فرانسوی آمدن، ولی آیا دکتر صفویان میآمدن روزانه ببینید که تنها کسی که همیشه علاوه همراه بود چه تا تمام مسافرت‌ها به خارج هم میآمد دکتر عیادی بود قربان. و حالا دکتر عیادی چه معالجاتی میکرد من خبر ندارم، ولی عیادی هر روز هر روز میدونید مثل اون کسانی که خودشون میخوان نشون بدن حضور اعلیحضرت، بالاخره که حضور داریم، عیادی رو هر روز من میدیدم که در 15 دقیقه اعلیحضرت رو میدید یا نمیدید نمیدونم، ولی میومد به دربار بعد میرفت. ولی بعد آقای عیادی در اون جریانی که شد، اگر به خاطرتون باشه آقای هویدا از وزارت دربار رفت و آقای اردلان وزیر دربار شد، اون موقع عیادی هم دیگه رفت. یعنی عیادی هم جزو کسانی بود که علاوه مرخصش کرد بقیده بنده که خیلی هم ناراحت بودش از این جریان، ولی عیادی رفت دیگه در اون موقع. بعد از اون دیگه که دکتر بود من نمیدونم. آقای دکتر صفویان اگه بعضی وقتا می اومدن من اونشون رو نمیدیدم، هیچ وقت خبر نداشتم. نه هیچ وقت. دکتر صفویان من برای اولین بار در مراکش باشون آشنا شدم و با ایشون هم گفتم که من خیلی خوشحالم با شما آشنا شدم، ولی از هیچ وقت شما رو ندیده بودم. ایشون تو اینترویو به ما فرمودن که روزانه می آمدن شاه رو معاینه می‌کردن، مخصوصا روزهای آخر صبح‌ها. بله.
ولی اگر این اتفاق میافتاد شما اونجا میدیدید؟ نه ببینید، نه من نمیدم. ببینید اعلیحضرت دو جا همیشه محل اقامتشون بود. یکی در کاخ سعدآباد بود، یکی هم در کاخ نیاوران. در کاخ سعدآباد اعلیحضرت فقط تمام مدت زمستان در کاخ، ببخشید تابستون در سعدآباد بودن و زمستان در کاخ صاحب قرانیه به اصطلاح یا کاخ نیاوران. و همیشه هم اعلیحضرت سر ساعت 9 همونطور که قبلا گفتم سر کار بودن. پس معلومه که آقای صفویان اگر می اومده قبل از ساعت 9 می اومده اعلیحضرت رو میدیده، چون اعلیحضرت تا ساعت 1 بعد از ظهر کار میکردن. 1 بعد از ظهر هم میرفتن نهار میخوردن، 3 و نیم 4 بعد از ظهر هم دوباره برمیگشتن سر کار. در اون فاصله نهار که من اعلیحضرت رو تا ساعت 4 نمیدیدم، نمیدونم اون موقع می اومدن، ولی بیشتر به نظرم میاد که بایستی صبح باشه قبل از ساعت 9 باشه. دقیقاً ایشون هم گفتن صبح قبل از ساعت 9 می اومدن که بله. وقتی که شاه بیدار میشد از خواب ایشون معاینش میکردن بعد میرفتن. بله همین. اعلیحضرت هم همونطوری یاد کردم سر ساعت 9 می اومدن همیشه. شما که متوجه شدین که something is not right که صورتشون داره عوض میشه حالت؟ من اعلیحضرت خیلی بی اعتنا به بعضی چیزا میدیدم، یعنی حتی به بعضی از کارا، و بعد من اعلیحضرت خیلی دلسرد میدیدم. یعنی اعلیحضرت درد دل با من درد دل نمیکردم، ممکنه با کسانی دیگه درد دل میکردن، ولی خیلی ناراحت بودن از اینکه میگفتن که چرا اینطور شد. بعضی وقتا میگن برای چی آخه اینطور شد. البته و کیا هستن اینا، چی میگن، چی کار دارن، چی میخوان، میدونی. این سوالایی بود که بعضی وقتا میشد که من یادم میاد که موقعی که دیگه تظاهرات زیاد شده بود و خیلی به همه جا چیزایی به دیوار می نوشتن و یه شعارهایی رو میدادن اینا، یک روز یه عده‌ای جمع شدن به نفع اعلیحضرت شروع کردن به تظاهرات نسبتاً بزرگی در تهران که کسانی که طرفدار اعلیحضرت بودن همه با هم دیگه افراد رو جمع کرده بودن. که بعد اعلیحضرت، من تو اتاق مجاور بودم، به من تلفن کردن که بیایید اینا کیان که راه افتادن الان تو خیابون. بعد گفتم قربان حضورتون عرض میکنم. تلفن سوال کردم و تلفن کردم بهشون، عرض کردم که قربان اینا که فرمودید اینا کسانی بودن که برای اعلیحضرت تظاهرات کردن. گفت کی به اینا گفته بود بیان تو خیابون تظاهرات کنن؟ گفتم خب مردم خودشون می آمدن، خودشون اومدن برای خاطری که وقتی مخالف میبینن اینا عده‌ای که موافق هستن میخوان بیان خودشون رو نشون بدن. اعلیحضرت گفت بگیم برن خونه هاشون. گفتم اعلیحضرت آخه برای چی همه چیز من شاهد من سررشته‌داری است که همکار من بود و در سان فرانسیسکو زندگی میکنه، الان میتونید ازش سوال کنید، اون تو اتاق من بود. اون موقع من وقتی که اعلیحضرت دیگه گفت که بگید برن اتاق خودشون چی کار میکنن برگردن برن خونهشون، من به اعلیحضرت عرض کردم اعلیحضرت آخه شما که خبر ندارید که چه میگذره تو مملکت، یعنی خیلی با این جسارت، شما که خبر ندارید چه میگذره، اینا اومدن برای شما دارن این کار انجام میدن. گفت همینه که گفتم برن منزلش. چرا خواست برن؟ نمیخواد. اعلیحضرت فکر کرد الان میاد. اعلیحضرت یک ترسی داشت که یک نفر کشته بشه. اعلیحضرت ترسش این بود که اینا که بیان با اونا برخورد میکنن و بعد یه اتفاقاتی میفته و اینا بازم عده‌ای کشته میدن و اعلیحضرت به نام کسی معروف خواهد شد که افراد کشته. و اعلیحضرت میگه نه که بعدم البته وقتی که دولت آخر میدونید کارا همه اشتباه شدش دیگه این اواخر دیگه قربون، برای اینکه کسی هم دور اعلیحضرت دیگه نبود که بدون سوال. من رفتم یه عده‌ای رو جمع کردم، یه عده‌ای رو پیدا کردم، استدعا کردم ازشون که آقایون بیاید تقاضای شرفیابی بکنید، برای اینکه یه روز اعلیحضرت اون ورقه شرفیابیایی که جلو اعلیحضرت میدونه چه کسانی میان که قبلا موافقت کردن و بعد ما روزش رو تعیین کردیم 5-6 نسخه چاپ میشد، یکی میرفت به گارد دم در، یکی میرسید به اتاق آقای معینیان، یکی میومد اتاق من، یکی هم میرفت رو میز اعلیحضرت. وقتی میخوندن یه روز دیدن که 2 نفر 3 نفر بیشتر نیستن، من عرض کردم پس همین امروز فقط همین. عرض کردم قربان همین دیگه، کسی دیگه تقاضای شرفیابی نکرده. عرض کردم پس من چیکار بکنم؟ گفتم قربان حالا استراحت بفرمایید، روز فکر بکنید یا خود خسته شدید نمافاینا. اون وقت من راه افتادم قربان پیش تمام افرادی که هیچ وقت اعلیحضرت 3 سال 4 سال بود ندیده بودن
آقای امیرانی بود، روزنامه خواندنیا بودش، بعد نمیدونم آقای مشیر فاطمی بود، تمام کسانی که یک کاره بودن، افراد با شخصیت بودند، افرادی که خدمت کرده بودند و مدت‌ها پیش شاه بودند. و کی اینا رو جدا کرده بود؟ شاه نمیدونم، من در اون موقع ایران نبودم. کی اینا رو دور کرده بود از اعلیحضرت من خبر ندارم. فقط یه موضوع رو عرض کنم که شاید برای شما خیلی انترسان باشه و اونم من نوشتم، شاید به خاطرتونم باشه، ولی برای فیلم انترسانه، برای خاطری که وقتی که آقای هوشنگ انصاری رفتن، اعلیحضرت مایل بودن که آقای انتظام رئیس شرکت نفت بشه و آقای انتظام نمیخواست، حاضر نبود، برای خاطر که انتظام اصلا درویش بود، یه مرد فوق‌العاده‌ای بودش و من چون باهاش خیلی نزدیک بودم و من تو وزارت خارجه کار میکردم، ایشون وزیر خارجه بودم، رفتم گفتم آقای انتظام خواهش میکنم که شما قبول بکنید. گفت آقا من نمیخوام قبول کنم، من خسته شدم، حوصله ندارم، قبول نمیکنم. گفتم آقای انتظام مملکت الان شما رو لازم داره، اعلیحضرت خواهش میکنه که شما بیاید، شما رئیس من بودید، من از شما تقاضا میکنم. خلاصه من مجبور کردم ایشونی که بیان اعلیحضرت رو ببینن. آمدن اعلیحضرت ببینن، اما سیستم شرفیابی حضور اعلیحضرت اینه که اعلیحضرت هیچ وقت پشت میز نمیشستن. اعلیحضرت همیشه راه میرفتن، تو اتاقشون میایستادن. چرا؟ برای اینکه اعلیحضرت نمیخواستن که وقتی پشت میز نشستن یک کسی که میاد بهش بی احترامی بشه که اون بیسته همش و من نشسته باشم، ملاحظه بفرمایید دقتو، و من نشسته باشم، یا اینی که همین، یا اینکه بی احترامی بشه. به این جهت من اعلیحضرت عالم میشدن خودشون میایستادن و هر کسی میومد در ایستاده با اعلیحضرت صحبت میکرد، اعلیحضرت هم ایستاده باش صحبت میکرد. حالا میخواد 10 دقیقه باشه، 15 دقیقه باشه، 20 دقیقه. تنها کسی که مینشست یکی آقای معینیان بود، یکی هم آقای وزیر دربار بود که گزارشایی که میوردن کاغذ و اینا بود که بایستی رو میز بذارن که اعلیحضرت ببین. ولی وقتی هم که کسی میره تو، آجودان در رو باز میکنه و اون شخص میره تو، اعلیحضرت هم میدونه کی میاد تو، کی هست از رو برنامه. آقای انتظام که رفت تو، برای احترام به انتظام من با انتظام رفتم تو، ولی آقای انتظام وقتی وارد شد معمولا اجازه کسی نیست حرف بزنه وقتی اتاق اعلیحضرت پیش اعلیحضرت میره. اعلیحضرت باید سوال کنن اول که خب شما کی هستید، چی هستید، نه اینکه وقتی آدم وارد شد بگه سلام کنه بتون. بعد آقای انتظام که وارد شد اصلا منتظر نشد اعلیحضرت سوال کنه، فقط دستاشو همچین گفت یادتون باشه 3 سال شما منو نخواستید، 3 سال منو نخواستید. و اعلیحضرت خیلی ناراحت شد، گفت خب حالا دیگه اینطور شده و فایلا، من میخوام که شما الان شرکت نفت رو اداره بکنید. و انسان گفتش که نه قربون من نمیتونم، من دیگه خسته شدم، پیر شدم، دیگه نمیتونم این کار بکنم. گفت آقا چطور نمیتونید این کار بکنید؟ خواهش میکنم این کار بکنید، برای خاطری که شما که اون موقع که رئیس شرکت بودید خیلی هم خوب اداره میکردید، چطور حالا نمیتونید اداره بکنید؟ انتظام گفت اجازه هست من یه چیزی حضورتون عرض کنم؟ گفت بله. انتظام گفت که میدونید خسرو پرویز پادشاه ایران یه افسری داشتش که تمام جنگ ها موفق میشد و در تمام جنگ ها رو میبرد و بعد یک مورد بیمهری قرار گرفت، یعنی خودشون میگفت حالا رفت منزل میخواد. یک جنگ دیگه ای که شد عقبش فرستاد، عقبش که بیا الان موقعی شده که باید وطن لازم داره تو رو بیا خدمت کنی. آمد و گفت و در اون جنگ اولی که کرده بود و جنگو برده بود دستش هم شکسته بود. بعد وقتی که دوباره فرستاد این گفت نمیتونم این کار بکنم. شاه گفت که خسرو پرویز گفت چطور نمیتونی بکنی؟ تو موقع دستت شکسته بود و با دست شکسته جنگو بردی، چطور نمیتونی الان این کار بکنی؟ گفت اعلیحضرت با دست شکسته میشه جنگ برد ولی با قلب شکسته نمیشه جنگ برد. و بعد اینجور آدما همه دور بودن، هیچ کس دیگه نبود. چرا اعلیحضرت دور انداخت؟ خیلی معذرت میخوام، من اینا رو فکر میکنم که البته کسانی که میتونستن خدمت بیشتری انجام بدن، البته خدمت هم کردن، نمیخوام ازشون چیز خیلی. آقای غریب و آقای علم هر دو همینطور. البته وقتی که شما افراد رو برای خودتون جلب بکنید و تمام مطالبی که اینها دارن و میخوان به عرض شاه برسونن، شما جواب اونا رو بدید و شما خودتون رو یه شاه دوم معرفی بکنید، خب البته دور شاه خالی میشه دیگه. اعلیحضرت هیچ جا نرفتن تا اینکه همون شبی که آقای ملک حسین به من گفت اعلیحضرت برم بیرون، من یه برنامه برای اعلیحضرت درست کردم و با کمک آذربرزین اعلیحضرت رفتن در هما فرار رو دیدن. شما اگر بدونید که مردم چه کردن،
برای اعلیحضرت در اونجا تمام زنها ریختن برای اینکه خانواده ها زندگی میکردن و همه هورا کشیدن اعلیحضرت بمونید. نه سوار هلیکوپتر شد میخواست بره، اعلیحضرت رفت بالا دوباره اومد پایین گفت خانم خطرناکه اینا، من میگردم دوباره میام. اعلیحضرت فوق العاده خوشحال برگشتن اومدن به کاخ و دیدن که نه چقدر محبوبیت پیش مردم دارن و اگه بیکار باشه ادامه میدادن. اما بدشانسی این بودش که 3 روز بعد افراد وابسته به دستگاه فعلی امروز آمدن ریختن با مسلسل توی لویزان، در رستوران لویزان افسرای ما رو همه رو به گلوله بستن و کشتنشون. و اینا دیگه وقتی که این اتفاق افتاد دیگه اعلیحضرت اصلا ترسید و نرفت، هیچ جا نرفت دیگه، هیچ جا نرفت. ولی بعدا هم خب اینایی هم که اومدن هر روز به روز کمتر شدن، تا اینکه یک چیزی که هیچ وقت سابقه نداشته آقای کلور، من جنوب شهری‌ها که به اصطلاح کلا مخملی‌ها بهشون میگفتن، اینا در جنوب شهری‌ها آدمای عادی معمولی، اینا رو من جمع کردم آوردم به دربار و برادر گفتم اینا اومدن اعلیحضرت میخوان خدمتتون برسن، میخوان که شما با مردم نزدیک بشید، اینا آمدن. اعلیحضرت گفت خیلی خوب بیان. رفتن همه آمدن، رفتن تو به پایش افتادن، گفتن ازت خواهش میکنیم ما هیچی نمیخوایم، هیچی، ما میخوایم فقط شما از ایران نرید از ایران. اینجا همون روزهای آخر بود، شما بمونید در اینجا. خب اعلیحضرت روحیش هم خوب نبود. خب البته میدونید از ایران هم دلش نمیخواست بره، ولی خب برنامه‌اش رو یه جور دیگه چیده بود که خب اونم یه برنامه است که دربارش میشه صحبت کرد. آقای افشاری، من اینو زیاد شنیده بودم که روزهای آخر شاه به این نتیجه رسیده بود که فهمیده بود دزدیایی که میشد از طرف دولت مردانش و همین فرمایش شما که یه عده آدمای خوب، آدمای درست کشور ازش دوری میکردن، اونم به دلیل اطرافیانش بود که شما فرمایید علم، بعضیا میگن آقای هویدا، چیزا رو میگن. شما فکر میکنین این واقعا تقصیر اطرافیانه یا تقصیر خودشون بود که اون ارتباط نتونستن برقرار کنن؟ اعلیحضرت اطلاع داشتن ولی متاسفانه باز هم اون دیوار جلوشون یه جوری بود که اطلاعات بیشتری باز نمیتونستن بیشتر بگیرن که بدتر از این بود که اعلیحضرت فکر میکردن که ممکنه بعضیا اینطور باشن. مثلا آقای هویدا فقط ایراد در این است که 13 سال سر کار بود و خب در 13 سال دیگه خیلی آدم دیگه میدونید همیشه باید یک کسی دیگه بیاد، خون جدیدی بیاد، ملاحظه فرمایید که کار. ولی هویدا آدم بسیار درستی بود. هویدا اصلا هیچی نداشتش، خونش هم یه خونه خیلی کوچیکی بود، ثروت اصلا نداشتش هویدا. و بقیه من هویدا یک دیپلمات درجه 1 فوق العاده عالی میشد اگر آقای هویدا در خارج به عنوان سفیر به یک کشور مهمی میرفتش اونجا کار میکرد. آقای علم اینا شخصا من خودم چه رابطه خوبی یعنی ایشون رابطه خوبی با من نداشتن. و یه نمونه که من حضور اعلیحضرت عرض کردم، البته متاسفانه بازم تقصیر من، برای اینکه دیر گفتم بهشون، یه واسه زودتر میگفتم. ولی چرا دیر نگفتم؟ برای اینکه باور کنید این ترس در ما بودش که اگه من بگم قدرت اون آقای علم یا اون کسی است که من دیگه دوباره در این شغل نخواهم بود. مناظرین فرمایید چجوری عرض میکنم. مثلا من برای جشن‌های 2500 ساله استدعا میکنم برای این پرونده ها رو نگاه کنید. در آمریکا من فوق العاده زحمت کشیدم. خانم نیکسون رئیس بودش، تمام فرماندارای آمریکا، تمام رؤسای شهردارای آمریکا همه عضو کمیته جشن‌های 2500 ساله بودن. آقای اگنیو به ایران رفتش و برنامه میخواستم درست کنم، برنامه‌ای که تمام آثار ایرانی که در آمریکا هست در یک جا جمع بشه، عکس برداری بشه، کتاب چاپ بشه، بگیم که ما چه چیزایی داریم. شاهنامه فردوسی هاوتن رو من درست کردم. من از رفتم در متروپولیتن پیدا کردم، گرفتم آوردم و خواهش کردم که از این ما کتاب
چاپ بکنیم. درست کردم که بوک کینگ آف the کینگ، من کتابش اینجا دارم که هنوزم که اگر میدن روش مقدمش امیرحسن افشار امضا کرده. این کتابم من درست کردم، در اونجا فیلمم برداشتم، از این یک فیلم برداشتم از شاهنامه، ولی نه اینکه با آرتیستا بازی کنن، بلکه با مینیاتورایی که جنگ رو نشون میده، صلح رو نشون میده، دوستی رو نشون میده، عکسایی که اون تو هست. اینا خلاصه این همه زحمت کشیدم و بعد تمام اینا رو من بردم علازت، به علازت تحویل دادم که قربان این کارا رو من در آمریکا کردم و دارم میکنم، یعنی برای اینکه هنوز جشن‌ها شروع نشده بود که میخوام این کارم انجام بدم. علازت گفت من میگم به شما کمک کنن که این کارا رو تمام کنید. همون علازت اینو گفتن. روز بعد آقای علم به من تلفن کرد که آقای افشار شما بیایید و پیش من و میخوام که راجع به این جشن با هم صحبت کنیم. من رفتم پیش ایشون و ایشون گفتن بله علازت فرمودن که بله این جشن ها باید انجام بشه و تعارف و اینا. تو اتاق آقای چیز هم بود، آقای دکتر اقبال رئیس شرکت نفت و آقای علم به من گفتن آقای افشار شما در حضور شما من میخوام از آقای دکتر اقبال تشکر کنم که به امر اعلیحضرت قرار شدش که $1,000,000 در اختیار شما گذاشته بشه در آمریکا که شما بتونید این برنامه رو انجام بدید. منم گفتم که تشکر میکنم. خب شما کی میرید؟ گفتم من پس فردا باید برم. گفتم خب پس فردا که نمیرسه برای شما حواله میکنیم. خب منم رفتم برنامه ها رو اونطوری که بود درست کردم. یک آقای بود به نام رالف بکر که حقیقتا خدا بیامرزه چقدر این کمک کرد به یه ایرانی درجه 1 بود ولی آمریکایی بودش، خیلی با محبت و اینا همه کارا تمام. با پیش خانم نیکسون رفتیم تمام برنامه‌مون رو دادیم اینا، خلاصه خیلی عالی. و بعد من منتظر بودم و بعد یه روز از بانک تلفن کردن که پول برای شما رسیده از تهران و منم گفتم که خیلی خوب. مأمور کردم آقای یوسف اکبر که عضو سفارت بود برن از بانک و ببینن چقدر پول هستش که در اونجا یه حساب باز کنن، اینو بذارن به حساب جشن‌های شاهنشاهی که تمام مخارج با نظر اون دیگه اونجا خرج بشه. میدونید عوض $1,000,000 $200,000 آقای علم فرستاده بودش و بعد $800,000 در دربار موند. تلفن کردم به آقای اقبال 2 روز بعد، گفتم آقای اقبال شما که اونجا بودید قرار بود $1,000,000 التفات کنید، آیا نظرتون این بودش که لازم نداریم یا اینی که التفات نکردید؟ او گفت اصلا مگه تو دیوونه شدی این حرفا چیه میزنی؟ من $1,000,000 با آقای علم دادم. خب پس چطور $800,000,000 کجا رفت؟ تقصیر خود منه که همون موقع نگفتم به اعلیحضرت که آقا $800,000,000 ندادن، که تحقیق کنن نقلدن که کجا رفت چطور شد و برای چی نفرستادید. و اگر من این کار بعد اون وقت در مراکش گفتم اعلیحضرت همینی که خدمتتون عرض کردم، همین حضور اعلیحضرت عرض کردم. اعلیحضرت گفت تقصیر خودتونه، برای اینکه وقتی که این اتفاقات میفته شما نمیاد یک کلمه بگید که آدم این کار رو دنبال بکنه. گفتم اعلیحضرت اگر که من اینو حضورتون عرض کرده بودم 2 ماه بعد یک تلگراف می اومدش به واشنگتن که آقای افشار با تشکر از زحماتی که تا به حال کشیدید شغل دیگه ای برای شما چون در تهران نظر گرفته شده سفارت رو تحویل بدید به من میخواستید. یعنی عواملی که در اونجا بودن طوری درست میکردن که بنده از واشنگتن احضار میکردید و من میومدم ایران. عرض گفت راست میگید، همه چی ممکن بود. این بود. این یه نمونه‌های دیگه من خیلی دارم از جای دیگه، ولی بدونید گفتنش صحیح نیست و من نمیخوام اسامیشون اسمشون چیز کنم. ولی آقای علم البته چون حقیقتا یه چیز دیگه هم کارهای دیگه هم بود که البته. چرا شاه مبارزه نکرد؟ چرا این حرکتی که تو ایران اتفاق افتاد و خیلی ها بهش میگفتن، خیلی ها توصیه که ما با آقای زاهدی صحبت کردیم گفتن که ما بهش میگفتن باید فایت بکنی، باید مبارزه بکنی. آقای گنجی به ما گفتن که این توصیه کردن که باید مبارزه کنی. چرا نکرد؟ میدونید قربان اعلیحضرت خیلی دلشون شاید میخواست مبارزه کنن ولی چه جور مبارزه بکنن؟ اعلیحضرت با قدرت کی مبارزه بکنند؟ فقط با قدرت سازمان امنیت که خود بقیده بنده خود سازمان امنیت در خرابکاری این کار دخالت خیلی بزرگی داشته. شما قربان در آمریکا تشریف دارید و همه رو میشناسید. یه آقایی هم مثل آقای
رفیع‌زاده هستش که کتابی هم نوشته به نام ویتنس، نمیدونم عضو سازمان امنیت بودش. ایشون هم برای سازمان امنیت کار میکرد، هم برای اف بی آی کار میکرد، هم برای سی آی ای کار میکرد، حقوق فوق العاده میگرفتش. چه کار میکردین؟ تمام دورانی که من در اونجا بودم، من این البته نخواستم به واشنگتن بیاد و خواست به عرض اعلی فرمود این که داره، یعنی من که دارم کار خودمو میکنم و آقای چیزو فرستادم به نیویورک که اونجا کاراش بکنه. تمام گزارشایی که میدادش بیخود بود. خرابکاری میکرد. یه خرابکاری خیلی کوچیک خدمتتون عرض کنم که شاید برای شما انترسان باشه و اون اینه که ما مهمانیامون در سفارت همیشه مهمانی‌های درجه 1 بود. آقای زاهدی هم که بودن همیشه مهمانی‌هاشون درجه 1 بود. برای اینکه وزارت خارجه و اعلیحضرت ما رو آزاد گذاشته بودن در مخارجی که می‌کنیم، برای خاطر که آبروی ما سفارت ایران در آمریکا بوده. و بعد یه روز آقای رفیع‌زاده اومد پیش من و گفت آقای افشار این لیست رو خواهش میکنم این آدم‌ها رو برای مهمانی دعوت کنید. کسانی که به من لیست داد آقای رفیع‌زاده تمامشون کارمندایی بودن که کسانی بودن که با سازمان امنیت کار میکردن. گفتم آقای من اینا رو دعوت نمیکنم برای خاطر که این دعوت تولد اعلیحضرت، جشن تولد اعلیحضرت، من فقط خارجی ها رو دعوت میکنم، فقط دوستان خارجی و تمام سفرا اینا رو دعوت میکنم که بیان، ولی من نمیتونم ایرانی ها رو دعوت نمیکنم. ایرانی هایی که دعوت میشن برای جشن نوروزه که همه دعوت خواهند داشتش که بیان پایین. بالاخره گفتم نه خودتون میخواید بیایید، ولی بالاخره من دعوت نکردم. اون وقت میدونید چه شد؟ روزی که دعوت شد 700-800 نفر در چیز بودن، در مهمانی جشن تولد شاه بودن. خیلی عالی بود، خیلی هم خوب بود. بعد یک مرتبه آقای رشیدی که هنوزم اونجا هست آمد به من گفت آقای افشار پلیس اومده با شما کار داره. گفتم پلیس با من چه کار داره؟ پلیس اگه هست میتونه. گفت نه تو که اجازه ندارن بیان. گفتم بیان تو اتاق تلفن دم در، من میام باشون صحبت میکنم. وقتی رفتم پلیس به من گفتش که آقا من اومدم به شما اطلاع بدم که به ما تلفن کردن که در سفارت بمب گذاشتن و این بمب در ساعت 9 شب منفجر خواهد شد. گفتم از کجا؟ گفت به ما این اطلاع دادند و به منم دستور دادن بیام اینو به شما بگم. گفتم همچین چیزی ممکن نیست برای خاطری که ما همه جا رو تحقیق کردیم، همه جا رو دیدیم و علاوه بر این به چه دلیل اصلا برای یه جشنی رو یه بمبی بذارم منفجر بشه اینا. گفت در حال من اینم به شما گفتم ولی اجازه می‌فرمایید که این کاغذ فقط امضا کنید که من باید این ارائه بدم که من این رو به شما گفتم می مطلبو. حالا اون دستی که میلرزه باید این امضا بکنه. امضا کردم و دادم کاغذ رو رفت. وقتی اومدم خیلی ترس و ناراحتی اینجا حقیقتا ایستادم و آمریکایی‌ها می‌دونید ماشاءالله همه بهشون خوش می‌گذشت. یکی ها مثلا امباسادور این خوب بود فلان، همه می‌رفتن و من هی به ساعت نگاه می‌کردم که هی ساعت 9 بشه و ساعت 9 شد نشد، 9 ربع شد، 9 دقیقه، 9 نیم، هنوزم یه عده‌ای بودن خبری نشد، اصلا هیچ خبری نشدش. خب این موضوع تموم شد. چند وقت بعد آقای میکلاس که خدا عمرش بده هنوز در واشنگتن، رئیس اداره ایران، به من گفت اصلا میخوام یه روز نهار با تو بخورم، میای یا نه؟ گفتم آره. رفتم با هم دیگه در یه رستورانی خیلی انترسانه، یه رستورانی در واشنگتن رفتیم نهار خوردیم که اسم رستوران اسپیوناژ. رفتیم تو رستوران و یک نهار ما هم خوردیم. به من گفت آقا اصلا یه نفر هست اینم اسمشه، این عضو سازمان امنیت ایرانه، این از ما تقاضای پناهندگی کرده و گفته دیگه نمیخوام با این دستگاه کار کنم و میخوام بیام در آمریکا بمونم و از شما پناهندگی میخوام که به من پناهندگی بدی. نظر تو چیه؟ گفتم حکم بهش بده، چه ضرری داره بهش بده؟ به کسی که زور امروز هر کسی آزاد هر شغلی میخواد برای خودش انتخاب بکنه، این علاقه نداره به چه دلیل میخوام که سختگیری براش برای چی بکنم؟ چی من نظری بدم؟ نظر من اینه که بهش بدید، حالا خودتون بهتر میدید. تموم شد رفت. اون کی بود؟ یه ایرانی بودش. الان حقیقت چه بگم به شما اسمش دادم، عضو سازمان امنیت بودش. بعد از یه مدتی، بعد از چند وقت معلوم شد که این خبر نفوذ کرده یه جایی و بعد متوجه شدن که یه همچین آدمی یه همچین تقاضایی کرده. از چه مجموعی نمیدونم. از تهران یک کاغذ اومد که به این آقا اطلاع بدید که بیاد به تهران، مقام یک شغل مدیر کلی در سازمان امنیت براش در نظر گرفته شده. من به این آقا تلفن کردم، نمی اومد پیش من، تلفن کردم بهش گفتم که آقا
من میخوام به شما بگم که بذارید از اینجا برید، برای خاطری که این یک طلسم، میخوان شما رو دعوت کنند برید اونجا به عنوان مدیر کلی یه راست حسابتون رو برسن برای اینکه اومده تقاضا پرنده. برید. رفت به کانادا، به کجا رفت نمیدونم، ولی یک روزی دیگه شنید که من از واشنگتن دارم میرم، تلفن کرد به من، گفت آقای افشار اون روزی که یادتون میاد گفتم بمب گذاشته بودن، اینو چند نفر با هم مطرح کردن با آقای رفیع‌زاده و بعد این بمب ساختگی رو اونا برای شما تلفن کردن داشت. ولی یه چیز دیگه قربون خیلی مهم، یه دوست داشتم در وزارت خارجه در وزارت خارجه آمریکا با هم نهار خوردیم، مثل شما یک کاغذی در دستش بود و با من چند صفحه فقط، و بعد دیدم یه روش نوشته که راجع به کودتا، راجع به انقلاب، یه همچین چیزایی روش نوشته. البته ایران خبری نبود از کودتا، از انقلاب، در چی من آمریکا بودم و همه چی مرتب بود، 1972 بود این موضوع. بعد گفتم این چیه؟ گفت این یه چیه، هندبوک به اصطلاح، برای ما یه دستورالعمله برای دقت نمیدونم چه جوری میشه کودتا کرد چه جوری. گفتم اینو بده من بخونم. گفت این محرمانه است، حل کلاسیفای. گفتم من که نمیخوام کودتا بکنم که ببینم چی یاد بگیرم، گناه نداره که. داد به من، اینی که داد به من اینو بردم به سفارت، یعنی داد به من که بهش پس بدم، فتوکپی کردم، فردا بهش دادم و بعد اومدم تهران. این کاغذ رو گذاشتم جلو اعلیحضرت، گفتم اعلیحضرت همچین چیزی رو من، این دوستم داشت میخوند، من گرفتم شما. اعلیحضرت گفت بفرستید اتاق خودم. اعلیحضرت نامه‌های طولانی رو شبا خودشون تو خونه میخوندن، منزلشون میخوندن، در کاخ میخوندن. بعد اعلیحضرت اینو خونده بودن و روز بعد اینو به من دادن و گفتن که اینو فوری بده به نصیری رئیس سازمان و به نصیری بده و بگو که فوری گزارش بگه مطالعه کنه و یه گزارش درست کنه برای من. خب بعد 3-4 روز بعدش من برمیگشتم دوباره به آمریکا، رفتم پیش نصیری، نه برای اینکه خداحافظی بکنم، برای خاطر که کاری با نصیری نداشتم، فقط به نصیری رفتم به عنوان خداحافظی که احترامی هم بهش گذاشته بودم، به عنوان خداحافظی رفتم که من دارم میرم آمریکا. بعد خواستم ازتون خداحافظی کنم، گفت خیلی خوشحالم و فلان اینا، و چایی آوردن و بعد با توت خشکه آوردن. من گفتم شما مگه مرض قند دارید که قند نمیخورید توت خشکه میخورید؟ گفت نه، الان با این دزدیایی که الان در وزارت اقتصاد شده درباره قند و شکر، اعلیحضرت فرمودن مردم برن توت خشکه بخورن. گفتم آخه 37 میلیون جمعیت چجوری خود اینا توت خشکه صحبت کردیم همینطوری تا اینکه حرفامو تموم شد. خداحافظی که خواستم بکنم، گفتم تیمسار راستی می‌خواستم از خواهش کنم اون نامه‌ای که من به اعلیحضرت تقدیم کرده بودم و اعلیحضرت به شما دادن، اون روش چیکار کردید؟ اقدامی کردید؟ چطور شدش اینا؟ بعد دستش کرد تو کشوی میز کشید، پیشش بود نام، خیلی با بی‌ادبی در حقیقت این نامه رو پرت کرد رو میز. گفت آقا اینجور چیزا برای خود اونا خوبه، اینجا این اتفاقات نمیفته. افتاد. ببینید اعلیحضرت چجوری قربون به همه اینا برسه. تمام این آدمای درستی نبودن، آدمای انتخاب کرده بودن، شاید هم آدم نبود که دیگه انتخاب بکنه، ولی خب که افرادی که در قبل از دوران مصدق بودن در ایران که همه وزیر بودن یا نخست وزیر شده بودن اینا، یا مجلسی بود، هنوز تا یه نیمه دموکراسی در ایران وجود داشت. مجلس رأی میداد، مجلس رأی اعتماد به نخست وزیر نمیداد، میامد سر کار، از کارش میرفت. میدونید تمام اینجور چیزا هنوز وجود داشت، ولی بعد از 28 مرداد عوض شد و روز به روز موفقیت‌های اعلیحضرت. و خب ببینید کسی که خیلی کم پیدا میشه قربون که آدم خیلی مقام بالای یه مرتبه پیدا بکنه، یه جنبه بین المللی هم مثلا یک وجهی داشته باشه و موفقیت‌هایی رو هم ببینه، غرور پیدا نکنه. خب اعلیحضرت هم یه غروری پیدا کرده بود از کارهایی که شده بود. خب ملاحظه فرمایید همینی که آقای انتظام مثلا در
انتظام نصرالله انتظام رئیس مجمع عمومی سازمان ملل شد. مرتبه خیلی معذرت میخوام، منم رئیس شورای حکام این شدم و بعد اینقدر با سفارتخانه‌های دیگه ما چه ارتباطات خوبی. خب این ارتباطات و این چیزها میده. این خب به ملاحظه فرمایید. یکی رو عرض کردم من حضورتون از دربار که آقای علم بود، یکی رو عرض کنم کردم خدمتتون که راجع به نصیری بود. حالا راجع به ارتش هم فرمودید، اجازه فرمایید راجع به ارتش هم یه چیزی فقط اونو بگم که اعلیحضرت البته در حال خیلی خوب و سالم برای جنس پدافند ملی میرفتن، برای پارچین برای دیدن اسلحه سازی میرفتن، به جشن ژاندارمری میرفتن. همونطوری گفتم همه جا میرفتن، رویه‌شون خوب بود. ولی برای جشن ژاندارمری که ما رفتیم، آقای قره‌باغی رئیس ژاندارمری بودن. ایشون یه جشن ژاندارمری که هر سال هست ترتیب داده بودن در زیر پای هیلتون و در اونجا اعلیحضرت وقتی تشریف بردن فقط من و امیر رستم بختیار با اعلیحضرت بودیم، بقیه همه ارتشی بودن قربون. و تمام اینا توی سالن جمع شدن و بعد اعلیحضرت تشریف بردن. روبروی نقشه خیلی بزرگی بود. شما که در آمریکا دیدید یه چیزی هست در آمریکا میگن وار گیم که یه جنگ دروغی است که فلان کشور اگر از اونجا حمله کرد وظیفه ما اینه که چه جور اینا برش گردونیم یا چه جور محاصره کنیم یا چه جور بیرون بکنیم اینا. حالا جنگ خیالی است، خودمون هم خیالی هستیم، دشمنمون هم خیالی هستش. آقای قره‌باغی هم رئیس توضیح دادن فاینا. بعد این جنگ خیالی شروع شد. وقتی که شروع شد صحبت از این شد که بعد به اینا چشمی که این دشمن همیشه به خاک ایران داشت، بعد آقا یه دفعه ایران رو تو کار آوردن. بعد دشمنی که داشت، دشمن کیه؟ روسا هستن، روسا بودن. یعنی اینقدر بی‌سواد بودن اینایی که این حرفا رو می‌زدن حضور اعلیحضرت که بگن که جنگ خیالی رو تبدیل کردن به جنگ ایران و روس، یعنی حمله روس به ایران. که اعلیحضرت من دیدم نشسته بود، وقتی عصبانی میشد ابروهاشو میکند، همینطوری ابروهاشو میکند، یه مرتبه بلند شد و رفت بدون که چه بگه. وسط حرف برنامه‌ای که بود بلند شد اعلیحضرت از چیز رفت بیرون، از اتاق رفت بیرون و من دویدم رفتم حضورشون گفتم اعلیحضرت گفت نه کجا بشینم اینجا. رفتم بیرون. بعد اونجا عرض کردم اعلیحضرت اینجا فقط چیز هستن، این چیزایی که کاراته اینا یاد گرفتن، اینها دارن میخوان نمایش بدن، تشریف داشته باشید اینا تماشا کنید. اینا گوش کردن. رفتم بالا طبقه بالا اونجایی که ساخته بودن نشستم برای تماشا. خیلی عصبانی همینجور نگاه. من به رستم بختیار گفتم که رستم برو بالا برازت ببین چای میل دارن، یه چایی بخورن الان. بعد رفت بالا. وقتی رفت بالا من فقط جست اعلیحضرت دیدم موقعی که رستم تعظیم کرد گفت من یه چای میدونی. کجا چای؟ اینجا تو این وضعیت من چای چی بخورم میره. وقتی رستم اومد پایین گفت وای افشار تشکر میگم چه شغل خوبی به من دادید، برم اونجا فوش بشنوم میام پایین. خلاصه من اینم ارتش. اون وقت همین قره‌باغی هم میشه رئیس شورای چیز. همین قره‌باغی با آقای فردوس یه شب قبل میرن منزل اشراقی چیز امضا میکنن که ارتش رو تسلیم خواهند کرد. دارید تو کتاب من بخونید. و بعد اون وقت روز بعدش میرن جلسه رو تشکیل میدن و بعد میگن که خب بهتر این نیستش که از آقای میخوایم سوال کنیم اگه موافق هستن ارتش بی‌طرف بمونه که اتفاقاتی نیفته. نظر شما چیه آقای فردوس؟ نظر چی هست؟ مثلا فهم میکنید چون فردوس با شاه در تماس هست به اصطلاح در خارج از کشور، نظر چی هست؟ نظر اونم میگه بله نظر همینه. آقا به غیر از شفقت هم امضا کردن، گفتن اعلیحضرت حکم میخواد. خب این کاری کی کرد آقا؟ روز قبل رفتن امضا کردن، تسلیم شدن، روز بعد با دروغ اومدن گفتن که هیئت افسران همه امضا کردن که در حال ببینید این هر کجاشو بگیرن اعلیحضرت، کجا رو بگیرن؟ در حال اعلیحضرت مرد فوق العاده، خیلی معذرت میخوام این لغت رو بگم، از لحاظ شاه خیلی مرد بدبختی بود میدونید. سه مرتبه بهش حمله کردن، 3 دفعه خواستن بکشنش میدونید. و بعد با وجود اینقدر رحیم بود، اینقدر آدم بود که تمام کسانی که می‌خواستن بکشنشون شغلم بهشون داد، آزادشون کردش. تمام اینا رو. بعد آدم درستی بود، آدمی بود که فوق العاده
به قانون عقیده داشت و زورگویی در مقابل قانون نمی‌کرد. یک نمونه هستش که ملکه ثریا خیلی نسبت به اعلیحضرت علاقه داشت، خیلی. اینو من میتونم اینجا بگم و اعلیحضرت هم با ایشون در تماس بود، همیشه احوالپرسی میکرد و اگه کاری داشتن براشون انجام میداد، دستور میداد انجام بدن. خود منم واسطه بودم اغلب که از مصر هم که بودم من میرفتم آلمان میومدم، همیشه اعلیحضرت سلام میفرستادن برای ثریا، منم پاسخ میآوردم براشون و اینا. بعد اعلیحضرت هم روزای آخرم که بود گفتن که خیلی سلام برسونید، تشکر کنید از محبتشون. یه دفعه که موقعی که سفیر بودم ثریا منو خواست در آلمان البته و به من یه خانمی هم اونجا نشسته بود، ثریا به من والازت ثریا به من گفتن که این خانم پسرش در زندانه در ایران، از افغانستان میومده گرفتنش، من یه دونه پسر بیشتر ندارم، این گرفتار تقصیری هم نداره. خب معلومه تقصیر داشته، شاید دراگ چیزی از افغانستان میورده گرفتنش، در زندان بود دیگه. اینو والازت از من خواستن که اعلیحضرت بخوام که دستور بدن اینو آزاد کنن، چون یه بار من اینو به اعلیحضرت عرض کردم. اعلیحضرت گفتم که شما برید برگردید به والازت بگید من حرفتون که گفتید درست میکنم به نحوی، ولی این محکوم شد از طرف دادگاه و از من در امور دادگستری نمیخوام دخالت بکنم، این باید در زندان باشه، بمونه در زندان. روز 4 آبان که یه لیست میارن که دیر آزاد کنن، من لیست اسمی نمیگم، اسمشو بذارم. ببینید تا این اندازه طبق قانون رفتار میکردن. نقش هویزر چی بود در ایران؟ به چه دلیلی اومد و چیکار کرد وقتی ایران بود؟ ولی حالا من فقط خیلی کوتاه برای که وقت نگم، برای اینکه هویزر البته چه مذاکراتی کرده، من که با قره‌باغی چه که صحبت کرده نمیدونم، ولی قره‌باغی اون موقع رئیس ستاد بود، مثل اینکه رئیس ستاد بود یا رئیس فرمانده نیروی زمینی، نمیدونم. در هر حال آقای هویزر یه برنامه فقط داشت. هویزر یه برنامه داشت و برنامه هویزر در ایران این بودش که از سلاح‌های سافیستیکیتی که ایران در اختیارش داره، اینا به دست کمونیست‌ها به دست روسا نیفته. اینا به هر نحوی شده اینا رو یا ببرن یا ایران ارتش رو یه جوری دخالت نده در کار که تولید ترتیب به جنگ بشه، به جنگی برسه، به یه ناراحتی برسه و این میخواست فقط حفظ منافع خودشون رو میخواست حفظ بکنه. و بعدم اگرم که برای ایران دلش سوخته بود کاری میخواست بکنه، چرا نخواست از من تقاضای شرافیابی نکرد که حضور اعلیحضرت بیاد؟ قره‌باغی بعد اون آخرا به من تلفن کرد که تاریخ وقتی رو تعیین کنید که هویزر بیاد و من وقتی به اعلیحضرت گفتم هویزر میخواد بیاد زیارتتون، گفت مرتی که همینطور گفت مرتی حالا تازه میخواد بیاد منو ببینه. برای چی میخواد بیاد منو ببینه؟ چیکار داره دیگه؟ وقتی که قره‌باغی با هویزر آمد پیش شاه، ما شنیدیم که شاه خیلی از دست قره‌باغی ناراحت بود. ریاکشنش چی بود به ایشون؟ شاه از قره‌باغی ناراحت بود برای خاطری که قره‌باغی برای خودش ایشون مونوپولیزه کرده بود، آقای هویزر رو برای خودش نگه داشته بود، 3 روز نگهش داشته بود و تازه وقت خواسته بود برای شاه ببینه. و بالاخره میدونی شاه یک کسی بود که بالاخره از همه چی میخواست اطلاع داشته باشه که تو مملکت چی میگذره. هر معاون وزارتخونه که انتخاب میشد به شاه میگفتن که این معاون وزارتخونه است انتخاب شده. و وقتی یه همچین کسی مثل هویزر میاد و شما به شاه اطلاع نمیدید، تمام مدت خودتون باش معاملاتتون رو میکنید، قراراتتون رو میذارید، آخر سر بیاد فقط به شاه سلام بکنه، اجازه مرخصی بگیری بره. خیلی اعلیحضرت ناراحت بود از این شرایط، فوق العاده. ولی خب ببین یه چیزی که من خواستم حضورتون عرض کنم که شاید کمتر گفته شده، ما همه گناه ها رو گردن آمریکا میذاریم، گردن کارتر به خصوص میذاریم که اون کسی بودش که بالاخره ایران رو به هم زد فلان. ولی ما فراموش نمی‌کنیم که CIA ببخشید KGB چقدر در ایران دخالت داشت در رفتن شاه. اینو بنده فقط میگم بعد از این کتابی که خوندم راجع که آقای متروخین نوشته و این متروخین یک کتابی در 1000 صفحه است، به 2 جلد در 1000 صفحه، 30 صفحه یا 25 صفحه راجع به ایرانه که ما KGB ها در ایران چی کار میکردیم. تمام کارهایی که این تو نوشته نشان دهنده اینه که
KGB دخالت داشته و در ایران، در کار ایران جاسوس داشتن. سرلشکر مقربی کی بود دیگه؟ مگه سرلشکر مقربی ارتشی بودش که کارهای چیزهای محرمانه سلاح‌های ارتشی اینا رو ریاست اون قسمت و یه قسمت دیگه رو داشت. خب این جاسوس رسمی KGB بود. با چقدر؟ با $800 که بعد گفت این کمه برام، حقوقش رو زیادتر کردن، مایه $1000 بهش KGB پول میداد. اینم ارتشی آقای ارتشی بودش. خب روسا همه جا نفوذ کرده بودن، همه جا دلش و چرا و چی نمیخواستن؟ در یه جلسه ای که تشکیل شدش بعد از گرفتن قره‌باغی، چیز سرلشکر مقربی، جلسه ای که تشکیل شدش در مسکو، رئیس KGB و بعد آقای متروخین که رئیس کل آرشیو بودش، همینی که فرار کرد آرشیو آورده بیرون، و بعد آندروپوف رئیس صدر هیئت رئیسه با هم بودن. این عینش نوشته تو کتابش، نوشته که آندروپوف آمد و گفت که ما از سرحد جنوبیمون خیلی ناراحت هستیم. حالا سرحد جنوبی روسیه کجا؟ سرحد جنوبی ایران دیگه. ناراحت هستیم از اینکه در ایران این وضع پیش آمده. در ایران چون ایران تمام سازمان امنیت خوب کار کرده و تمام افراد ما رو شناسایی کردن و گرفتن. یکی از اونها مقربی هستش که گرفتن به اعدام کردن. یکی دیگه هستش که اتفاقا دوست نزدیک آقای هویدا بوده که فرار کرده از ایران رفته و اسمش هم اینه، اسم کد هم اینه. خلاصه باید یک کاری بکنیم. اما چجوری ما میتونیم یک کاری در ایران بکنیم؟ هیچ کاری میتونیم در ایران بکنیم. فقط و فقط تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که فقط شخص شاه رو در ایران دستابیلیزه بکنیم، وضع شاه رو در ایران دستابیلیزه بکنیم. برای اینکه با رفتن شاه 40,000 آمریکایی از ایران خواهند رفت. با رفتن شاه از ایران تمام تسلیحات و تمام سلاحایی که گذاشتن در بحر خزر که خاک روسیه رو میپاد، تمام اینا از بین خواهد رفتش. ما فقط و فقط میتونیم شاه رو دستابیلیزه بکنیم و با این جهت ما میتونیم خیالمون از طرف کشور جنوبیمون راحت باشه. ولی این کار رو خودمون مستقیما نباید بکنیم. این کار رو از طریق آمریکا باید بکنیم. به وسیله عوامل خودمون در آمریکا که داریم، مقامات آمریکایی رو، دولت آمریکا رو آماده برای این بکنیم که اونها شاه دستابیلیزه بکنن. ببینید، بخونید کتابشو دیگه. اونا شاه دستابیلیزه بکنن که با رفتن شاه روسیه دیگه برام. خب دیگه الان روسیه شده جولانگاه ایران، برنامه‌شون هم اجرا شد، همون کاری که می‌خواستن بکنن کردن دیگه. الان روسیه شده آقای دنیا. بچه آمریکا چه شکلی با این همون آمریکا گول خورده. آمریکا گول روسا رو خورده. آمریکا به این کتابشه. آخه این خیلی کتابش خیلی انترسانه. این خودش چندین سال 10-12 سال رئیس آرشیو محرمانه KGB بوده و این آدم از اول مخالف بوده. از اول تمام نامه‌های انترسان رو می‌گرفته، می‌برده تو ده خودش که نزدیک مسکو هست، زیر پارکت خونه‌ش رو می‌ذاشته و بعد وقتی که گورباچوف آمد سر کار، تقریباً شل شده بود یا خود داشت شل می‌شد، این آدم با ریش گذاشته و خودش برای خودش گذرنامه درست کرده بود و با عکس و گذرنامه و ریش و با یه لباس مندرس، لباس پاره، یعنی یه کارگر با یه چمدونی که دورش نوشته با طناب بسته بود، اون توش یه دونه 2 تا سوسیس و نمیدونم خود پنیر و نون خشکم گذاشته بودم، ولی اون زیرش چند تا چیزامو گذاشته بودم، مدارکمو گذاشته بودم. آمدم به سرحد لیتوانی و از اونجا رفتم لیتوانی. گمرکم منو دید و اولم چیزی نگفت، رفتم. گفت تازه اونجا آمریکا و انگلیس و اینا یه کنسولگری باز کرده بودن. گفت وقتی رفتم اونجا پرچم آمریکا رو دیدم. رفتم یک راست من تو سفارت آمریکا پرچم آمریکا رو دیدم، رفتم اونجا و بعد به اونا گفتم که من فلان کس هستم، این هستم، شغلم این بوده، اینم مدارکی است که آوردم برای شما که ببینید که KGB و راجع به KGB و انفلانس KGB در تمام دنیا. گفت اون آمریکایی اینو نگاه کرد و ورق زد و یکی رو دید و یکی دیگر رو نگاه کرد و اینا و بعد
با بی اعتنایی به من گفت خب بله، ولی تمام اینا که ما نمیتونیم بدونیم که اینا حقیقت داشته باشه. از کجا ما میتونیم ثابت بکنیم که حقیقت داره؟ حالا شما برید 2-3 روز دیگه دوباره برگردید با هم صحبت کنید. بعد من نوشتش که من فکر کردم دیدم این فایده نداره این کار. رفتم به سرکنسولگری انگلیس. رفتم اونجا یه خانمی بود که روسی هم صحبت میکرد. با اون صحبت کردم، اینا رو نشون داد. اون ورق داد، وقتی همچین که ورق بزد میگفتش که خب حالا بشین having English tea، اول یه دونه چای انگلیسی بخورید شما. یه چایی هم به من دادن و بعد این نشست دور اوراق نگاه کرد و اینا. گفت اطمینان دارید که من این اوراق نگه دارم 3-4 روز دیگه شما بیایید؟ اینا گفتم بله. گفت اینو گذاشتم پیششون، بهشون اطمینان بده، دادم پیششون که پیششون بمونه 3-4 روز دیگه، چون اوراق اصلی همه مسکو مونده بود همه که بعداً رو بردم. اینا رو دادم چیز بهشون، پیششون گذاشتم و رفتم. 4 روز بعد که رفتم پیش این خانم، 2 نفر آقا رو به من معرفی کرد. این هر دوتا رو این خانم دستور نوشته بود، این دوتا هر دوتا رو از دستگاه جاسوسی انگلستان، اونها از انگلستان 2 نفر رو خواست. این 2 نفر آمده بودن به لتونی و من رو برداشتم با تمام مدارکم برگردوندم به لندن. پس ببینید تفاوت کار آمریکا و تفاوت کار انگلیس با هم دیگه چجوری است. بالاخره انگلیسان گفتن که ما مدارک دیگه هم میخوایم و بعد مدارک دیگر هم همه رو گفته بود بهشون که کجا هست میتونید پیدا بکنید. در مسکو پیدا کردن و بعد نوشته تو کاغذش که من 2 تا چمدون بزرگ مدارک دیگر رو به طریقی که نمیگم چجوری از روسیه وارد لندن کردم. من میدونم چجوری، با کوریه دیپلماتیک سفارت انگلیس هم رو آوردن اونجا و بعد وایت هال در اونجا دستور داد، یعنی موافقت کرد که این کتابش چاپ بشه. کتابش رو چاپ کرد. اینا ملاحظه فرمایید روسیه راجع به این موضوع. من امیرحسن افشار یه روز به اعلیحضرت عرض کردم اعلیحضرت اینقدر وضع ما الان خراب شده، اینقدر از همه جا این بی بی سی که به قول خودتون به من گفتید که بی بی سی داره پدر ما رو در میاره، جمله‌ای که خودتون به من گفتید و چیزم همینطور، از کشورهای دیگه هم همینطور، همه جا هم حمله به ما هست. اعلیحضرت اجازه بدید که ما اقدام بکنیم که یک دعوت رسمی از شما بشه به روسیه و یک دعوت رسمی بشه به آقای اندروپوف که بیاد به ایران، ببخشید برژنف، آقای برژنف بیاد به ایران به دعوت رسمی، که بعد این کار که بشه آمریکایی‌ها و انگلیس‌ها خواهند دید که ایران ممکنه بیفته توی دامن روس‌ها. بهتره که ما این سیاستمون نسبت به ایران عوض بکنیم دیگه، این حملات به ایران کنار بذاریم. اعلیحضرت گفت فکر خوبیه، شما بگید سفیر روسیه بیاد من ببینمش. من سفیر روسیه رو خواستم. سفیر روسیه آمد ساعت 4 بعد از ظهر، اعلیحضرت رو دید و وقتی از اتاق اومد بیرون خیلی با خنده رو اینا و بعدم گفتم مذاکراتون خوب بود؟ گفت بله خوب بود و دیگه من هیچی نگفتم و بعدم مشاهده کردنش رو رفت. بعد اعلیحضرت هم همینطور منتظر بودیم که چه چیزی بشه که سفیر شوروی 2 روز بعد، یعنی روز بعد به من تلفن کرد، گفت آقای افشار خیلی این شورت نوتیس، البته خوب درست نیست، ولی من میخواستم از شما تقاضا کنم که شما و خانوم شام بیایید به سفارت شوروی. گفتم آخه به چه چیزی سفارت شوروی شما چه دعوت کردید، برای چه منظوری دعوت کردید؟ گفت که من یه دعوت کردم به افتخار فرید خانوم مادر اولیاءالحضرت. گفتم من اجازه بدین فردا خدمتتون عرض کنم، برنامه‌مو نگاه کنم. رفتم حضور اعلیحضرت عرض کردم اعلیحضرت یه همچین چیزی هستش. گفت چرا فرید خانوم دعوت کردن؟ گفتم برای خاطری که قربون از غیر معلوم مذاکراتی که با شما کرده خیلی راضی بوده و فکر میکنه که میخواد حسن نیت خودشو نشون بده، کیو دعوت کنه؟ شما که نمیرید، اولیاءالحضرت هم که نمیرن. خب از همه بهتر یک کسی که وابسته به شما هست فرید خانم دعوت کن. فرید خانم دعوت کرد. گفتم برید شما. منم قبول کردم رفتم. شب یه شامی داد، 12 نفر بودن. من بودم، خانومم بود، آقای هاوندی بود، خانمشون بود، بعد خانم هاشمی نژاد بود که چیز ملکه مادر بود، ندیمه اولیاءالحضرت بود و بعدم آقای شجاع‌الدین شفا بود. آقا اگر بدونید این سفیر شوروی چه نطقی به روسیه کردش، چه تعریفی از ایران کرد،
چقدر افتخارات ایران گفت، چقدر از دوستی ایران گفت. حالا تمام اینا البته ترجمه شدش به فارسی، ولی خانم من روسی صحبت میکرد. بعدا برای من گفتش که این همینایی که ترجمه کرده همون بوده که اعلیحضرت بزرگترین دوست ما هستن، همیشه روابط صمیمی داشتیم، امیدواریم که روابط بیشتر ادامه پیدا بکنه. تمام اینا. و بعد دیگه من گفتم آقا دیگه درست شد دیگه، همه چی دیگه همه مطلب درست شد، برای خاطری که همه یعنی اینقدر سفیر شوروی متن اعلیحضرت بگه. صبحم رفتم به شاه گفتم، خیلی خوشحال شد. ولی آقا این گرفتاری‌ها، این آتش سوزی‌ها، این خرابکاری‌ها، این فحش‌ها، اینا به جای رسوند که دیگه ما اصلا فراموش کردیم که موضوع روسیه چطور شد. وقتی که در مراکش بودیم گفتم اعلیحضرت راستی شما این موضوع دعوت هم به سفیر شوروی فرمودید که ما بریم به به روسیه یا رئیس جمهور بیاد به ایران؟ گفت بله. اون به من گفت من میرم اونجا، الان میرم روسیه و رفت البته. گفت من میرم به روسیه به شوروی و برای شما جواب میارم. بعد گفتم آقا جواب چی بود؟ گفت میدونی که جواب آورد؟ گفتم که نه قربان. گفت وقتی که خمینی اومد به ایران. خب پس چی؟ روسیه هم همین میخواست. روسیه نمیخواستش. روسیه شما و اعلیحضرت خیلی با کمال ناراحتی 2-3 دفعه همینطوری وقتی این صحبت ها میکردم اعلیحضرت همیشه میگفت میدونی منو نمیخواستم. یه عده میگن آمریکا یه دلیلی که حمایت کرده از خمینی این بودش که فکر میکرد خب شاه داره میره، مریض، همه این چیزا و تنها قدرتی که میتونه جلوی کمونیسم و شوروی رو بگیره دین و ملاها هستن. ولی طبق فرمایش شما نهایتاً اتفاق نیفتاد، برای اینکه نفوذ آمریکایی‌ها رفتن و نفوذ روسا بیشتر شد اونجا. راجع به این به ما توضیح بله این البته به عقیده بنده این بزرگترین اشتباه آقای کارتره که آقای والتر گول روسا هم خورد و آقای کارتر هم حقیقتاً فکر میکرد که میکردش که با مذهب میتونن کمونیسم رو نابود بکنن، از بین ببرن. یعنی کمونیسمشون خطر بزرگی برای ایران هست. بهتر هستش که با مذهب خب اعلیحضرت هم خودش هم کم از نامذهبی نبود، مذهبی بود اعلیحضرت خودش هم. اعلیحضرت همیشه قرآن هم تو جیبش بود اینا. ولی با مذهب حالا آقای کارتر ملاحظه کرد که بعد از اینی که این ایدهشون رو به اصطلاح عملی کردن، حالا ببینید به چه رسید که اون وقت چجوری ایشون میخواستن که با یه تعداد 35 میلیون ایرانی مسلمون تمام جلوی کمونیسم روسیه رو KGB رو بگیرن، اونطوری که الان بنده براتون توضیح دادم. خود روسیه که بیشتر مسلمون داشت از 35 میلیون در اون موقع. خب چرا اونا رو تحریک نکردن؟ چرا تاجیکستان و ترکستان و ترکمنستان و نمیدونم اینا رو چرا چیز نه؟ اینا که همه مسلمان بودن، قفقاز همه مسلمان بودن. اینا چطور نه؟ اینا چرا اونا آخه ایران چه گناهی کرده بود که ما چه جوری جلوی کمونیسم بگیریم؟ بیشتر از اینی که در ایران جلوی کمونیسم گرفته بودیم خودمون، بیشتر از اون بودش که این آقایون جبهه اسمشون چیه، این جوانایی که آقای رجوی و نمیدونم خانم مریم حالا مجاهدین و اینا، مگه اینا همشون خب نصفشون تو زندان بودن، همشون دیگه جلوی همه کار اینا گرفته شده بود. ما میکردم خیلی ساکت رفت جلو میرفت، پیشرفت میکردش. پس چرا آمریکا این کارو کرد؟ خب آمریکا خیلی معذرت میخوام ولی خب من خودم آمریکا من اگر یه چیزی از آمریکا بگم شما شاید باور نکنید، برای اینکه شما بهتون برمیخوره چون خودتون هم تقریبا آمریکایی شدید. من موقعی که برای سلاحایی که برای ایران از آمریکا خریده بود در زمان نیکسون بایستی به ما تحویل بدن، میدونید پولی که ما بایستی با این بابت بدیم ترانش تقسیم کرده بودن، ترانش 1، ترانش 2، ترانش 3. موقعی که من رفتم به آمریکا ما روی ترانش 8 بودیم که بایستی ترانش 8 رو بدیم و خب پولش هم بایستی میدادیم. مقداری هم پرداخت شده بود، اسلحه نرسیده بود و اعلیحضرت هم که به غیر از آمریکا و به غیر از اسلحه و به غیر از نمیدونم خلبانا و اینجور چیزا فکر دیگه ای نداشتن. سفارتخونه‌های دیگه هم برای خودشون همه بالاخره کار میکردن، ولی خب سفارت آمریکا سفارت مهمی بود دیگه، ما با آمریکا کار داشتیم دیگه. و بعد تا اینکه اعلیحضرت هم فهمیدن آخه این چرا این سلاح‌ها رو تحویل نمیدن، ما که پولش هم دادیم، آخه چرا همینطور شده، کجا پس این
رفاقتی که بین ما و اونا هستش اینا. خب من یه شانس بزرگی داشتم که خیلی با آقای کسینجر دوست شده بودم و دوست بودم، برای اینکه کسینجر خب آلمانی بود دیگه در حقیقت دیگه، و ما با هم آلمانی صحبت میکردیم، اونم آلمانیشو تمرین میکرد چون یه خود آلمانیش یادش رفته بودش البته اون. خیلی منم به اون مراجعه میکردم همیشه و اونم همیشه حقیقتا هر کاری از دستش برمیاد میکرد، که تا یه دفعه گفت بلازت بگید که ما تمام و چیزایی که داریم انجام میدیم، اسلحه ها و سلاح رو انجام خواهیم داد، خلبانا رو هم درست میکنیم، ولی ما الان در ویتنام در جنگ ویتنام هستیم، خودمون گرفتاری داریم، وقتی که سعی میکنیم که با وجود این کارتون انجام بدیم. موقعی که این کار انجام نمیشد، میکلاس که رئیس اداره ایران بود به من گفت که اصلا من از تو میخوام یه فکری به راهی بهت نشون بدم، تو برو یه وقت بگیر، یا اینکه برو تو گلف کلاب، چیز همیشه فولبرایت میاد اونجا. شما اسم فولبرایت رو که قطعا شنیدید دیگه نه؟ فولبرایت رئیس کمیته خارجی مجلس سنا بود، چند سال، اقلا 20 سال بودش اون موقعی هم که ما رفتم پیشش، بزرگترین سیاستمدار آمریکا بودش. بالاخره من وقتی گرفتم رفتم پیش آقای فولبرایت، دیدم تو گلف کلاب نمیشه با کسی صحبت کرد، به کمی اوفیسیل باشه. رفتم سنا به دیدن ایشون و با هم صحبت کردیم. وقتی که صحبت اسلحه شده که نمیدن، از سلاحهای ما رو نمیدن و چرا اینطور شده، یه نفوذی هم از طرف شما میخوام چون دارید داشته باشید عمل بکنید اینا، آقای فولبرایت به من گفت که بعد از اینکه با چند کلمه یه مدتی صحبت کردیم، به من گفت که آخه شما چرا خودتون اینقدر خسته میکنید، جمله اصلیش خسته میکنید به این طرف اون طرف، خودتون رو ناراحت میکنید، شما که اسلحه‌هاتون همه از روسیه میگیرید دیگه. گفتم آقای سناتور من فکر میکنم که از روسیه ما هیچ سلاح از روسیه اصلا نداریم، ما هیچ وقت نگرفتیم. روسیه تو مملکت اصلا ما یه توپ روسی نداریم، اگر چند تا چیزی داشت در روسیه داریم، چیز اتومبیل‌های شکسته سواری زمان جنگ، الان ما با روسیه اصلا هیچی نمیگیریم. گفت نه من اطلاع دارم که شما از روسیه میگیرید و خب وقتی از روسیه میگیرید چرا انقدر به ما مراجعه میکنید؟ گفتم که آقای ما از روسیه نمیگیریم، شما تصور میکنم که شما ایران رو با عراق اشتباه میکنید، شما مقصودتون عراقه، برای اینکه عراقه که از روسیه اسلحه میگیره. همین الان آقای سناتور، همین الان کاسیگین الان در بغداده، اینا دارن مذاکره از سلاح‌هاشون و اسلحه‌هاشون رو میگیرن که از روسیه میگیرن، هواپیماهاشون با اجازه از خاک ایران پرواز میکنه، از بالای ایران با اجازه البته پرواز سلاح میرسونه به اونجا. شما ایران رو با عراق اشتباه میکنید. بعد وقت زد روش میگه او مثلا بس دارم سوری I was mistaken. خب این شما میگید که آقا سیاست آمریکا رو کی بگردونه؟ خب الان آمریکا سیاست حسابی داره، همه جا جنگ، همه جا رو خراب کردن، همه جا رو دموکراسی آوردن. ما نمیتونیم دموکراسی ها رو قبول بکنیم، این نوع دموکراسی که شما دارید قبول بکنیم. الان با آوردن دموکراسی، تونسی‌ها برای خودشون زندگی میکردن، پر همین روبرو تونسه، پر از توریستا میرفتن. اون آقای چیز قذافی هم در لیبی در باز کرده بود به همه تجارت، بازرگانی شروع شده بود، نفت این. از اون طرف آقای نمیدونم مصر، آقای مصر که آقا میلیاردها عایدی چیز داشت، مردم هم راضی بودن، آدمای خیلی خوبی هم بودن، خیلی آدمای خوبی بودن، اونا رو گرفتید. بعد اون دونه دونه مثل دومینو اینو خراب کردید، اون رو خراب کردید، اون رو خراب کردید، هر رفتید حالا سوریه جلوتون گرفته، وگرنه سوریه هم اونجا هم دوباره درست می‌کردید. بعد ایران هم که کردید، عراق هم که همینطور. تمام اینا رو یک کی کرد اینا رو؟ قربون سلاح‌های آمریکا، سلاح‌های کدوم کشوری اونجا بودن به غیر از آمریکا؟ چرا حالا چند تا آلمانی و اینا بعضیا در افغانستان برای کمک به آمریکا اومدن. والا خب سیاستتون متاسفانه قربون سیاستتون چیز نیست، یعنی سیاستی است که بیشتر آمریکایی‌ها علاقه‌مند هستن که خود آمریکایی‌ها راضی باشن، خود یه آمریکایی بتونه اتومبیلشو داشته باشه، خود آمریکایی یخچالشو داشته باشه، خونه‌ش هم مرتب باشه، خود آمریکا باشه. این یه چیزی که اینه. ولی اونجوری که دموکراسی در کشورهای دیگه بقیده من خب آمریکا یک کشور دموکراتیک بود. من خودم 1 سال تمام به دعوت پرزیدنت آیزنهاور که
رئیس جمهور بود و در اونجا دعوت کرده بود از 13 تا کشور، از کشورهای مختلف، از 13 تا کشور 13 نفر رو دعوت کرده بود که بیان به خرج همون فاندیشن آیزنهاور که در آمریکا مطالعه بکنن، اما شاگرد مدرسه نباشن، کسانی باشن که مسئولیتی در یک کار دارن، بیان کارشون رو تکمیل بکنن. اگر من مثلا معدنچی هستم بیام در آمریکا یاد بگیرم، اگر که من الکتریسین هستم برم، اگر که اقتصاددونم برم در آمریکا در قسمت اقتصادی مطالعاتی بکنم. بین 13 تا کشور یکی از اون کشورها ایران بود. ناظر اون موقع ایران یه وجهی داشت، ایران رو دعوت کرده بود و اونجا من انتخاب شدم که برم به اونجا. رفتم به آمریکا و 1 سال با خانم خودم هر دعوت داشتم. من شاید شما این شانس رو داشته باشید انشالله بعدا، ولی تا حالا نداشتید. من 42 ایالت آمریکا رو رفتم و این 42 ایالت رو با اتومبیل رفتم همشون. 8 ماه تو راه بودم از آمریکا، از شمال آمریکا، از طرف نیویورک گرفته تا نورث کارولاینا، ساوث کارولاینا، جورجیا، بعد فلوریدا و بعد نمیدونم تگزاس و میسیسیپی و بعد همینطوری رفت تا کالیفرنیا، رفت بالا اورگون و واشنگتن و از اون ساوث داکوتا، نورث داکوتا، تمام اینجاها رو من همه رو رفتم دیدم، همه جا مطالعه کردم. یک کتابم یاد که جزوه هم نوشتم، ریپورت اون امریکا، که دادم به سازمان آیزنهاور در اونجا. اون موقع که من رفتم دیدم، من عاشق آمریکا شده بودم. یعنی دیدم که آقا این مملکت چه جوری مملکت آباد کردن، چه جور، ولی آمریکا اصلا چه مملکت قاره بزرگی هستش. مردم اشتباها خیال میکنن نیویورک آمریکاست. نه، باید بیان غرب آمریکا رو ببینن که آمریکا نیویورک it's not America. میدونی، بیان این طرف. بعدن تمام اینا و بعد این آمریکا حقیقتا they started from scratch. 2 سال آمریکا بیشتر نیست، 200 سال بیشتر نیست تاریخ داره آمریکا. در 500 سال کشف شده ولی 200 سال تاریخ داره. اینا تمام اینجاها رو من دیدم، رفتم. بعد وقتی که من پرچم آمریکا رو می‌دیدم فکر می‌کردم که این پرچم آزادی است، حقیقتا دموکراسی است، آزادی است برای دنیا. اون موقعی هم بودش که آلمان جنگ باخته بود، پدرش هم در آمده بود، ولی آمریکا کمک میکرد. آمریکا پلان مارشال آورد، آمریکا اومد به اونا کمک کردش به آلمان رو دوباره سرپا آورد که الان شده دومین قدرت اقتصادی دنیا. پس چطور شد این آمریکا اینطوری شد قربان؟ چه شد؟ چه خودتون الان درباره ایران دارید قربان مطالعه میکنید که چرا انقلاب شد؟ خودتون مطالعه کنید که چرا آمریکا اینجوری شده شد. با من عقیده دارم یک کتاب بنویسین کو وادیس آمریکا، کجا شدش، الان کجا دارید میرید الان با آمریکا. الان که دارید مسلمون میشید، همتون دارید مسلمون میشید الان. اما یه چیزی که میگن راجع به سیاست آمریکا، میگن آمریکا دوست نداره، فقط منفعت داره. ولی خب اینا که حالا مال آمریکا رو گفتم، ولی مال انگلیس‌ها میگن the British they don't have friends they have only interest. فقط اینترست دارن، حالا اونو ارث بردن. اما من خودم یاد میاد در دانشگاه پرینستون از پروفسوری که ما 13 نفر رو دعوت کرده بود که برای ما صحبت بکنه، در اونجا صحبت میکرد راجع به تاریخ آمریکا. سوال جواب من بود. من ازش پرسیدم که آقای پروفسور شما به من بگید که چطور شد که آمریکا بعد از اینی که تازه 200 سالی که از کلونی بودن به اصطلاح خارج شده، اون موقع هم کمتر از 200 سال بود، خارج شده و اینقدر پیشرفت کرده در دنیا؟ چه جوره؟ یک کشوری است که الان خب یه موزاییکی است البته این کشور از تمام کشورهای دنیا که آمدن جمع شدن در آمریکا. چطور شما این پیشرفتاری کردید؟ گفتش you know why? Because we don't have a history. Because we don't have to carry the burden of the history on our shoulders. شما 2500 سال زندگی میکنید که چی بودید، با ما میخوایم به چی باشیم، چی هستیم و چی باشیم. و راست هم میگفت. اون موقع حقیقتا آمریکا بود. آمریکا بودش که همه عاشق آمریکا بودن. در آمریکا باز بود. وارد که میشدید میگفتن ویلکام تو امریکا، پاستون رو مهر میزد میرفتید. حالا باید 2 ساعت دختر من تابعیت آمریکا رو داره، تابعیت اینجا رو داره. اینا هر سه من وقتی که انقلاب شد اومدن، دختر من با 2 تا بچه‌هاش و شوهرش، هر سه تا شوهرش هم تحصیل کرده آمریکاست، هر سه تا آمدن آمریکا در اورگون اونجا. و بعد من برای اینا با کمک آقای ریچاردسون که معاون وزارت خارجه آمریکا بود و کسینجر
خیلی زود در عرض 4 ماه گرین کارت گرفتم براشون، همه تو بودن. ولی بعدا من براشون تابعیت اتریش رو درست کردم و اینا، و بعد دیدن بهتره که بیان در اروپا باشن اینا، ول کردن آمدن دیگه به اروپا. اینا آمدن به اونجا. بعدا وقتی که البته کار با آمریکا دارن، بیزنس هم با آمریکا دارن، یعنی میرن و میان. حالا وقتی که اینا وارد میشن به سرحد آمریکا، دختر من به من گفت من دیگه پام آمریکا نمیذارم. وارد میشن گفت که یه پسرم در تهران به دنیا آمده، یه پسرم در نیس به دنیا آمده، خودم در هلند، یعنی دختر من در هلند به دنیا آمدم، شوهر منم در تهران به دنیا آمده. گفت ما رو گذرنامه نگاه میکنن، یا بعدم میبینن در تهران اونا به دنیا آمدن، اسمشون تهران، یا نمیدونم فلان اینا. ساعتها اینا رو میبرن توی اتاق دیگه، با کمال بی‌ادبی ازشون سوال میکنن و هر دفعه هم میپرسن که برای چه گرین کارتاتون رو گرفت. اینا خیال میکنن که اینا گرین کارت گرفتن و گرین کارتشون رو پس دادن، یه جنایتی کردن یا از آمریکا بیرونشون کردن که گرین کارتشون رو گرفتن، در صورتی که اینا خودشون گرین کارت رو پس دادن به اونجا و اینا. و 100 دفعه اینو گفتن اوکی و ولشون کردن. دفعه دیگه که میرم باز دوباره میگه، این داماد من میپرسه آقا شما کامپیوتر دارید؟ هر دفعه شما رو میگه، گفتش که من پامو با کمال بی‌ادبی، این آمریکایی دیگه اونجوری نیست. من آمریکایی که بودم یه دونه وقتی علیزاده فلو تموم شد، یه دونه اتومبیل کرایسلر برای خودم خریدم که برم باهاش ایران و خودم با کشتی رفتم. وقتی که رفتم اونجا به چیز خریدم، رفتم بعد پرسیدم از اونجا که من برای گمرک چه روزی بیام اتومبیلمو گمرک بدم که بعد اتومبیلم میخوام با خودم با کشتی بیاد اینا. گفت آمریکا گمرک نداریم اینجا، شما هر چی دلتون خود از آمریکا میتونید ببرید، منتها وقتی که میارید یه چیزایی هست که نمیشه، ولی ببرید. شما با اتومبیلتون بیایید، خودتون برید تو اتومبیلتون رو بفرستید تو اتومبیل. من اصلا گفتم به شما آمریکا یک بهشتی بود برای دنیا، ولی من الان خیلی متاسفم که آمریکا اینطور شده و بعدیش اینه که دودش، غبارش تو چشم خود همه ما داره میره. اون موقعی که شلوغی‌ها در ایران بود، خب مردم همه به همه چیز برنامه‌هایی که می‌خواستن ببینن چه اتفاقی می‌افتاده سعی می‌کردن به بعضی چیزایی که به دستشون میرسه، اخباری که میرسه گوش می‌کنن. اون موقع که دیگه ماهواره و اینا وجود نداشت، فقط رادیو بودش که گوش می‌کردن. به خصوص بعد از اینکه آقای شریف امامی در نطقی که کردن بعد گفتن که در آخر ما باید از این تاریخ به بعد تمام حقایق رو به مردم بگیم، اینطور مردم اگر حقایق ما بهشون نگیم BBC رو گوش میکنن. خود این مطلب میدونن یه پروگرام، یه تبلیغاتی بود برای BBC که مردم گوش بکنن. بعد بالاخره BBC هم خوب کار خودش انجام میداد دیگه. هر روز وقتی که برنامه میخواد درست بکنه، میدونید اصلا حقیقتا این اعتصابات رو که و راهپیمایی‌هایی که مردم میکردن برنامه ریزیش با BBC بود، برای خاطری که BBC میگفت که قرار بر این است که فردا دوباره اعتصابات درباره فلان عده شروع بکنن و قرار بود که از میدان سپه بیاد به طرف مثلا کاخ مرمر، ولی برنامه عوض شده، از میدان سپه میرن به طرف خیابان نمیدونم حافظ. ملاحظه بفرمایید مسیرشون هم به اینا توضیح میداد که از کجا برن. یعنی حقیقتا دخالت کامل در تمام کارها میکرد و هدایت میکرد همه اینا رو. تا یه روز در ازاد به من گفتن آقا این سفیر انگلیس رو بخواب و بگو که آقا چرا دست بر نمیدارید شما از این کارها، شما دارید حقیقتا بیداد میکنید، دارید مملکت من به هم میزنید اصلا. و منم گفتم چشم. سفیر انگلیس آقای پارسون بودش، خواستم ایشون تشریف آوردن، به تشریفات با هم دیگه صحبت کردیم. بعد از صرف چایی و اینا من براش توضیح دادم. خب شما که خودتون دست در کار هستید و اطلاعات کافی دارید، مثلا چه جوابی ممکنه رئیس آقای سفیر بده؟ بغیر از این که بگه که آقا دولت دخالتی در کار BBC نداره، BBC یک سازمان آزاد هستش، یک سازمان مستقل هستش. من یادش رفته که به ما بگه که ما میدونیم که بودجهش وزارت خارجه میده. من یادمون برای کدوم بچه‌ها شما این چیزا رو تعریف میکنید؟ در حال بالاخره گفتش که خیلی خوب، ولی در هر حال آقای افشار من مینویسم، من گزارش میدم به لندن و شما رو به شما خبر میدم جوابشون.
گفتم شما بنویسید که ناراحتی ما و ناراحتی مردم از BBC که حقیقتا دارن اینجا تحریک میکنن همش. بعد از 3 روز یا 4 روز ایشون برگشتن اومدن گفتم میخوام شما رو ببینم. اومدم به تحتیم گفت که من گزارش دادم به انگلستان، ولی میدونید چه اتفاقی افتاده در این میانه؟ گفتم که نه. گفت که چند شب پیش یه برنامه بود در تلویزیون لندن و در اون برنامه تلویزیون نشون دادن که پشت یک میزی 4 نفر با کاگول سیاه که فقط چشماشون پیدا بود و روی میزم 2 تا تفنگ و یک مسلسل خوابیده بود، اونجا نشسته بودن و مصاحبه میکردن و اینها ایریش ریپابلیکن آرمی بودن، از اون ایریش ریپابلیکن ها بودن که استقلال می‌دادن و اینا بودن و اینها علنا در پاسخ سوالاتی که ازشون میشد میگفتن که نه، ما تا هستیم مبارزه خواهیم کرد با انگلستان، تا هستیم ما دست بر نمیداریم، برای خاطری که ما حق خودمون رو بایستی بگیریم، اگر شده با فشار شده، اگر شده با همین گولا تفنگا شده فانا، ما انتقام خودمون رو باید بگیریم و ما خواهیم بود و ما میبینیم. همینجور ادامه دادن. بعدم گفت ببینید آقای افشار، وقتی که در تلویزیون انگلستان یه همچین چیزی رو رسما نشون میدن که کسانی هستن که به مرگ انگلستان خوشحالی میکنن برای مرگ انگلستان، اینا هستن که میگن ما تا بتونیم تا جون داریم با انگلستان مبارزه میکنیم. خب اینا ضد مملکت ما است، ولی اینا این دستگاه آزاده و اینا رو نشون میده. چطور ملاحظه میکنید که الان چجوری ما میتونیم جلوشو بگیریم؟ ما یه اسم بگیم که چرا شما درباره ایران یا کشور دیگه مطالب میگن آزادیم، میگید نه ببینید ما خودمون در مملکت خودمون چجوری میکنیم. گفتم که البته من میدونم که تمام اینا ساختگی است، ولی خب جوابش دادم البته. بعد روز بعد به اعلیحضرت گفتم، اعلیحضرت خیلی باسم گفت آقا شما جواب نداشتید بدید؟ گفتم چرا؟ البته گفتم که قربون من خیلی تعجب میکنم که شما این گرفتاری که با ایریش ریپابلیکن آرمی دارید اقلا 15 سالی که طول کشیده که اینها این اقدامات میکنن ضد انگلستان. در تمام این 15 ساله وقت نبود که یک روز اینا رو حاضر کنید ازشون بپرسید که شما چرا این کار میکنید که اینا جواب بدن. فقط در همین 3 روزی که شما میخواید جواب به ما بدید اینا رو آماده کردید که این جواب بدن برای اینکه شما جواب داشته باشید که به من بدید. آرزا گفت خب اینا هم انگلیسی ها اینطوری هستن چیکارشون چیکار کنید؟ درسته دیگه همینطوری هست ادامه بده. ملاحظه میفرمایید که اینا چقدر کارشون این بود که حقیقتا برنامه‌شون از بین بردن شاه بود، برنامه‌شون دستابیلیزه کردن ایران بود، برنامه‌ای که داشتن خودشون که با هم دیگه همه رو بعداً در گوادلوپ درست کردن و صحبت کردن با هم دیگه بدون فکر بدون چیز. در هر حال این موضوع بودش که خواستم بگم که دخالت BBC اینا اون وقت بازی که انگلیس‌ها میکنن خیلی انترسانه. ببینید قربون، ما روز 16 ژانویه از ایران با اعلیحضرت اومدیم بیرون، یعنی اون روزی که اعلیحضرت ایران ترک کردن. بعد از نوئل یعنی کی میشه؟ یعنی تقریبا 26 ماه دسامبر میشه، چیزی نمونده دیگه تا 16 ژانویه. همین سفیر انگلیس آمد سفارت اومد پیش من و یک نامه رو نشون داد و بعد گفت که این برنامه است. من خواستم به شما بگم که ملکه الیزابت و پرنس فیلیپ یه مسافرتی میخوان، الان یه مسافرتی به ایران میخوان بکنن و با کشتی بریتانیا به خلیج فارس خواهند اومد و در بندر عباس پیاده خواهند شد. خواستم این اطلاع به شما بدم که اینطور. گفتم که الان پس باید یه برنامه برایشون درست کرد که ایشون میان به بله و خلاصه اینا. من آقای هدایت ذوالفقاری رو فرستادم رفت بندر عباس و تمام کارهای برنامه‌شون رو درست کرد و نمیدونم راحتیشون و خیلی جای قشنگی هم هست. یک کلوبی هستش که مال چیزها هستش، ملاحظه برای نیروی دریایی هست و اینا، کلوب نیروی دریایی اینا و برای ایشون درست کردیم که ایشون بیان و اوایل ماه ژانویه یعنی 16 که ما میریم اوایل ژانویه ایشون تشریف بیارن به دعوت یعنی به خودشونی که خودشون دعوت کردن و ما با خوشحالی قبول کردیم ایشون بیان به بندر عباس. خب
این چه حسابیه؟ ملکه انگلیس قربون نمیتونه هیچ جا بره. اگر یه جایی بره به یه کشور خارجی فقط 2 تا در سال اجازه داره بره. هر کشوری هم که میره اجازه مذاکرات سیاسی نداره، مگر اینکه قبلا با دولت خودش در قرار باشه. وقتی هم یه جایی میره اونم باید با اجازه دولتشون باشه که بره. تمام اینا درسته، اما چطور در این موقعی که مملکت داره از بین میره، شاه میخواد از ایران برسه، همه جا صحبت رفتن شاه از ایرانه، کنفرانس گوادلوپ داره تشکیل میشه برای از بین بردن شاه، چطور در یه همچین موقع ملکه الیزابت میخواد بیاد به چیز؟ مگر به اینکه بخوان که بگن که ما اصلا خبر نداریم و ما دخالتی تو کار نداریم، این کار با اون کار جداست، این دوستی صمیمانه بین ایران و انگلستان هست و ملکه انگلیس الان میخواد بیاد به بندر عباس، که خب نشد دیگه، نتونستم بیاریم و ما رفتیم. و اون وقت ما چی؟ ما وارد 16 ژانویه وارد آسوان شدیم. 17 ژانویه کاغذش رو ببین، 17 ژانویه یک کاغذی اومدش از ملکه انگلیس که به وسیله سفیر انگلیس در قاهره به وسیله کوریه فرستاده بودن، یه نفر آورده بود داد به من در در آسوان که ملکه انگلیس نوشته بودش مجستی، بعد به علاوه نوشته مجستی فلیپ اند آی. خیلی خوشحال بودیم که ما بتونیم بیایم به خاک ایران و شما رو ببینیم و اولی حضرت رو ببینیم و اینها. متاسفانه این دفعه عمل نشد و این آرزو و این امید برای آتی هم برای ما خواهد بود فلان اینا. همینطور قربان شما و ما فلان ملکه انگلیس امضا کرده فرستاده. الان کاغذ هست، کاغذ هم تو کتاب من هست. Let's talk about the queen. She was the regent. ایشون نایب السلطنه بودن. در این دورانی که شوهرشون مریض میشن، در این دورانی که تو ایران این شلوغی اتفاق میفته، عکس العمل ایشون چی بود؟ اقدامات ایشون چی بود؟ اون روز آخر هیچ تصمیمی میگرفتن در کار دولت، در کار دربار؟ اولی حضرت خیلی، البته اولی حضرت به چی خدمتتون عرض بکنم، اولی حضرت دلشون میخواست البته در کارهای خیریه، در کارهای دیگه که خیلی پیشقدم بودن، البته میدونید این شک نیست، ولی دخالت در کارها میکردن یا نمیکردن من نمیدونم. دخالت سیاسی داشتن در کارها یا نداشتن، یا دخالت عادی داشتن، یا دخالت سیاسی چه کاری میتونستن بکنن، چه دستور سیاسی میتونستن بدن. من فقط 2 تا نمونه دارم که درباره اخلاق اولیاءحضرت، یعنی کار اولیاءحضرتی که نشون میده که دخالت دارن یا ندارن، یا اینکه برنامه یا حسابی یه چیزی رو صحیح پیشنهاد میکنن. البته اولیاءحضرت به تمام ایران مسافرت کردند و همه جا خودشون نشون دادن. اولیاءحضرت حتی یه دفعه که به کردستان رفته بودن لباس کردی هم تنشون کرده بودن که بقید من خیلی خوبه که خودشون عین اونا نشون دادن. اما بعداً سازمان امنیت اومد به اعلیحضرت گفت که برای چی خانم لباس، برای چی اولیاءحضرت لباس کردی پوشیدن؟ این علامت تجزیه وطن، تجزیه است که اولیاءحضرت تو کردستان میخوان جدا کنن. این چیزا حساب البته سازمان امنیت اینا خب کار دخالتشون عرض کردم، ولی خود اولیاءحضرت هم دخالتشون در کارا، فرض بفرمایید مثلا دخالت خوب ایشون در کار این بود که برای جشن 2500 ساله که من رفتم برازت گزارش دادم که قبلا خدمتتون عرض کردم، اولیاءحضرت فرمودن که امروز بعد از ظهر یک کمیسیونی از پیش اولیاءحضرت، شما هم شرکت کنید. من رفتم اونجا، دیگه همه بودن، اویسی بودش، نصیری بودش، شفا بودش، علم بودش، امیر متقی بودش، آقای پهلوان بود، هر تمام اینایی که در کار داشتن همه اونا اونجا بودن. و بعد وقتی صحبت شد اینا، صحبت پذیرایی شد، اولیاءحضرت گفتن که من فقط یه سوال دارم و اینه که چرا ما این مهمونا رو که دعوت کردیم یک روزم یه غذا ایرانی به اینا نمیدیم؟ آخه اینا همه از مجبور هستیم ما همه چیزها رو از خارج بیاریم که اینها غذاهای خارجی بخورن و بعد از مملکت ما بیان. جشن ما هستش، جشن ملی ما هستش که ما یعنی غذا نداریم که به اینا بدیم بخورن اینا. البته چون تو ما این موضوع هم بیزنس های خیلی بزرگی تو کار بود قربون که اینا آقای علم گفتن که نه ما به
این نتیجه رسیدیم که از لحاظ امنیت بهتر هستش که از خارج بیان. اولویزاد گفت یعنی که خیال میکنیم همه جرئت نداشتیم که کار میکنیم همه زهر بریختن تو غذای مهمون نامون بدن. آخه چه خلاصه بحثی شدش راجع به این موضوع که من خیلی بدم آمد از آقای علم که در این موقع وقتی اولویزاد اصفهانی کرد بلند شدش، با قرمز شده بود، این با عصبانیت، چون خیلی خیال میکرد شاه دوم دیگه، بلند شدش و گفتش که من باید الان برم حضور اعلیحضرت و شرفیاب بشم. اعلیحضرت بعد نمیتونه که اعلیحضرت منتظر بذارم و رفتم اگر فرمایشی دارید به امیر متقی. آقا جون آدم با اعلیحضرت که اینجوری صحبت نمیکنه، حالا هر کسی باشه. اونم امیر متقی هم گفت ما حساب کردیم دیدیم که از فرانسه از بگیریم، حساب کردیم که همه چی ارزونتر تمام میشه که ما غذا اینا از اونجا بیاریم تا اینی که همه رو اینجا درست بکنیم و بدیم. اولویزاد گفتش که من صحبت پول نمی کنم، شما دارید میلیون ها دارید خرج میکنید برای این کار. من گفتم فقط یه غذا به اینا بدید که اینجوری بشم. خلاصه جلسه اینطوری تموم شده شد. مقصود اینه که یه دخالت اینطوریشون که خیلی خوب بود بقید من و شاید اگه گوش میکردم بهتر بود که گوش نکردن. روابطشون چطور بود باشه؟ روابطشون با شاه چطور بود؟ والا روابطشون که بالاخره خب بسی روابط یک دو نفر هستن که با هم زندگی میکنن در مسافرت‌های خارج، در داخل که من هیچ وقت داخل که نبودم میدونید ولی اینجوری چرا فکر میکنم ولی مثلا اعلیحضرت خوششون نمیاد موقعی که همین نطقی که آقای نصر و آقای قطبی درست کردن که کاش درست نکرده بودن، یا همچین نطقی که درست کردن و این نطق رو اعلیحضرت میخواستن بکنن و اعلیحضرت به من میگفتن آقا من باید این نطق رو بکنم، الان ساعت 2 بعد از ظهر باید این پخش بشه، چرا نطق رو نمیارن که من نطق رو ببینم؟ من گفتم سوال کردم. حالا برای اعلیحضرت که مجبور بود اصلا یه همچین نطقی رو بکنه، کی اعلیحضرت مجبور کرد بود نطق رو بکنه من نمیدونم، ولی بعداً یه روز قبلش هم که آقای اصحاری شده بود نخست وزیر، کی اون نطق نوشت؟ بعد وقت نطق همین نطق صدای انقلاب شما رو شنیدم. کی نوشت؟ حالا عرض میکنم بعد نطقی که نوشته بودن بعد به اعلیحضرت عرض کردم، سوال کردم، گفتم بردن پیش اعلیحضرت. از برای چی بردن پیش اعلیحضرت؟ مگه اعلیحضرت میخواد این نطق بکنه؟ به چه دلیل اعلیحضرت اصلا نطق بردن پیش اعلیحضرت؟ بگید بردارن بیارن اینجا نطق بردنش پیش آوردن اعلیحضرت. این نطق آقای قطبی و آقای دکتر نصر کرده بودن. آقای نصر زیرش میزنه میگه نه این با نظر اعلیحضرت درست شده. من شاهد هستم و من و آقای اصلانی یک همکار من و خانم انصاری این دوتا رو برده بودم تو اتاق اعلیحضرت، تو اتاق خودشون، البته تو سالن خودشون. وقتی من گفتم نطق حاضره آوردن این آقایون، اعلیحضرت فرمودن خب این نطق داشته باشن اونجا و بعد من بیام ببینم. بعد اومدن تو اتاق من، اعلیحضرت سابقه نداره که به تو اتاق من پشت میز نشستم، بلند شدم گفتم نه بشین. اعلیحضرت هم رو میز جلو نشستن، درست مثل ارباب رجوع ایشون نشسته بودن، من پشت میز خیلی هم ناراحت نشسته بودم. نطقی که دادن گفتم بدین بخون. خوندن، وقتی خوندن اعلیحضرت پرت کردن نقطه رو میگفت این حرفا رو من نباید بزنم. آقای نصر و آقای قطب گفتن آقا الان وضع طوری هستش در مملکت که اعلیحضرت باید همچین نطقی رو بکنن، خودشون در ردیف چیز بذارن، ردیف مردم بذارن و که هم زبان اونا صحبت بکنن. بالاخره اعلیحضرت مجبور کردن که همچین نطقی بکنن که ای کاش که نکرده بودن. حالا وقتی و اینو هیچ کس نمیدونست، همه میگن کی نطق نوشته؟ آقای امینی نوشته، آقای اردلان نوشته، آقای شجاعالدین شفا. من دیگه خسته شدم از بس اینو از همه شنیدم، گفتم آقا من حقیقت رو میگم، این نطق آقای قطبی، رضا قطبی و آقای نصر دوتاییشون نوشتن، دوتاییشون آمدن به شاه تحویل دادن. من هم اونجا بودم، اصلانی هم زنده است الان، هم چیزه در کانادا، خانم انصاری هم زنده است الان در لندنه. سوال بفرمایید که اعلیحضرت، ولی اعلیحضرت مجبور شدن که بگم آخه اعلیحضرت چرا آقای قطبی، چرا آقای نصر شاه اینقدر پایین آوردید؟ چرا شما اعلیحضرت اینقدر کوچیک کردید جلوی آخوندا که جلوی آخوندا بگن که من علما فلان آقای بزرگان من البته اشتباهاتی شده سعی میکنه، نشده اشتباهات.
شما مملکت رو درست کردید، شما می‌خواستید نیرو اتمی بگیرید، شما راه‌ها رو درست کردید، شما سهام خریدید در کروب، شما سهام خریدید در بابکوک، شما اتومبیل سازی درست کردید، کارخانه‌های پژو کارخانه شما این همه کارگرها رو سهیم کردید، شما زن‌ها رو آزاد کردید، شما نمیدونم چقدر کاری بود که نشد. چرا یه دونه از اینا رو ننوشتید که ملت این کارا رو من برای شما کردم، حالا شما پشتتون رو به من کردید؟ قدرت داشته باشید بگید، نه اینکه ببخشید اشتباه کردیم، ما این کارا رو کردیم، سعی میکنیم در آتی بهتر کار بکنیم. آخه این حرف علازت نیست آقای کدهور، نباید علازت هم شرف بزنه. ژنرال دوگل وقتی که ریختن تو خیابون روزای دانشجویان شلوغ کردن، شیشه ها رو شکستن، خراب کردن، گفتن که اونیورسیته ها رو اصلا ببندید، دولت باید استعفا بده، دولت رو نمیخوایم، باریکاد درست کردن، همه رو چیز کردن پایینا. خود رئیس جمهور بایستی بر خود آقای دوگل آمدش پشت میز نشست، دستش زد رو میز، گفتش که دانشگاه ها باز خواهند شد، دولت سر جای خودش خواهد موند و مردم باید بدونن که اینجا جای شلوغی نیست و برای مملکت باید خدمت بکنن، نباید خرابی بکنن. آقا فردا همه ریختن تو خیابون گفتن ویف دوگل، زنده باد دوگل، زنده باد دوگل. شما چرا آقای قطبی، شما که در فرانسه تحصیل کردید و اینو شنیده بودید، چرا نطق علازت رو اینجوری درست نکردید؟ این چه نطقی بودش که شما درست کردید که خود علازت بعداً گفت اشتباه شد، به خودی عجله شد در این کار. چرا عجله کردید؟ به چه دلیل؟ و خب نطق بردن به اولیازت نشوندن، اولیازت پسندید حکما، بعد آوردن به علازت نشون دادن. میدونید ولی آقای صدر آقای صدر گفته، آقای چیز ببخشید آقای نصر آقای گفته که نه این نطق رو با علازت خودم شب قبل با علازت درست شده بودم. آقای نصر چرا دروغ میگید؟ علازت اگر این نطق با شما درست کرده بود، فردا که این نطق داشت میخوند پرت نمیکرد بگه من این چیزها رو حرفا رو نباید بزنم. پس علازت حرفای خودش رو پس پرت کرده. پس میدونید اینقدر خرابکاری شد، اینقدر بیفکری شد، یک نفرم نبود که این کارا کنترل بکنه. من شب و روزم و صبح از میرادم، شب وقتی میرادم خونه رنگم خاکستری شد بود، از بس من گرفتاری داشتم، کار داشتم، با 1000 تا کارهای مختلف داشتم. میدونید نصف شب یه دونه تکساسی کابوی از نمیدونم با در نظر گرفتن ساعت از تکساس تلفن میکرد، من میتونم شاهو نجات بدم، من میام به تهران، به من بلیط بفرستید بیام تهران. ساعت نصف شب بیدارم، اصلا خوابم نداشتم. اینا هیچ کس هم دیگه نبودش که هیچ کاری رو بکنه، هیچ کس نبود. آقای قطب و آقای اینا همچین چیزی رو درست میکنن. این میدونید این برای چی اون وقت مقصود میبودش که بردن پیش اولی حضرت. چرا بردن پیش اولی حضرت؟ پس معلومه اولی حضرت خواسته بود که آقا این نطقی که میکنه بیارید من ببینم. آقا اینا که به خودی بلند نمیشن برن پیش اولی حضرت بگم بیا این نطق بخونیم میخوام بشاور. خب این یکی دیگه بگم برای اینکه دیگه وقتمون تموم نشه، تموم میشه. میگم این که وقتی که به علازت من یه روز عرض کردم علازت اینجا، البته بازم یه چیز دیگه است، پس من مطلب دیگر رو می‌خواستم بگم. موقعی که کارتر آمده بود به تهران، بعد شام رسمی برای کارتر علازت ترتیب دادن، چیزم آقای ملک حسین هم اونجا بود. ملک حسین هم همیشه می اومده میره. بعد البته آقای ممتاز میز رو درست کرده بود، یعنی نقشه میز رو درست کرده بود که کی کجا باید بشینه، جاها رو تعیین کرده بود. البته همراهان کارتر رو، بعد کسان دیگه که باید سر میز باشن، 120 نفر بودن. بعد اولی حضرت به من تلفن کردن که این لیست مهمونایی که میان، لیستی که سر میز نشستن بفرستید من ببینم. من دادم، آقای ممتاز برد و بعد اونجا اولی حضرت نگاه کردن و بعد به من تلفن کردن، گفتن که من اسم ملک حسین رو نمیبینم که اینجا سر میز باشه، پادشاه اردن. بعد چطور نیست؟ اولا که خب اینو باید علازت مثلا اگر بود میگفتن، ولی علازت دیده بودن اینو گفتن که بله. گفتم ولی علازت نمیشه، ایشون نمیتونن سر میز باشن، برای خاطری که مهمان رسمی شما کارتره و کارتر باید دست راست علازت بشینه، رئیس جمهوره. ولی یعنی قانون ما، یعنی قانون همه جا، شاه مقدمه بر رئیس جمهور، یعنی که
پس در این صورت ما بایستی ملک حسین بذاریم دست راست اعلیحضرت، بعد یه خانمی هم باید دست راست ملک حسین بشینه. اون وقت اون موقع اونجا آقای جای آقای کارتره. پس مهمون رسمی شما 3 نفر عقب‌تر میفته، در صورتی که اون باید پیش اعلیحضرت بشینه. گفت پس کارتر باید بره تو هیلتون اونجا شام بخوره. گفتم نه، در کاخ گلستان که هستن در همونجا شامشون بخورن، اما بعد از شام تشریف بیارن اینجا میتونن کارتر رو ببینن و بعدم که شام هست شب سال نو هم هست و اینها بیان اینجا میتونن ببینن و اون وقت اینطوری هم چیز بشه انجام بده، جور دیگه نمیشه. گفت نه، در هر حال من میخوام که ایشون هم سر میز باشه. من هیچی نگفتم، تموم شد رفت. تا اینکه شب مهمانی شد که آقای کارتر آمد که وارد بشه. قبل از که وارد بشه مهمانا که میان توی یه دونه اتاق سالن دیگه هستن، درش هم بسته. تو این اتاق اعلیحضرت هست فقط، و تا اینکه به خبر بدن که کارتر داره میاد، اون وقت اعلیحضرت میره دم در دست میده اون میاد. تو اون اتاق من بودم، خانم من بود و من 3 نفری اونجا بودیم. اعلیحضرت هم اونجا ایستاده بودن، اینا با هم صحبت میکردیم، منتظر بودیم که خبر بدن که کارتر میاد. در این موقع اولیاء وارد شد، خیلی عصبانی وارد شد به طرف من، گفت مگه من به شما نگفته بودم که ملک حسین سر میز باشه؟ الان رفتم دور میز چرخیدم دیدم ملک حسین رو نذاشتی. بعد گفتم قربان اینو من به اعلیحضرت هم قبلا گفته بودم که نمیشه. و تا اینو حرفم تموم شد اعلیحضرت گفت خانم ولش کنید، این کارشو درست کرده، چیکار دارید بگید؟ کارش کاملا صحیح بوده، ولش کنید، کارش نداشت رژیم کارش. چرا اصلا این کارو اولیاء چی داره؟ اولیاء باید مثل یک خانم، مثل ملکه کارهای خودشونو بکنن. کارهای خودشون از لحاظ خیریه اینا خیلی خوب انجام میدادن، رفتن نمیدونم پایین. میدونید ولی وقتی که وارد مراکش شدیم، وقتی ملک حسن با ملکه آمده بودن، چه حتی به فرودگاه هم آمده بودن اینها، و در اونجا بعدا هم رفتیم به کاخ و اومدن اتاقا رو به ما نشون دادن اینا. بلافاصله هنوز چمدون رو باز نکرده کسی نبود، اعلیحضرت بود، آقای عیادی بودش و عطابایی بود و آقای جهانبینی بود. جهانبینی نبود، مثل اینکه عطابایی بود و من بودم و پورشجاع و 2 نفر دیگه همراه که اونا بودیم اینا. بعد اولیاء حضرت بلافاصله تلفن گرفتن به پاریس و تمام این دوستانی که در پاریس دارن، این دخترها، این خانم‌ها، این آقایون، اینا رو همه رو دعوت کردن که اینا بیان به مراکش. البته اون موقع من پیشکاره بودم دیگه، شغلی هم که نداشتم، ولی من فکر می‌کردم که ما خودمون مهمان هستیم. آخه ما که خودمون مهمان هستیم و به جای اومدیم که جای دیگه رامون نمیدن اجالتا، اومدیم اجالتا اینجا اومدیم، آقا آیا صلاح هستش که این همه آدم هم دعوت کنیم که بیان اینجا؟ و خب البته اینا که اتاق نداشتن که واسه میرفتن تو هتل مامونیه، همه میرفتن تو هتل مامونیه و خرج مامونیه رو میخوام به گردن ملک حسن بذاریم. این صحیح نیست. بعد روزام توی پارک اونجا یه میز میذاشتن پر غذا، نهار و اینا، و بعد جوونا همه بودن، اینا غذا اینا بودن، اولیاء اینا، و بعدم اعلیحضرت یه صندلی یه گوشه بودش، بعد تو صندلی دیگه هم بود، یه میز گرد آهنی هم بود، اون دور از اینجا تا اونجا فاصله. اعلیحضرت نشسته بودن و به من گفتن که یه چیزی کوچیکی برای من بیارید، که غذا بیارید برای من، اما چرب نباشه زیاد، توش روغن نداشته باشه زیاد. گفتم چشم. بعد گفتم اعلیحضرت نمیخواید شما اونجا تشریف بیارید که همه هستن؟ اصلا گفت من با این بچه ها چی بگم؟ چه حرفی دارم من با این بچه ها بزنم؟ اعلیحضرت خیلی بقیده من با وجود این که بالاخره خانم خیلی برازنده‌ای هم و خانم فرح و حقیقتا فعالیت هم داشت، کارهای خیریه هم همینطور که گفتم زیاد داشت اینا، ولی اعلیحضرت روی هم رفته تنها بودن، چون دوست مردم که زیادی باشن خیلی کم داشتن. میدونید همین فکرشون خیلی حقیقتا فکر این بود، مثل یه نقاشی بودن که سعی میکرد که یه چیز قشنگی رو نقاشی بکنه، میخواست مثلا مملکت رو به یه جایی برسونه. و یه دفعه من گفتم که مثل الان گفتم از نقاش، گفتم مثل نقاشی بود اعلیحضرت که
فقط یه رنگ بهشون داده بودن، 2 تا قلمو داده بودن یه رنگ. خب با یه رنگ نمیشه چیزی درست کرد، میدونی باید 5-6 تا چیز البته با یه دور و برشون داشتن. میدونید نمونه فقط این کوتاه بگم که آقایی بود به نام لاگربرگ، سفیر سوئد بود در ماموریتایی که من بودم. بعد یه روز اومد از من، یعنی تلفن کرد برای خداحافظی و گفت من دارم برمیگردم به سوئد. گفتم آقا بازنشسته شدم. گفتم آقا شما 40 خورده سالتون بیشتر نیست، چطور بازنشسته شدید و اینا؟ یعنی از حالا باید برید خونه بشینید؟ گفت نه چطور؟ گفتم چطور؟ گفت ما در سوئد قانون در سوئد اینه تمام سفرای کشورمون که در خارج هستن وقتی برمیگردن به سوئد اتوماتیک ما اینا همشون میشن مشاور پادشاه. خب البته کدوم یکی از این سفراشو سوال کرد باشون صحبت بکنه. ولی خب میدونید آقا بعضی هم انتخاب هم غلط بود مثلا. میدونید دیگه میدونید ما چجوری بودیم؟ ما مثل یه بچه بودیم که هنوز راه رفتن رو یاد نگرفتیم، میخوایم بدویم. میبایستی خیلی قدم یواش برمی داشتیم، دورمون رو میپاییدیم، این قدم تحریک نمی کردیم همه رو. میدونید ما همون نفت 20 میلیاردی که داشتیم اینقدر کار پیش رفته بود کرده بود، میتونستیم یه جوری کنار بیاییم. آقای هریمن شنیدید اسمش که هریمن پسرش خودش سپاینسن عروسی میکرد با میسیس چرچیل که اسم چرچیل بودش در واشنگتن. زن قبلش از دست داده بود، میدونید با این ازدواج کرد بود. در ازدواج آقای هریمن من دعوت داشتم با خانم چرچیل. در اونجا که بودم آقای هریمن فرصتی که از 2 دقیقه که با من صحبت بکنه چون عده بودن به من گفت اگر که دکتر مصدق اون قراردادی رو که ما پیشنهاد کرده بودیم، ما و انگلیسا پیشنهاد کرده بودیم، این تاریخ کودتای 28 مرداد و اون گرفتاری‌های دیگه پیش نمی اومدش. ولی خب ایشون هم اینو قبول نکرد، اونم قبول نکرد. وقتی که شاه در مصر بودن ما زیاد این داستان شنیدیم و ضد و نقیض شنیدیم راجع به بهبهانیان. یه عده میگن بهبهانیان اومد همه پولا رو تحویل داد و همه کلیدای صندوق‌های سوئیس سیفتی پازیت باکس رو داد و میلیاردها دلار داد بشه. یه عده میگن ایشون هیچی بهش نداد، همه پولا خورده شد رفت بالا. کدومش حقیقت داره؟ من فقط آقای بهبهانیان رو در مصر دیدم یا ندیدم، شاید دیده باشم یادم نیست. ولی آقای بهبهانیان رو من در چیز دیدم، در مراکش دیدم. در مراکش اعلیحضرت روزی که با هواپیمای خودمون وارد شدیم، با هواپیمای شاهین اعلیحضرت وارد شدیم به مراکش، اعلیحضرت فرمودن که شما به این خلبان بگید که هواپیما رو نصف شب برداره و برگرده بره به ایران با خدمه همه. شبم ببره برای خاطری که بگه این بدون اجازه واردیم که وقتی میرن ایران اذیتشون نکنند. به این تا این اندازه به فکر اینا. ضمناً اعلیحضرت فرمودن که شما پول جمع کنید به اینا انعام بدیم. حالا بهبهانیان اونجا بود، انعام بدید و هر که اما دلار ندید، اگر دارید تومن بدید. هر کسی تومن داره بده. من مقداری داشتم برای اینکه من چند ماه حقوقمو که نگرفته بودم به من رئیس حسابدار گفت آقا پولتون رو بگیرید ببرید. منم یه پولمو به حساب دلار تومنمو گرفتم. خانم فرید خانم داشت، بختیار داشت، یه عده بودیم که داشتیم این پولا رو داده، پولا رو جمع کردیم، یه مقدار خوبی هم شد تومن و اینا رو تقسیم کردیم بین خلبان، کمک خلبان و تمام خدمه‌ای که اونجا بودن اینا. و اینا شب اومدن حضور اعلیحضرت و به پای اعلیحضرت افتادن و بعد خلاصه رفتن. اما ما اون وقت اعلیحضرت تمام این پولا رو به ما پس داد، اما به دلار پس داد اعلیحضرت. چه جوری اعلیحضرت هم به اختیار پس داد، حالا به فرید خانم حالا به دادن، ولی به منم همینطور. و من یه چک دارم اینجا بهتون نشون میدم. یه چک دارم بانک مراکش که اونجا اعلیحضرت حساب باز کرده بودن برای اعلیحضرت در اونجا. رو اون اعلیحضرت به من یه چک داد و روی چک هم نوشته با خط خودش، امضای خودش هم چیز محمد رضا پهلوی و بعد روش هم نوشته His Excellency
هیز اکسلنسی امیر اصلان افشارنوف اعلیحضرت این چک داد و به من $52,000 به من داد اعلیحضرت. اون دیگه این پولام همه آقای بهبانیان قرار بود پولا رو اونجا در اختیار اعلیحضرت بذاره که در حسابش باشه اینا، که ما بریم این پول دلار رو از اون بانک بگیریم. و من رفتم آقای امیر بختیار، آقا ما رفتیم به بانک، هر دفعه رفتیم به بانک گفتش تو حساب اعلیحضرت پول نیست. فردا یک هفته من اونجا بودم، یک هفته تمام آقا باور کنید ما رفتیم اونجا و دیدم که پول نیست، یعنی یه جوری بی‌ادبی شد. آقا شاه ایران اومده توی مملکتی که اونا همیشه دنبال ما میدویدن، ملک حسن دنبال شاه میدوید، حالا ما اومدیم در اینجا و اعلیحضرت پول تو حسابش نیست. یه جوری بود که بعد وقت رد میشدیم اون مأمور از دور میگفت نه، یعنی دیگه تو هم نیایید، پول نیست. تا اینکه من برای کاری که داشتم در پاریس اومدم به پاریس و بعد با رستم بختیار دوباره برگشتیم، هر دوتا هم حالا چک داریم، هم من هم اون بی پول. بعد برگشتیم و توی هواپیمایی که میومدیم دیدیم بهبهانیان تو اونجا تو هواپیما. گفتم آقا بهبهانیان این چه حسابیه؟ شما چه حسابی باز کردید برای اعلیحضرت اونجا؟ یه هفته است ما داریم میریم اینجا، یه پول تو حساب اعلیحضرت نیست. آخه زننده است برای اعلیحضرت اینا. گفتش نه اشتباه شده اینا، حالا برید دو روز دیگه برید و اینا. 2 روز دیگه رفتیم معلوم بود پول ریخته بود، بعدا پول ریخته بود به حساب اعلیحضرت که ما رفتیم پول خودمون گرفتیم. ولی من دیگه بهبهانیان ندیدم، اصلا دیگه ندیدم تا مصر رفتم. در مصرم که رفتم موقع فوت اعلیحضرت یه روز قبل از فوتشون که من باشون نشسته بودم و صحبت میکردم و رو صندلی هم نشسته بود و گفتم اعلیحضرت چقدر خوشحالم از تخت خواب اومدید دیگه رو صندلی نشستید، حالتون خوبه ان شاءالله میریم ایران. گفت ایران هیچ وقت دلم نمیخواد، برای این ملت نه اصلا نمیخوام، نه فاینا خلاص. بعد ما پرسید اون چیکار میکنه، یکی سوال میکنه آدم‌ها رو که من میشناختم. بعد من گفتم قربون بهبهانیانش آمده خدمتتون. اعلیحضرت گفت این مرد خیلی با ما بدی کرد. حالا چیکار کرد نمیدونم. در مورد اون جلسه گوادالوپه یه توضیحی به ما بدین. کی شاه فهمید و گزارشی که بهشون داده بود چی بودش و ریاکشن شاه چی بود؟ راجع کدوم چطور بود؟ جلسه گوادالوپه وقتی که سران 4 کشور مذاکرات میذارن. نه شاه البته اطلاعاتی که ما داشتیم که نمیدونستیم که برنامه اینا از چی میخوان بگن. 1-2 گوادالوپ رو تشکیل داده بودن برای مذاکره که درباره سرنوشت ایران با هم صحبت بکنن و اعلیحضرت خودش هم یعنی از جای اطلاع نداشت بغیر از اطلاعاتی که از روزنامه بیاد اینا. و بعد آقای اردشیر زاهدی هم در واشنگتن بودم، نمیدونم گزارش فرستادن یا نفرستادن یا چیزی میدونستن یا نمیدونستن. سفیر ایران در پاریس هم که بالاخره ژیسکار دستن دعوت رو کرده بود، اون چه اطلاعی داشت معلوم نبود، فکر میکنم هیچی، فقط میدونستن یک گوادالوپ تشکیل خواهد شدش. و بعد اعلیحضرت برای خاطری که اطلاع بیشتری به دست بیاره آقای هوشنگ رامو که رئیس بانک عمران بود و کارهای بانک عمران هم مربوط به کارهای بانک اعلیحضرت و بنیاد و ساختمان و این چیزها بود، اینها رو اعلیحضرت که اون می اومده که میرفت، اعلیحضرت به این گفته که شما مرتب گوش کنید اخبار رادیویی رو و اون چیزی که میگذره راجع به گوادالوپ بیاید اینجا و توضیح بدید. و این آقای رام هم هر روز می اومد و هر روز هر چی شنیده بود می اومد میگفت. اطلاعات اونم بیشتر از اطلاعات رادیویی نبودش، فقط ما چیزی که میدونیم تصمیماتی بود که در گوادالوپ گرفته شده بود. البته تصمیماتی که در گوادالوپ گرفته شد چندین صحبت‌های مختلف میشه، هیچ جا هنوز ما تصمیماتی که در اونجا گرفته شده و نوشته شده و امضا کرده ندیدیم. شما دیدید یا ندیدید؟ من عکس منطقه چیز گوادالوپ رو اجازه دارم، من عکس یک کتابی رو دارم که آقایون رؤسای جمهور همه امضاشون رو یادگاری تو اون کتاب گذاشتن، ولی چه مطلبی صحبت شده، آیا این مطلب محرمانه بود بمونه حالا ها یا اینکه اصلا فقط اینطوری صحبت کردن تصمیماتشون رو ننوشتن، نمیدونم. ولی اون چیزی که مشخص هستش اینه که کسانی که موافق بودن یا مخالف هم شاید نبودن کسی، ولی کسانی که محتاط بودن در این کار و فکر میکردن احتیاط بایستی بکنیم و شاید بذاریم که موضوع رو به نحو دیگه حل کنیم، یکی از این آقای شمیت صدر اعظم آلمان بود که اون تقریبا مخالف با این عمل حادی بودش که بشه فایده. آقای ژیسکار دستن
از قرار معلوم اونطوری که بنده شنیدم آقای چیزی هست، البته تو کتابشون ننوشته، همه اینا که الان کتاب می‌نویسن میخوان یه جوری خودشون رو به قول فرنگی‌ها تمیز بشورن، میخوان خودشون پاک کنن، بدن که مثل دست حضرت عیسی وقتی که پیلاتوس دستور چیز صلیب کشیدن حضرت عیسی رو داد، رفت دستاشو شست. حالا رسمی میگم من دستمو میخوام بشورم از این چیز. اونا الان دستاشون رو بشورن، همه خودشون رو بیگناه میدونن، ولی میگن که آقای ژیسکار دستن اطلاع حاصل کرده بودش از بیماری اعلیحضرت به طور خیلی محرمانه، از همین آقای برنارد میدونید اطلاع پیدا کرده بود و این یک چیز که در فرانسه قانون فرانسه فاش کردن یه سکره‌ای که مربوط به یه بیماری یا چیزی کسی باشه جرمه و این آقای برنارد هم اجازه نداشته که در بیماری حقیقی اعلیحضرت رو به نحوی که خودش میدونسته به آقای ژیسکار دستن بگه و گفته و در اون چیزایی که من هستش میگن گفته. در یک برنامه بود در اینجا 211 روز خمینی در پاریس یه برنامه راجع به اون بود و اینجا این موضوع گفته میشدش که ایشون این مطلب رو گفتن و این موضوع که گفته شده موضوع گوادلوپ رو به کلی به هم زد. شب تصمیم میگیرن که همه شب بشینن صحبت بکنن از اینی که البته با فشار شمیت صحبت بکنن، ببینن که چه راه حل میتونن پیدا بکنن برای خاموش کردن جریان ایران یا ساکت کردن بعضی یا روشن کردن بعضی شاه. در این موقع آقای ژیسکار دستن وارد میشه، میگه که نه دیگه تمام شد، شاه عمر شاه ساعت روزهای شاه شمرده شده و راه مرض سرطان داره و شاه خواهد رفت، باید به فکر یه چیز دیگه بکنیم. که بعد خود آقای کارتر و آقای کالاهان هر دوتاشون هم با هم دیگه اونم موافقت میکنه، میگه بله باید شاه باید بره و بعد کارتر هم میگه که در ایران وضع ساکت خواهد موند، ارتش خیلی قوی است، ارتش تمام چیز رو خواهد داشت، حفاظت خواهد کردش از ناراحتی‌ها و همین. بعدن آقای شمیت بالاخره نمیدونه اینا به در اقلیت قرار میگیرن و بعد این تصمیم میگیرن در این مورد تصمیم میگیرن برای همین که گفتم که شاه باید بره. بعدن هم که آقای کارتر گفته که آقای اندروزیان هم گفته که شاه هم که دیگه خمینی هم که چیزه و خمینی هم که کاری اصلا نداره، خمینی فقط میره به قم و بعدن هم برای مذهبی خواهد بود و تغییرات در ایران دادن. همون دروغایی که بعدن در من معلوم شد که همش بود، این دروغا به سر رؤسای کشورهای مملکت که 4 تا کشور مملکت یک مملکت دیگه رو به کلی نابود کردن، در این شک نیستش که اینطوری بود. ولی باید گفت که حقیقتا روی هم رفتن شاه از ایران و شاه متزلزل کردن که در اون سالهای ماهای آخر دیگه به کلی خودش هم دیگه باخته بود، برای که میدونست که رفتنی هست و بایستی بره و میدونست که همیشه میگفت که با من خوب نیستن، منو نمیخوان اینا. این یه معمایی است که باید بالاخره به یه جوری حل بشه. چه حتی گفته گوادلوپ به چه دلیل 4 تا رؤسای کشور میشینن که بهترین روابط سیاسی رو با ایران دارن. اونجا آقای شمیت عاقل‌تر از همه بود. آقای شمیت می‌دونست که ایران 25% کروپ داره، ایران 25% بابکوک شرکت بابکوک داره، ایران کارخانه‌های موتورسازی مرسدس رو در تبریز داره، ایران نمیدونم کارخانه، تمام این چیزا قربون همه اینا باعث بر این میشه، اینجوری میشه که نشان دهنده میشه که اینا با علم به این که این همه کار دارن. آمریکا با من که بودم 8 میلیارد اسلحه خریدن و آمریکا به منفعت آمریکا بود داشته بود. اینا کشورهای دیگه هم به همین نسبت به همین ترتیب آقای 1 میلیارد و 500 میلیون دلار هم آقای ژیسکار دستن از اعلیحضرت پول گرفته بودش برای کار چیز اتم و تمام اینجور کمک‌های اینجا. اینا چطور حاضر شدن با این مغز حسابی که دارن به اصطلاح که دنیا رو میخوان بچرخونن یک همچین اشتباهی درباره ایران بکنن؟ الان دیگه فقط تا موقعی که اینا همه زنده هستن مطمئن باشید چرخ همینطوری خواهد چرخید، بدین منوال خواهد چرخید، همینطوری که گفته بشه که نه شاه اشتباه کرد و شاه نمیدونم بلند پروازی کرد و شاه غرور داشت و نمیدونم اینا. فقط با رفتن این از دنیا ممکن هستش که بعداً اوضاع یک مردمی پیدا بشن که در تحقیقاتی که میکنن ببینن که چقدر اینها اشتباه کردن در براندازی ایران، که با براندازی ایران همون حرفی که اعلیحضرت زد که اگه من برم
اگه ما بریم، اگه ایران بره، تمام وضع خاورمیانه به هم خواهد خورد. همه آقای دیوید فراست گفت شما حقیقتا اینجوری فکر میکنید که به هم بخوره؟ علازت هم جواب دادش بله من فکر میکنم که به هم خواهد خوردش اینا. گفت مگه بعد اون وقت اون سوالات احمقانه آقای دیوید فراست که خب چند سال به شما عمر دادن هنوز که شما عمر بکنید؟ علازت گفتش که اون با خداست، من نمیدونم هر چقدر خدا بخواد. بعد دیوید فراست گفت شما مگه خدا رو میشناسید؟ آخه ببینید چقدر بی‌تربیت، برای خاطر $200,000 پول که بگیره فیلمشو بده به ABC در آمریکا پخش بکنن. ببینید چقدر بعد میگه چقدر بعد شما باور میکنید؟ علازت گفتش بله من خدا رو میشناسم. گفت خدا رو میشناسید؟ بعد گفت بله من خدا رو میشناسم و من همیشه با خدای خودم هم صحبت میکنم، ولی خب یه چیزهایی که میخوام به خدا میگم، ولی خب چون مذاکره من با خدا یه طرف است جوابی از خدا نمیشنوم، ولی امیدی دارم بخونم یه همچین چیزی. بعد اومدن یه همچین مملکتی رو از بین بردن و تمام خاورمیانه رو همین الان جلو چشمتون همه رو به هم زدن، از افغانستان گرفته تا اینجا. البته به شما بگم قربان، یه کمی هم برنامه پیشرفت‌های اقتصادی ایران هم اینا رو ناراحت کرده بود. حالا من در این مورد من یک مسئله دارم که خدمتتون عرض میکنم، اینکه شمیت میومد به تهران به پیش اعلیحضرت و اعلیحضرت رو ببینه و این چه تاریخی بود؟ این در تاریخ تابستون بود، تابستون به فرمایید سپتامبر، ببخشید اوت بله تقریبا اوت، بعد از تعطیلات تابستونی اوایل سپتامبر بودش که ایشون میومدن به تهران. در تهران هم رفتن به چین. آقای شمیت صدر اعظم آلمان. من در فرودگاه رفتم، چون به تهران میرفت، من سفیر بودم در آلمان اون موقع، رفتم به فرودگاه که با ایشون به اصطلاح راه بندازم و بهشون بگم که ایران که میرید یه همچین برنامه‌ای هست برای شما درست شده اینا. بعد آقای شمیت به من یه حرف خیلی مطلبی زد که چند سال بعد بر من ثابت شد که حرفش درست بوده. گفت که ببینید آقای افشار، ما آلمان‌ها خدا به ما هیچی نداده، هیچی، نه معدن داده، هیچی به ما نداده. تنها چیزی که ما در آلمان میتونیم از روش زندگی بکنیم، نه نفت داریم، نه هیچی داریم، نه گاز داریم، ما فقط از این زغال سنگی که ما داریم در آلمان و با زغال سنگ ما کارهای خیلی بزرگی نمیتونیم انجام بدیم. این کار ملت آلمانه که یه چیزی انجام، یه کاری میکنه که بعد بتونه از اون طریق بعد یک کشوری رو درست بکنه، آباد بکنه و ما از روی صادرات خودمون با صادرات خودمون زندگی میکنیم و یه چیزایی که وارد میکنیم ولی صادرات درست میکنیم. اما شما خدا همه چی بهتون داده به غیر از اینکه براش کار کرده باشید. ما برای همین زغال سنگمون هم کار میکنیم ولی شما نه کاری هم نمیکنید. خدا به شما یه ثروت عظیمی زیر زمین داده که نفتتونه و ثروت‌های دیگه هم داده، مثل معدن بلد وارد بود، معدن مثل کرمان و چیزهای دیگه در مملکت. اون وقت موقعی که شما با این درآمدی که دارید سعی کنید که از برنامه‌های ما رو راه بندازید، یعنی صادرات ما رو قبول بکنید به کشورتون که هم پولتون که خرج میکنید از این طریق خرج بکنید، از طریق عایده مجانی که دارید و ما از این طریق هم بتونیم زندگیمون ادامه بدیم و کارهای دیگه انجام بدیم. اون وقت شما خودتون هم صادر میکنید الان و البته اون وقت دیگه نگفت، خودتون هم صادر میکنید، در بعضی جاهای صادرات کشورهای دیگر هم میگیرید. البته اینو به عنوان اعتراض نگفت، با خنده و همینطوری گفت که شما اینطوری، ولی راست میگه. من وقتی که نیکسون اومد به ایران با اعلیحضرت مذاکراتی که کرد، روزی که نیکسون رفت من صبح پیش اعلیحضرت که بودم رفتم گفتم راضی بودید؟ خدمتتون عرض کردم. اعلیحضرت گفتن که بله من خیلی راضی بودم، هر چی خواستیم به ما داد. بعد گفتم که پس اجازه میفرمایید من برگردم به آمریکا. اعلیحضرت گفتن نه، شما اینجا باشید، شما برید به افغانستان، و من یه پیامی دارم برای پادشاه افغانستان، این پیام من رو برای پادشاه افغانستان ببرید. گفتم چشم فرمایید. بعد گفتم پیام چیه؟ اعلیحضرت به من توضیح دادن، یه چیزایی گفتن که نتیجه مذاکراتی که با نیکسون کرده بودن، اعلیحضرت
برای افغانستان گفت و بعدم برای اینکه منطقه باید خیلی راحت باشه، منطقه باید در امان باشه، منطقه باید ساکت باشه، اینها و تمام اینا رو آمریکا هم قول داده که حمایت بکنه از اینی که حقیقتا در این منطقه همیشه راحتی و سلامتی مردم و همه از هر جهت همه چی براشون حاضر باشه و البته و چیزای دیگه که طول میکشه. البته اینا رو گفتن. منم فرداش رفتم به کابل و بعد پیغام دادم به وسیله سفیرمون آقای جهانگیر توسلی که من میخوام شرف‌یاب بشم به حضور اعلیحضرت محمد طاهر شاه و پیام اعلیحضرت رو بدم. و بعد به من گفت که جواب داد بعد از ظهر که تشریفات گفته که اعلیحضرت فرمودن که فردا عید ملی افغانستانه و رژه نظامی هستش در یک خیابون بزرگشون و اعلیحضرت میرن اونجا برای دیدن رژه نظامی. اعلیحضرت و شما و خانومتون هم هر دو بیاد برای این رژه نظامی در اونجا باشید. بعدم اعلیحضرت با شما صحبت خواهند کرد. ما روز بعد رفتم با کامیلا رفتیم اونجا و بعد اونجا یه تریبونی هم گذاشته بودن برای مردم، یه تریبونی هم گذاشته بودن برای سفرا و دیپلمات‌ها که اونجا بشینن که خب برای تماشا. البته من فکر کردم که ما هم در همونجا خواهند نشوند که جزو اونا باشیم که خب وقتی که رژه تمام شد برام پیش پادشاه. ولی نه، وقتی که ما رسیدیم با کامیلا رئیس تشریفات گفت اعلیحضرت فرمودن شما بیاید تو لوژ اعلیحضرت. ببینید بازم من احترام مملکت خودم دارم بهتون میگم که چه احترامی داشتیم. پاشا من و زنم رو برد تو لوژ خودش و هیچ کس تو لوژش نبود به غیر از خودش، ملکه، رئیس تشریفاتش، وزیر جنگ و وزیر دربار. همین. بعدم ما هم رفتیم اونجا با کامیلا اونجا و ما رژه هم تماشا کردیم تا موقعی که رژه رد شد. حالا رژه خیلی انترسانه که اول 3-4 تا هلیکوپتر پریدن و بعد رژه قبل از اینکه شروع بشه جلوی رژه یه الاغ کوچیک خره با مزه داشت میرفت و یه دونه توپای جنگی 150 سال پیش کوچولوی اینا که اینو با خودش میکشید و بعدم رژه. من از رئیس تشریفات پرسیدم این چیه که این الاغ این جلو اینا رو میکشه میبره و گفت که این یادگاره و با این همیشه هستش، بلکه با این توپ ما انگلیس‌ها رو از پنجه خیبر بیرون کردیم و این یادگار اون موقع است. تمام شدش. منم صحبت‌ها با شاه کردم، 3-4 روزم در افغانستان موندم. اون وقت من دیدم که آقا در افغانستان بیشتر اعضای کابینه افغانستان یعنی وزراشون اتومبیل پیکان دارن سوارن. من گفتم پیکان دارید؟ گفتم بله پیکان داریم، اتومبیل خیلی خوبیه، 12,000 تومان، بیشتر قیمتش نیست. و علاوه بر این تمام اسباب یادگیش همیشه حاضر، نباشد من تهران فوری میاد. به یاد شمیت افتادم که اون روز گفت شما صادر میکنید وقتی که ما به تمام وزرای اونجا اتومبیل پیکان میدیم، پس فولکس واگن چیکار بکنه دیگه؟ فولکس واگن که نمیخره وقتی که اون میخره. به همین ترتیب یه آقای ایروانی به تمام روسیه کفش صادر میکرد، ملاحظه فرمایید. بعد دیگه اون وقت دیگه کارخونه باتا یا کارخونه فلان آلمان که دیگه کفش صادر نمیکنن به آلمان دیگه، یا پیرهن. من یه سفارت ساختم در آلمان، یعنی سفارت حسابی نداشتیم که بنا کردم 8 میلیون اعلیحضرت اضافه ارتباط کردن که با این 8 میلیون سفارت بسازیم. این سفارت می ساختم 5 طبقه 6 طبقه سفارت بود، خیلی مجهز، فوق العاده عالی، آخرین سیستم، آخرین چیز، تمام دستگاه الکترونیکی همه چی در این سفارت بود. وقتی که داشتم می ساختن سیم کشی می کردن، یه روز که من رفتم اونجا تماشا می کردم، یه جعبه بود اونجا مقوایی که اسباب توش میذارن، اسباب ساختمان و اینا. بعد دیدم روش فارسی نوشته، نگاه کردم دیدم نوشته رشت ایران. بعد نگاه کردم دیدم که پریزای تلفنه، پریزای برقه. و بعد من وقتی که متوجه شدم دیدم که پریزای برقی که من الان در آلمان دارم برای سفارت کار میکنم میذارم تو سفارتم کار میذارم، ساخت ایرانه، از رشت اومده بودش اینجا، ساخت کارخانه ایران. خب ما به یه جای رسیده بودیم که فقط چشم همه رو، یعنی یه کاری کرده بودیم که ما رو نظر بزنن. من نظر زدم به قول ایرانی ما رو.
ما پیشرفت‌های ما تو چشمشون مثل یه خار بود. یعنی ما بایستی خدمتگزار باشیم قربان، یعنی بایستی که خدمت اونا رو بکنیم، یعنی باید محتاج اونا باشیم، باید دست دراز بکنیم همیشه که به ما کمک کنید. مثل پادشاه‌های ایران که دست دراز می‌کردن پیش امپراتور روسیه که سنارسشی به ما قرض بده که بیان اروپا خوش بگذرونن. میدونی ولی الان یه مملکتی که خودش روپای خودش نگه داشته هیچی صادر هم میکنه. شما غافل هستید که چقدر ماشین‌های رختشویی و ظرفشویی و نمیدونم ماشین‌های فرای آشپزخونه و اینا از مال ارج و مال ستایش یا آریا همچین اسمی داشت، اینا آزمایش، اینا از ایران صادر بشه به افغانستان و عراق و کشورهای کویت و کشورهای عربی و اینا. میدونید این چیزا برای ما بود، این ناراحتی‌ها بود. فقط گوادلوپ نبودش. میدونید بالاخره چون داشتیم ما برای خودمون یه وضعی رو ایجاد میکردیم، مردم آیدیشون از 0 به $2000 در ماه در سال رسونده بودیم. اینا نمیتونستن تحمل کنن، نمیتونستن تحمل. آیا وقتی که شاه جنوری 16 از ایران خارج شد قصد برگشت داشت یا فکر برگشت داشت؟ بله. البته یه خیلی مفصله. اعلیحضرت 1 ماه قبل از چیز به من ایشون گفتن که من میخوام برم به آمریکا، تصمیم دارم که برم به آمریکا. گفتم آقا چه کسانی باشن، برای چی مذاکره؟ اعلیحضرت گفتن اینجوری که از کار ما پیش نمیره، این گرفتاری‌هایی که الان برای ما پیش اومده، من مجبورم یه سفری به آمریکا بکنم. و گفتم آمریکا اون برنامه چیه؟ اینه همینطوره، درست 2 نفر با 2 نفر صحبت میکنن، همینطور ایستاده. اعلیحضرت گفتن که من میخوام برم اونجا، میخوام برم وایت هاوس رو ببینم، میخوام برم نشنال سکیوریتی کانسل رو ببینم، میخوام برم با سنا صحبت کنم، میخوام برم با مجلس با اینا، میخوام برم با اینا صحبت کنم، بگم که همینطوری که اعلیحضرت گفتن میخوام ببینم شما چی میخواید از ما، چی کار هست که ما نکردیم، چی کار هست که میخواید ما بکنیم برای شما. به ما بگید که ما به این وضع خاتمه بدیم. شما بگید یه راه حلی فکر کنید، وگرنه اگه ما بریم، اگه ایران بره، خاورمیانه به هم خواهد خوردش. فقط راهنمایی بکنید ما رو، یا اینکه ایرادگیری بکنید یا پیشنهاد بکنید که چه کارهایی ما انجام بدیم. و این کارو نه سفیر ما در اونجا میتونه بکنه و نه من خودم، نه شما سفیرتون در اینجا میتونه بکنه. برای خاطر که سفیرتون سالیوان هم هیچ حقایق و گزارش نمیده اونطوری که در ایران هستش. با سالیوان اصلا میونه نداشت اعلیحضرت. و بعد اعلیحضرت گفتم خب حالا چه برنامه‌ای؟ اعلیحضرت گفتم من حالا میخوام این پیغام رو بدم به آمریکا، ببینم آمریکا جواب چی میده. اعلیحضرت به وسیله همین سالیوان پیغام دادن به دستگاهی که در آمریکا هست، یا وزیر خارجه وزارت خارجه است، یا آقای برژینسکی یا هر کسی بود، آقای سالیوان خبر آوردن برای اعلیحضرت و گفتن که آمریکا هیچ مانعی نمیبینه که اعلیحضرت به آمریکا بیاد. اعلیحضرت به من گفتن که خب پس یواش یواش شما ترتیبی بدید که به آمریکا بریم. گفت اعلیحضرت دوباره گفتم فقط شما خودتون باشید. من برای 3 ماه میخوام برم فقط به آمریکا، هم برم یه معاینه طبی بکنم و پزشکی بکنم ببینم چه حالم چجوری هست، هم میخواستم به آمریکا همین مطالبی که گفتم بهشون بفهمونم که شما در اشتباه هستید. شما در اشتباه هستید اگه دارید ایران رو با هم میزنید، برای خاطر که ما بهترین دوست شما هستیم. ما ایرانی ها با پول خودمون برای شما داریم خرج میکنیم اینجا، برای اسم شما ما داریم در اینجا خرج میکنیم، برای انتره‌ای که شما در خاورمیانه دارید، برای انتره شما ما پول خودمون خرج میکنیم و ما انتظار داریم که شما به ما بگید که ما چجوری عمل بکنیم و آیا اشتباه است یا همینطور که عرض کردم. گفتم که چشم اعلیحضرت این کار میکنیم. اعلیحضرت هم با چیز که صحبت کرده بودن، آقای پال سالیوان یه روز پیش من آمد، یه کاغذی نشون داد مثل کاغذی که شما در دست دارید، نوشته بود که اعلیحضرت روش، یعنی نشد ورود اعلیحضرت به آمریکا. بعد همین دیگه نامه نبود، یادداشت بود فقط با قلم، نوشته بود واشنگتن، ورود اعلیحضرت به واشنگتن با هواپیما در اندروز ایرفورس بیس، نه در واشنگتن ایرپورت، در اندروز ایرفورس بیس در اونجا،
از اونجا اعلیحضرت با هلیکوپتر به منزل آقای چی هست؟ والتر اننبرگ. نه سفیر آمریکا بودش در انگلستان، آقای در هر حال یادم میاد اسمش. بریم اعلیحضرت از اونجا با هلیکوپتر به منزل اون میرن، چون دوست اعلیحضرت بود، به منزل اون میرن و بعد از روز بعد همین اعلیحضرت میتونن اون وقت مذاکراتشون رو ادامه بدن. خب روی همین اصل قربون ما برنامه رو درست کردیم. اعلیحضرت وقتی که روز دهم، هشتم، نهم ماه ژانویه شد، اعلیحضرت گفتن که خب پس به منم گفتن خب 3 ماه که بیشتر نیستیم، فقط یه دونه چمدون برید برای 2 دست لباس و همین دیگه، چیز دیگه لازم نداریم، برای اینکه ما 3 ماه میمونیم و بعد برمیگردیم. 3 ماه من بعد منم خب کار خودم رو کردم. منم چمدون خودم رو با چمدون اعلیحضرت و اولی حضرت و چند تا از همراهان که قرار بود بیان که همراهان یعنی خدمه و اینا، اعلیحضرت اینا رو البته پور شجاعی و نمیدونم یه گارد و اینا، چمدونا رو دادیم به هواپیما باری ارتش که اینا رو زودتر برسونن به آمریکا و اینها رو زودتر رسوندن به آمریکا. ولی خود ما قرار بودش که همین روز 2 روز بعدش، یعنی دوم سوم، بریم به آمریکا. در این موقع یک آقای سالیوان آمد و گفت آقای کارتر رئیس جمهور از اعلیحضرت خواهش کردن که اعلیحضرت در گوش بکنید درست، در سر راه آمریکا. یعنی چی؟ یعنی داریم میریم آمریکا دیگه. در سر راه آمریکا اعلیحضرت در آسوان یه توقفی بکنن. فورد رئیس جمهور سابق آمریکا اونجا خواهد بود و با فورد و سادات اعلیحضرت 2 روز یه مذاکراتی راجع به کمپ دیوید در اونجا انجام بدن که باشون. حالا ما چی کار داریم تو این بدبختی، تو این گرفتاری، تو این ناراحتی که اعلیحضرت داره میره به آمریکا، میخواد صحبت کنه، یک معمایی رو حل بکنه، یه پروبلمی رو از این ببره. ما چه کاره هستیم؟ حقیقتا اعلیحضرت چه رولی داره که در کمپ دیوید دخالت بکنه، کار بکنه؟ ولی خب اعلیحضرت گفتن خب پس ما میریم الان اونجا، فقط پس یه چمدونی برای یه روز 2 روز بردارید که بریم به آسوان، از آسوان هم بریم به آمریکا. همه چیز هم حاضر کردیم. بعد شد 2 روز بعد، یه روز بعد، 2 روز بعد اعلیحضرت گفت چه نمیریم ما به آسوان؟ اعلیحضرت روزش که تعیین نکرده بودیم که چه روزی بریم به آسوان. اونم که نوشته بود اندروس ایرفورد پس روزش ننوشته بود، نوشته بود اعلامی. بعد گفتن اعلیحضرت نمیتونیم بریم، برای خاطری که چجوری بریم؟ با هواپیما باید بریم و باید به مصر اطلاع بدیم که داریم میاییم. نه تلکس در اعتصابه، تلگراف در اعتصابه، خط هواپیمایی وجود نداره تا مصر. بعد به هیچ وجه مدار وجود تلفن اصلا عملی نیست، تلفن نمیتونیم اصلا به مصر بکنیم. من اصلا نمیتونم اعلیحضرت با مصر تماس بگیرم که چه روزی ما وارد مصر بشیم. بعد اعلیحضرت گفت در حال نمیدونم گفتم اعلیحضرت من تصمیم گرفتم که با هواپیمایی که ما خودمون تشریفات داریم، یه دونه فالکونه که داریم، با این فالکون 1-2 تا از ماموران تشریفات بفرستم برن صبح اونجا برنامه رو بگیرن که چه روزی ما باید بریم، برگردن بیان، برای خاطری که با این تلفن‌ها عملی نیست. بعد از گفتم چرا نه؟ گفتم بنزین نمیدن به ما که ما بریم. بنزین رفتن حساب کردن، بنزین هم بستن به هواپیمای اعلیحضرت بنزین، یعنی به هواپیما بنزین نمیدن. بعد اعلیحضرت گفت بالاخره چه کاری باید کرد اینا؟ بالاخره ما دیگه وسیله ای از اینی که بتونیم به مصر بریم دیگه به هیچ طریقه از این طریق پیدا نکردیم، تا اینی که بالاخره در تهران من با سفیر آمریکا که یه دفعه دیدمش صحبت کردم، گفتم آقا ما نمیتونیم بریم، شما میخواید ما بریم ولی فورد چه موقعی اونجا هستش؟ الان ما نمیتونیم بریم اصلا. اینا بعد سفیر آمریکا گفت من سعی میکنم از طریق سفارت آمریکا با بیسیم خودمون تماس بگیرم با مصر. و اونم رفتش از قرار معلوم با بیسیمش تماس گرفت و روز بعد به من اومد گفت که بله من تماس گرفتم، پس فردا ساعت 2 بعد از ظهر مبارک تلفن کرد، گفت پس فردا 2 بعد از ظهر سادات در فرودگاه آسوان منتظر اعلیحضرت.
خب حالا ما 2 روز داشتیم که بریم. حالا بعداً هواپیمای اعلیحضرت باید بنزین پیدا بکنه، بالاخره از کجا پیدا کردن من نمیدونم بنزین. و بعد خلبانم آقای معزیر هم خلبان بود که ایشون هم مجاهد بودن و ما نمیدونستیم. آخر سر معلومه یکی از مجاهدین پرپارس و قرص بودن که الان هم رئیس خوشه نظامی مجاهدین هستن. در هر حال رفتیم با به طرف اعلیحضرت. گفت خیلی خوب دیگه پس فردا بریم دیگه درست کنیم. منم زن و بچم و فلان اینها رو با آشنایی که با رئیس ایر فرانس داشتم که اون به من گفتش آقای افشار بچه‌ها و خانم‌ها رو بفرستید برن سوتار، خونه که دارید در نیس برید اونجا، یه خونه اتریش دارید برن اونجا. اینا گفتم هواپیما بلیت نیست هواپیما. گفت آقا شما چی کار دارید با هواپیما برید؟ آمد منزل من و نشست 8 تا 9 تا بلیت ایر فرانس یک تهران نیس رو برای ما داد و بالاخره اونا آمدن، همشون آمدن اینجا. خونه رو هم گذاشتیم همینطور باشه که بعد قرار بود اجاره بدیم برای اینکه من در مأموریت بودم در اون موقع. ببخشید من در تهران بودم، خونم هم تازه حاضر شده بود. بعد در این موقع وقتی که قرار شد بریم، اعلیحضرت تا دقیقه آخر که اونجا بودیم همه رو پذیرفتن و بعد آقای بهادری آمد، آقای باهری، دکتر باهری آمد و گفت آقا اومدم ببینم که اعلیحضرت میرن نمیرن. گفتم اعلیحضرت 2 ساعت دیگه میرن. بعد برم شرفیاب شد، آخرین کسی بود که شرفیاب شد. بعدا هم اون کلا مخملیا که بودن شرفیاب شدن. و بعد من به اتفاق صانعی که با درد وجهی صانعی و خانمش این آخونده از بین بردن و کشتن و اینا، اون آقای صانعی رفتیم به کاخ بالا. اعلیحضرت هم پیاده اومدن به کاخ بالا، اولیاءحضرت هم لباسشون پوشیده بودن پل اینا، اومدن پایین و همه گریه میکردن. اعلیحضرت گفت ناراحت نباشید برمیگردیم. آقا آدم من مسافرت خیلی کردم، حالا مسافرت طولانی تر میکنم اینا. بعد 2 تا هلیکوپتر حاضر بود. هلیکوپتر اولی اولیاءحضرت پریدن و با جهانبینی و با یا اینکه با نویسی پرواز کردن رفتن و در هلیکوپتر دوم مثل که جهانبینی بود و من بودم و اعلیحضرت. و اونجا بود که من دیدم اعلیحضرت نشسته بودن پیش خلبان و ما از روی بالای شمران پرواز میکردیم. خانه های فوق العاده قشنگ، تمام حوضایی که داشتن آبی رنگ توش بود. البته درخت‌های سرو و اینا زمستون بود دیگه، همه سبز بودن اینا. و بعد اعلیحضرت سرش رو گذاشته بود به اون شیشه و همینجور پای خودش نمیروند دیگه، به اون نگاه میکردش. از این روی پرواز میکردیم، از روی اتفاق از روی خونه منم پرواز کردم، از اینجا پرواز میکردیم به طرف فرودگاه. من اونجوری که صورتش رو دیدم فکر میکنم اعلیحضرت از ایران داشت خداحافظی میکرد، از اونجوری که دیدمش. یعنی میدید که دیگه اینجا بر نمیگرده. بعد رسیدیم به فرودگاه که رسیدیم اعلیحضرت به من گفتن که ببین بختیار رأی اعتماد در مجلس گرفته یا نه. بعد خواستم تلفن بکنم و دیگه مردم ایران نهایت بیشرمی و نهایت نمک نشناسی رو درباره اعلیحضرت کردن و این هیچ وقت فراموش شدنی نیست که ملت ایران در اون موقع چقدر گناهکار بود خودش. بعد اعلیحضرت گفتن تلفن کنید به مجلس ببینید. خواستم تلفن کنم، تلفن نبود. به هر جا خواستیم تلفن کنیم دیدیم این آقایونی که در اونجا بودن، پیش خدمت بودن اونجا، کارگر بودن، عضو اونجا بودن، سازمان اونجا بودن در فرودگاه، تمام خطای تلفنی رو قطع کرده بودن که ما از اونجا نتونیم با هیچ جا تماس بگیریم. بالاخره با از طریق بیسیم گارد شاهنشاهی چیز شد، وصل کردن به کاخ، از کاخ هم گرفتن به مجلس که آقای بختیار چیزشو گرفته و اعلیحضرت گفتن پس بیاد فرودگاه و بعد با هلیکوپتر فرستادیم و از مجلس بختیار اومدش به فرودگاه. وقتی اومد چند دقیقه با اعلیحضرت صحبت کردن تو اون اتاق و بعد هم همینجور به اتفاق اعلیحضرت اومدیم رفتیم. ولی با چه حالی بودن حالا چه عرض کنم، منم که نمیدونم، منم دلم خوش بود برای خاطری که فکر کنم ما برمیگردیم و 3 ماه دیگه برمیگردیم. خب گرفته قصه خوردن نداره، خب میریم برمیگردیم. بعد رسیدیم به اونجا که اون افسر اومد به پای اعلیحضرت افتاد جلوی پله‌های فرودگاه و گفت اعلیحضرت نرو، با گریه اعلیحضرت نرید داخل. فاینا که اعلیحضرت چشمش پر از اشک شده بود و خلاصه رفت از پله بالا، همین
رسیدیم بالا هواپیما و در بعد وقتی که رسیدیم بالا اعلیحضرت به من گفت بگید بختیارم بیاد. من گفتم بختیار، اشاره کردم، بختیارم اومد بالا. من بودم بختیار اعلیحضرت به بختیار فقط 3 کلمه گفتن خب من خیلی خوشحالم که شما رأی اعتماد در مجلس گرفتید، این جمله هم داده، الان همه اختیارات رو دارید و شما، من کشور رو به شما و شما رو به خدا میسپارم. بختیارم دست اعلیحضرت رو بوسید و از پله ها آمد پایین و رفتیم. و اعلیحضرت با اون حال گریه، با اون حالی که از چشمش اشک می اومد، در حقیقت خسته، اعلیحضرت آمد، خودشون نشستن پشت دستگاه هواپیما و هواپیما رو بلند کردن و تا عربستان سعودی روندن، بعد دادن به معزی. بعداً من در خاطرات معزی خوندم، نوشته من برنامه‌ام این بود که عملی بکنم که در خاک ایران هواپیما سقوط بکنه، که نه فقط خودم کشته بشم، اهمیتی نداره، که مملکت از دیکتاتور نجات پیدا بکنه. آقای معزی تو خاطراتش نوشته ما پیدا بکنه. اون وقت بعداً وقتی رسیدیم به عربستان سعودی دیگه اعلیحضرت نبود، معزی اونجا فایده نداشت طیاره سقوط بکنه. رسیدیم به آسوان و آسوان هم احترامات نظامی سرود شاهنشاهی درست مثل که اعلیحضرت هنوز اعلیحضرت بود برای خودش. آمدیم رسیدیم به اونجا و 2 روز هم اعلیحضرت اونجا تشریف داشتن، میگشتیم می‌اومدن و صحبت هم داشتن و مذاکرات هم داشتن و همین. بعداً اعلیحضرت یه روز به من گفتن که خب حالا دیگه بریم با آمریکا، برای خاطر که الان موقعی است که باید بریم با آمریکا. بعد من تلفن کردم به سفیر آمریکا در مصر، گفتم ما می‌خوایم بیاییم. به ما گفتن که با هواپیما با اندروز ایرفورس بیس بیاییم، چه ساعتی و چه روزی بیاییم. اون گفت که من تلفن میکنم به شما میگم. و بعد فرداش تلفن کرد از قاهره به آسوان به من، گفتش که شما لطفاً به اعلیحضرت بگید که من با آمریکا تماس گرفتم، ادمنستریشن آمریکا در حال حاضر صلاح نمیدونه اعلیحضرت به آمریکا بیاد. که وقتی به اعلیحضرت گفتم، اعلیحضرت گفت پس ما کجا بریم؟ از اینجا رونده به ایران که نمیتونیم برگردیم. آمریکا هم که به ما قول داده بودن بیایم آمریکا، وسط راه معلوم شد آقا این یه فریب بسیار بزرگ، یه حقه‌بازی بسیار بزرگ آقای کارتر بود که اعلیحضرت رو بدون هیچی برای خاطر یک کم تبعید بی‌معنی از اونجا کشیندانش به آسوان و از آسوان دیگه بیشتر راهش ندادن که بیاد به آمریکا. در صورتی که راه قرار بود بیاد به آمریکا، اعلیحضرت اگه نان استاپ از اونجا یه راست میرفت به آمریکا دیگه کار نمیتونستن بکنن، ولی ما رو نگه داشتن در اونجا و دیگه هم نه اونجا بعداً دیگه هیچ به اونجا ندادن. و در همونجا هم کارتر دلش نمیخواست که شاه در مصر بمونه، میترسید مشکلی که برای سادات ایجاد میشه. بله درسته، میگفت میترسید که شاه بمونه سادات گرفتاریایی که داره حل نشه با اسرائیل و این اون و اینا. میدونید همه برنامه ها این بودش که بالاخره شاه از غیر معلوم مانع همه چی بود برای آمریکا، پس باید این آدم بره تا اینکه همیشه ساکت بشه. خب حالا میبینیم چه جوری همیشه ساکت شد الحمدلله. از اونجا سفر کردیم به مراکش. میدونید همشون دست به دست هم دادن، همشون تمام بدا با هم دست به دست دادن که یه آدم محجوبی رو، یه آدم وطن پرستیش که داره شکی نیست، هر ایرادی هم که داشتی ممکنه داشته باشه، ولی یه آدم وطن پرستی رو به این خفت، به این ناراحتی از بین ببرن که گریهش بگیرین آدم بگه من کجا بریم حالا. اون وقت من رفتم. البته اینو باید بدونید که تنها کشوری که حقیقتا انسانیت به خرج داد اتریش بود، برای خاطری که من رفتم در هم موقعی که اعلیحضرت در مراکش بودن و نمیدونستیم کجا بریم، من رفتم به اتریش که با صدر اعظم اتریش ملاقات کنم. البته دیگه من مقامی نداشتم، نه سفیر بودم نه هیچی. بعد به اتریش در اونجا ایشون ملاقات کنم، صدر اعظم رو، برای اینکه صدر اعظم رو میشناختم، چون اولا من در اتریش در آلمان درس خونده بودم، مدرسه رفته بودم، متوسطه رو اونجا تمام کرده بودم، دکترامو از دانشگاه وین گرفته بودم، بعدم سفیر شده بودم در اونجا، بعد خونه داشتم در اتریش، در حال تقریبا مثل اتریشیا بودم. بعد برم اونجا و این دوستان خیلی زیادی داشتم، به این جمله رئیس صدر اعظم که مسافرت رسمی به ایران هم آمده بود. بعد وقتی که رفتم اونجا صبح تلفن کردم به دکتر مسعود موسوی که همکار من بود در سفارت
با هم درس خونده بودیم ولی بعدا همکار من شد در سفارت. گفتم بیا بریم امپریال نهار بخوریم با هم دیگه. من همون روز وارد شده بودم. وقتی رفتم امپریال نهار بخورم دیدم که تو سالن هتل رستوران امپریال، هتل امپریال که بهترین و شیک ترین الیگانت ترین هتل، قدیمی ترین هتل اونجا، دیدم که صدراعظم تک تنها سر میز داره نهار میخوره. رفتم گفتم که آقای کراسکی سلام علیکم آقای اکسلنس، من افشارگاه میشناسم، چطورید فلان اینا، یادتون میاد تهران چقدر خوب بود در اون موقع مسافرتی که با هم آبادان کردیم با رئیس جمهور، خیلی از صحبت‌ها اینو کرد. گفتم ما الان من آدم شما سوال کنم که آیا خیلی کوتاه آیا شما مانعی میبینید که اگر اعلیحضرت و عالیحضرت خانواده‌شون بیان در اتریش زندگی بکنن الان یا نه؟ برای اینکه خب اونم شنیده بود شاید که جای دیگه نمیشه اینا. گفته بود که بذارید من با پرزیدان پلیس اتریش مذاکره بکنم، بعداً با هم دیگه تماس میگیریم. همین. و بعد چند روز بعد پرزیدان پلیس اتریش به من تلفن کرد که آقای صدراعظم هیچ مانعی نمیبینن که اعلیحضرت و عالیحضرت بیان و مقیم اتریش بشن. البته ایشون اگه اومدن اینجا موندن مخارجشون با خودشونه و اگر گارد هم میخوان داشته باشن ما از پلیس‌های بازنشسته بهشون در اختیارشون میذاریم، ولی حقوق این پلیس‌های بازنشسته رو باید خود اعلیحضرت بدن، وگرنه در هیچ مانعی نمیبینیم اینا بیان. من خیلی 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 خوشحال برگشتم اومدم به به مراکش، در صورتی که قبلا به عالیحضرت گفته بودم که من میرم به اتریش که سوال بکنم. اومدم خبر خوب برای عالیحضرت و عالیحضرت آوردم که اگه مایل باشید میتونیم بریم اتریش. که بعد عالیحضرت در اونجا گفتن که نه آخه اتریش بریم چی بگیم اونجا، البته زبان آلمانی هم که ما بلد نیستیم و اینها، و الان هم که والحضرت اشرف میگن که به باهاما میتونیم بریم پایینا، ولی خب چیز کار من رو آب انداختن، یعنی عملی نشد، نرفتن به اتریش نرفتن. در خواستم فقط اینجا بگم تنها کشوری که انسانیت به خرج داد اون کشور اتریش بود. و ملکه تصمیم عوض کردن. یعنی قبلا مثلی که با اون موقع که این حرفو زدم با من موقعی بود که قبلا پس با والحضرت اشرف تماس گرفته بودن و والحضرت اشرف باهاما رو براشون پیدا کرد، چون هیچ جای دیگه که قبول نمی‌کردن. ملاحظه بفرمایید 3 ماه قبل از اینکه ما از ایران بیایم بیرون تاچر در ایران بود و آمد و هوشنگ انصاری مهماندارش بود و هوشنگ انصاری دعوتش کرده بود و صحبت هم کرد، نطق هم کرد، نمیدونم راجع به چه همکاری، راجع به چی تاچر آمده بود اصلا اونجا برای مذاکره یا فلان اینا. بعد در اونجا آقای خانم تاچر هم گفته بود که نمیدونم چه صحبت شده بود که خب همه اعلیحضرت که میخوان، حالا شاید موقع بود که بود برن به اعلیحضرت به آمریکا برن، نمیدونم چی، یعنی گرین لایت داده بود که اعلیحضرت هم میتونن اگه بخوان به آمریکا به چیز بیان، به انگلستان بیان. اما همین خانم تاچر اولا بهش اول که اعلیحضرت راش ندادن و بعد وقتی که اعلیحضرت از پاناما تلفن کرد و یک کاغذ نوشت از قانون معلوم این کاغذ پیش عالیحضرت با آقای شوکروس پدر، نه پسر که کتاب نوشته ها، پدر، میدونید پدر در دادستان دادگاه بود در نورنبرگ که محکوم کرد نازی‌ها رو، محکمه فاینا، اون با اون نوشته بود که آیا اگه شنیدم که میخوان منو تحویل بدن، اگر منو بخوان تحویل بدن یا یک همچین اقدامی باشه شما حاضر هستید وکالت من قبول بکنید یا نه؟ یک کتابی هست به نام لایف سنتنس، اینو آقای شوکروس نوشته پدر و من دارم این کتابو و اونتون همینو نوشته که اعلیحضرت نوشتن که حاضر هستید قبول بکنید وکالت من یا نه، و من جواب دادم به اعلیحضرت من کاملا حاضر هستم که قبول بکنم. من قبل از اینی که بگم حاضر هستم خودمم با داگلاس تماس گرفتم و با داگلاس هم نفر ببخشید دوگلاس بودش با چیز عجیبه، یه دفعه امروز دو سه تا و اون نفر دوم در دادگاه نورنبرگ با اونم تماس گرفتم و اونم قبول کرده که چیز کنم. ما هر دو حاضر هستیم که وکالت شما رو قبول بکنیم و اینو برای اعلیحضرت فرستادیم و گفتیم. این نامه مثل که پیش اعلیحضرت هستش
اون وقت بعد اینش اضافه کرده که البته از لحاظ ادب و احترامی که باید ما قائل بشیم به مقامات مهم مملکتمون، من اینو به اطلاع تاچر، خانم تاچر رسوندم که من یه همچین برنامه‌ای دارم که از اعلیحضرت دفاع کنم، که خودش نوشته تو کتابش که خانم تاچر گفتن درسته، ولی خب در اینجور چیزا شما حالا یک کمی چیز باشید، عجله نکنید، ببینید وضع اوضاع چجوری خواهد شد، اون وقت اگر لازم اقدامی بکنید، ولی الان دیگه ساکت باشید، بهتره که دقت نکنید. یعنی خانم تاچر مانع شدی که این وکالت رو قبول بکنه. کی تصمیم گرفت که آرمائو بیاد تو باهاماز و تصمیم گیری اشرف فرزاد اشرف ایشون فرستادنش؟ ایشون تصمیم گرفتن، آشنایی داشتن. میدونین چرا؟ موقعی که من در واشنگتن بودم، ولادت اشرف می اومدن هر سال. ولادت اشرف رئیس کمیته حقوق بشر بود آخه. ایشون می اومدن در موقع مجمع عمومی 3 ماه در آمریکا میموندن. 3 ماه هم سپتامبر، اکتبر و نوامبر، آخر سپتامبر، اکتبر تا دسامبر مجمع عمومی هستش هر سال. بعد منم اونجا بودم همیشه. بعد والا حضرت هم اون موقع دیگه زمستان بود، بعض وقتا بین شنبه یه شنبه دو شنبه با هواپیما میرفتم به باهاما. اونجا هوا گرم بود. بعد مثل که آشنایی هم پیدا کرده بودن، یه چیزی تماس گرفتن، باهاما قبول کرده بود که اعلیحضرت هم رفتن 3 ماه در اونجا موندن. 1 میلیون خورده خرجشون شد. از بس گرون بود، از بس کلاه سرشون گذاشتن و از بس میدونید. و در همون باهاما بودش که دونیس رایت، همون دونیس رایت، سفیر انگلستان در ایران، سفیری که هر روز تو خونه ایرانیا بود. اصلا ایران براش نمیدونم شده بود، هر جا دلش میخواست بره ایران، هر دفعه برای شکار، برای ماهیگیری به لار میرفت، نمیدونم دیر با خودش میبرد، دعوت میاد، مثل اینکه صاحب خونه هستش. تمام مدت هم تو خونه این فرمایانا که بودن، اتفاقا یکی از اون شوهر و خواهر من اونجا بودن، میرفتن همه مهمون خونه مهمان، یعنی مهمان نواز بودن، همه اینا دعوت میکردن. این آدم اون وقت اومدش با ریش گذاشت و سیبیل گذاشت و با گذرنامه مصنوعی و با گذرنامه به اسم کسی دیگه ای و رفتش به باهاما که به اعلیحضرت این خبر خوش رو برسونه که اعلیحضرت دولت انگلستان اجازه نمیده شما به انگلستان بیایید. و این وقتی که دختر خانم آقای فرما خانم رئیس که شوهرش آمباسادور بودش در آلمان و با شخصیتی در یه مهمانی 2-3 سال قبل نشسته بود روی کاناپه با یه خانم دیگه، منزل فرمایان، البته دونیس رایت هم دعوت داشت، اونجا نشسته بود و نه اینجا توی کاناپه نشسته بود. دونیس رایت گفت و یکی از بزرگترین افتخارات من در زندگی و مأموریتی که داشتم این بود که من اونجا رفتم و به اعلیحضرت گفتم که شما نمیتونید به انگلستان بیایید. که خانم رئیس نگاهی بهش کرد و میز و صندلی رو ترک کرد و رفت سر یه میز دیگه نشست. خواهش من به ما توضیح بدین در رابطه ایران یا حکومت پهلوی با چیس منهتن. اینطور که ما شنیدیم حسابهای بانک مرکزی و شرکت نفت در چیس بودن، درست؟ والا خدمتتون عرض کنم که متاسفانه شما فرمودید قبل از اینکه ما شروع کنیم اگر چیزی جواب ندارم بدم بگم که ندارم. من میدونید چرا؟ برای اینکه من فقط تا آخری، تا موقعی که اعلیحضرت به باهاما رفتن من در خدمتشون بودم. بعد همونطوری که عرض کردم مادرم اومد اینجا با مرض سرطان، اعلیحضرت گفت نه بمونید پیش مادرتون و موندم که بعد مادرم متاسفانه بعد 2 سال بعد فوت کرد، ولی موندم اینجا تا روزی که اعلیحضرت آمدن به مصر. وقتی که به مصر آمدن، از دقیقه که وارد شدن من مصر بودم، آمدم اونجا موندم اونجا خدمتشون تا روز آخر، به غیر از بعضی وقتا برنامه‌هایی که منو به بعضی جاها میفرستادن. وقتی که اینا اقدام کردن که شاه باید بیاد به آمریکا، دلیلشون humanitarian reason بود. ولی وقتی که شاه آمد آمریکا و گروگانا رو گرفتن، کارتر از شاه درخواست کرد که بره از ایران. این دلیل humanitarian reason چی شد؟ از بین رفت؟ برای خاطری که کارتر همونطور که فکر خودش رو میکرد و فکر میکرد که چون برای خاطر اعلیحضرت گروگانا رو گرفتن پس ایشون آمریکا رو ترک بکنن و بعد به آخوندهای ایرانی بگن که آقا ما برای خاطر شما
ما اعلیحضرت رو بیرون کردیم از اینجا، شما اینا رو آزاد بکنید. و اون وقت آقای کارتر به نام هیرو که 52 نفر آمریکایی رو آزاد کرده، شانسی بود برای ایشون برای انتخابات بعدیش، وگرنه هیچ دلیل دیگه ای نداشتش این کار. وگرنه اگر حالا چرخ جور دیگه میچرخید، اگر که کارتر اگر که اینا گروگان نگرفته بودن و وضع نور خودش ادامه پیدا میکرد، ممکن بودش که اعلیحضرت بیشتر در آمریکا باشن و با دقت بیشتری هم اعلیحضرت معالجهشون بکنن که دیگه نذارنشون که بفرستنش به تکساس و از اونجا با اون وضع غریب تو آمبولانس‌های کثیف بفرستنشون تا اینکه برن بیرون. این مطمئنا اینطوره. در هر حال مسئول آقای کارتر هستش، ولی خب بازم به فکر خودش و انتخابات خودش بود که الحمدلله. و بعدم نشان دهنده اینه که حقیقتاً وقتی هم که گرفتن گروگانا رو، دیگه یه دشمنی هم با کارتر بود که این کاری کردن. حالا چرا کارتر راه برای اینا باز کرده بود، نمیدونم چرا این آخونده مثل عقرب که میگن خودش به خودش نیش میزنه. بعدا در هر حال کارتر شانسی هم نبرد، برای خاطری که آخونده صبر کردن تا وقتی که دیگه آقای ریگان قسمش رو خورد و بعد همون روز اینا رو قبل از اون زمانی که شاه وارد آمریکا شد و گروگانا رو گرفتن، قبل از اون 2 بار ریخته بودن سفارت آمریکا. یه بار مدت خیلی کوتاه، یه بار یه روز ریختن که آقای یزدی کمک کرد اینا رو آزاد کردن. پس کارتر میدونست که گروگانا رو میگیرن. شما چی فکر میکنید راجع؟ شما فکر میکنین کارتر میدونست که شاه بیاد گروگانا رو میگیرن؟ نه اصلا. و برای عقیده بنده برای کارتر سورپریز بود و به همین دلیل فوری بلافاصله یک عمل حادی کرد که نخیر شاه باید از اینجا بره. شاه بره. اینجا یه سمیناری بودش در آمریکا که این سمینار رو من تو کتابم نوشتم، در ایالت ایندیانا، راجع به شاه که از ایران رفت. به قدری قشنگ توضیح داده در اونجا که چطور برای چی آمریکا این کار کرد، برای چی گروگانا رو که گرفتن، چرا کارتر این عمل کرد و شاه ایران بیرون کردن شاه از ایران یک ننگی است، یک دگمه سیاه در تاریخ آمریکا. دیگه نشون میده که آمریکا اصلا دیگه اون بشر دوستی که آمریکا داشت دیگه وجود نداره و این ننگ تاریخی برای همیشه برای آمریکا، برای ملت ما خواهد بود. همون هایی که در سمینار صحبت کردن، رئیس اون سمینار این مطالب رو گفتش، هستش تو کتاب من. این بقیده من کارتر به هیچ وجه موضوع خبر نداشت. ایشون اصلا اگه خبر داشت که این بلد بود کار بکنه، اصلا بلد نبود. کارتر خب بالاخره یه پیناتس میفروختش برای خودش و بعد اومده شدش رئیس جمهور آمریکا و بعدم میخواست آمریکا رو بچرخونه به یه جایی برسونه که مثل لینکلن بشه. چه حتی فورد که بعدا اومدش و شد رئیس جمهور، اونم بعد از نیکسون این کاره نبود، خودش رسما مثل کارتر نبود که خیال کنم چی میدونه. اون میدونست که اصلا خب نایب رئیس جمهوره، ولی خب زیاد وارد به کار نیست. که یه روز در یک جلسه ای که شده بودش که سناتور اینا بودن، گفتش که وقتی ایران صحبتی شد I am just a Ford, I am not a Lincoln. کارتر اما خیال میکرد که میخواد لینکلن بشه و میخواد که 2 دفعه انتخاب بشه. با اون کثافتکاری که کردش که آمریکایی‌ها رو به کشتن داد، با 3 تا 4 تا هلیکوپتر فرستاد که برن گروگانا رو نجات بدن بیارن. آخه ببخشید معذرت میخوام بگم، آقا خیلی احمقی میخواد که بیاد شما این گروگانا در نزدیکی مشهد در طبس در اونجا پایین بیاد، اون وقت از اونجا میخواید از توی سفارت آمریکا که پشت دور تا دورش همه گارد و بسیجی و اینا نشستن، اینا آمریکایی رو از اونجا با هلیکوپتر نجات بدید. کجا ببرید؟ چه جوری بکنید این کارو بکنید؟ همش مسخره بود قربون، همش مسخره بودش. این ندانستن این کار، این تمام شکستاش بود. حالا آخر سرش هم میخواست هر جوری شده که گروگانا آزاد بشن در موقعی خودش رئیس جمهوره که خوشبختانه نشد. ما شنیدیم که بین پرنسس اشرف و ملکه تفاوت عقیده بود در مورد پزشکان، در مورد درمان شاه.
میشه راجع به این به ما توضیح بدین؟ والا من نمیدونم تا چه اندازه ولایت اشراف وارد بود، نمیدونم تا چه اندازه اولیاء حضرت وارد بودن، ولی یه چیزی که برای من روشن هست، اونطوری که من در این دورانی که بودم حس کردم، میدونید، و اون این است که ولایت اشراف خیلی به شاه علاقه داشت. والا حضرت اشرف عاشق برادرش بود. در دورانی که من در رئیس تشریفات بودم، والا حضرت اشرف خارج از ایران بود، مرتب والا حضرت اشرف کاغذ به شاه می‌نوشت. کاغذها میومد به تشریفات، منم کاغذها رو میدادم به حضرت. و در این مورد ممکن است که والا حضرت اشرف خیلی نظر قوی تری داشته شاید از برای سلامتی برادرش تا اولیاء حضرت. به همین جهت اولیاء حضرت حرفای والا حضرت اشرف قبول نداشت و والا حضرت اشرف هم رویه یواش اولیاء حضرت رو قبول نداشت. شما فرمودین در مکزیک و آمریکا و پاناما تشریف نداشتیم، پس بریم به مصر، سفر دوم مصر ایشون. اونجا من بودم از اول تا آخر. از اول وقتی که شاه رسید اونجا، آقای دیبیکی عمل ایشون رو انجام داد. بله، ایشون بلافاصله رفتن به بیمارستان معادی، به بیمارستان ارتش مصر، بلافاصله رفتن به اونجا و بعد اون دکترایی که بودن که من آقای دکترها رو هم نمیشناختم تا هیچ وقت تا اون موقع هستن، این دکترها که لازم بودن اومدن و شاهو در اونجا فکر میکنم قربون تقریبا 2-3 هفته نگه داشتن در اونجا، ولی خبر ندارم چیکار کردن. و بعد شاه دوباره آمدن، مدتی در کاخ قبه بودن، سالم بودن، تو راه میرفتیم، تو باغ راه میرفتیم. بعد از عمل، بعد از همون عمل اولیشون، چه حتی آقای نهاوندی هم یه روز اومدش اونجا به دیدن اعلیحضرت و با هم تو باغ راه میرفتن، صحبت کردن پایینا و من هم همینطور، و من هم درد دل با اعلیحضرت میکردم. همیشه میگفتم این کار درست بود، این کار نبود، این کار اعلیحضرت خیلی خوب کردید، این کار شاید فکر باید کرده. من از این صحبت ها خیلی عادی دیگه روم باز شده بود دیگه، میدونید حقیقتا میدونستم که آدم خیلی اعلیحضرت آدم خیلی با انصافی است و قبول میکنه حرفا رو. همیشه همه حرفا رو قبول میکنن. این بزرگترین اشتباه قربون که بعضیا میگن که نمیشد با اعلیحضرت حرف زد، این به کلی دروغه، به کلی دروغه. اعلیحضرت قبول میکرد، هر چی که منطقی بود اعلیحضرت قبول میکرد. اگر میخواهید حالا بعداً از من بپرسید چرا من این حرفو زدم، دلیل دارم که بهتون عرض میکنم. ولی در اونجا در مصر بعداً حالشون هم خوب بود. همون بود که اعلیحضرت سر میز شام که نشسته بودن، الان براتون تعریف کردم، اعلیحضرت نشسته بودن سر میز شام که صحبت میکردیم، در 15 نفری بودیم، حتی خواهر فؤاد پادشاه مصر هم بود و فرید خانم، اعلیحضرت شاپور غلامرضا، خانم شاپور غلامرضا، بعد آقای عطابای، بعد آقای جهان بینی، من، اینا همه بودیم. اعلیحضرت اونجا گفتن که خدا این سادات رو عمر بده، وگرنه ما رو، همین رو گفتن که افشار تلفن کرده بود که خدا ما رو، ایشون ما رو نجات داد، وگرنه ما رو تحویل میداد. همین جمله اعلیحضرت. از هر کی که زنده است بپرسید، اگر فکرشون موقع خوردن نبوده گوش کردن حرف اعلیحضرت رو، قطعا یادشونه که اعلیحضرت هم چه حرفی زد. و سادات هم حقیقتا سنگ تمام برای اعلیحضرت گذاشت. سادات برای اعلیحضرت یک دونه تشییع جنازه‌ای درست کرد که اگر در اعلیحضرت در ایران بود شاید همونطوری میشد، یا تو روی توپ و بعد میدونید. و این بنده خدمتتون عرض کنم نشون بده که چقدر اردشیر زاهدی و من، ببخشید از خودم میگم، هر دو چقدر ما وطن پرست هستیم و چقدر احترام برای شاه داشتیم که این عمل انجام دادیم. و حالا عرض میکنم چه کاری کردیم ما. وقتی که بعد از اینکه اعلیحضرت فوت کردن، روز بعد آقای تیمور رئیس تشریفات آقای سادات تلفن کرد که شما بیایید یه جلسه تشکیل بدیم برای مراسم تشییع جنازه اعلیحضرت رو چجوری درست بکنیم. و خب ما آقای زاهدی بود و من، ما هم دیگه رفتیم و با آقای تیمور 3 نفری شروع کردیم و تمام برنامه رو گفتیم. ایشون گفتن که سادات دستور دادن 100 سرباز نیروی دریایی، 100 سرباز نیروی هوایی و 100 سرباز نیروی زمینی، اینها در جلوی جنازه اعلیحضرت، خیلی ها در جلوی جنازه اعلیحضرت حرکت کنن. جنازه اعلیحضرت بعداً هست و بعد روی توپ خواهد بود
و بعد گل‌هایی هم که میاد رو اون قرار خواهد گرفت و بعد از این کسانی که میرن مشایعت میکنن در ردیف اول اولی حضرت و نیکسون و اون کسانی که از اون جلو و بعدا هم کسان دیگه همه مردم بیان و این برنامه هستش که ما قبول از این که نمیشه قبول کنیم. بس آقای اردشیر زاده گفتیم بسیار فکر خوبی است و البته ما قبول داریم و همونطوری هم عمل بکنید و فلان. خیلی از آقای سادات تشکر میکنیم. گفت بله، اما برای خاطر این کار ما 3 تا افسر هم داریم که اینها هم جلوی جنازه اعلیحضرت میرن و مطابق تشریفات مصر روی این دوشکهایی که اینا رو دستشون دارن نشانهای اون کشوری رو که اعلیحضرت گرفته اون نشانها رو حمل میکنن. که چند تا افسر لازم دارید که ما آماده بکنیم افسرها رو و نشان رو بذاریم. اعلیحضرت هم یه چمدون یه صندوق نشان داشتن که نشانها رو همه رو خدا عمرش بده این آقای پورشجاع همه نشانها رو برای چی آورده بود نمیدونم. وقتی ما فکر کردیم به آمریکا میریم این همه نشانها رو میخواد چیکار کنه، ولی همه رو آورده بود، تمام نشانهای اعلیحضرت بود. و بعد آقای اردشیر به هم نگاه کردیم و بعد فکر کردیم گفتیم که ما 3 تا افسر لازم داریم. آقای تیمور گفت که 3 تا افسر که نمیتونن تمام این همه نشانهای اعلیحضرت رو اون بالشا ببرن. بعد ما گفتیم که ما فقط 3 تا نشون میذاریم، هر افسر یک نشان. اون گفت آخه اعلیحضرت که 20-40 تا نشان دارن. گفتم ما که نشان هیچ کشوری رو جلوی جنازه اعلیحضرت نمیذاریم برای خاطری که کشورهایی که اینقدر بی احترامی به اعلیحضرت کردن و اعلیحضرت رو تو کشورشون راه ندادن به هیچ وجه وجود برای ما افتخاری نیستش که نشان اون کشور اعلیحضرت جلوی جنازهشون ببرن. ما 3 تا نشان میذاریم، جلوی همه نشان نیل که نشان مصر، دست راست نشان ذوالفقار اعلیحضرت، دست چپ نشان پهلوی. 3 تا نشان ما، فقط 3 تا بریم. اون گفت آقا برای من مشکل این قبول کردن برای خاطری که رسم ما جور دیگه است. گفتم از آقای سادات سوال کنید. رفت از آقای سادات سوال کرد و سادات گفت نه خیلی صحیح میگم. حقیقتا فقط 3 تا نشان و 3 تا افسر رفتن و تمام نشان‌ها دیگه. حقیقتا ما فکر کردیم گفتیم آقا اعلیحضرت که به فرانسه راه ندادن نشان لژیون دونور رو برای چی بذاره اونجا؟ اعلیحضرت وقتی به انگلستان راه ندادن برای چی نشان انگلستان رو بذاره؟ هیچ کدوم از این کشورها حاضر نشدن که اعلیحضرت قبول بکنن. به چه دلیل نشان اونها رو بذاریم؟ افتخاری نیست برای ما. بعدم نشان‌های همون 3 تا نشان بردیم به اونجا. و بعد وقتی که رسیدن اونجا سر قبر اعلیحضرت که خب چیز غریبی است که در همون قبری گذاشتن که رضا شاه گذاشته بودن قبلا در اونجا. بعد تیر هوایی در کردن 3 دفعه و بعد اونجا نماز میت میخونن، ولی نماز میت سنی‌ها با ما فرق داره. خانم‌ها علاوه هستن عقب و خانم‌ها در موقعی که دفن میکنن شرکت نمیکنن. موقعی که دفن شد خانم‌ها میان. اولی حضرت اینا بعداً اومدن، ما مردا زودتر رفتیم و اونجا دعا خوندن و یک به اصطلاح روحانی شیعه دعا خوند و بعد جنازه رو که در اینجا میخوام خدمتتون بگم که در اونجا من چند کلمه‌ای که گفتم که به گوش کسانی که همراهم بودن شنیدن، مثل حتی با اینا شنیدن. من موقعی که میذاشتم اولا گفتم اعلیحضرت ببینید من تا آخرین دقیقه به شما خدمت کردم. بعدا گفتم اعلیحضرت همینطوریا الان که میگم خیلی ناراحت میشم، ولی گفتم اعلیحضرت وقتی که حضرت عیسی رو به صلیب کشیدن رومیا و مردمی هم که طرفدار رومیا بودن و اینا خلاصه به صلیب کشیدن، چند لحظه قبل از اینکه حضرت عیسی از دنیا بره سرش رو با آسمون دراز کرد و گفت خدایا اینها رو ببخش، اینها نمیدونستن چی کار میکنن. ما اعلیحضرت از شما تقاضا میکنیم که این ملت ایران رو ببخشید، اونا هم نمیدونستن که چی کار دارن میکنن. و اینجوری دیگه بعد روز تمام شده قبر اعلیحضرت. خیلی برای من بدترین روزای زندگیم مرگ زنم بود، مرگ مادرم بود و مرگ اعلیحضرت. خیلی برای من مشکل بود اعلیحضرت رو اونجور ببینم در اونجا که
آمده نشسته، تمام لوله ها رو از بدنش باز کرده بودن. یه روز قبل بود، قبل از مرگش بود. و بعد گفتم که همونطور که گفتم ایران میریم، و گفت نه و اینا. بعد گفتم که علیرضا گفت من برای چی به ایران برگردم؟ شما بگید که اگه من اشتباه کردم، خیلی خوب، ممکنه اشتباهات هم کردم، خیلی اشتباه میکنم، ولی من بپرسید من چه کار کردم برای اینا. من تمام کارگرها رو سهیم کارخانه ها کردم، من زنها رو آزاد کردم، من اصلاحات ارضی کردم، من نمیدونم دانشجویان و دانشگاه رو مجانی کردم، غذا برای فرزندان اون در مدرسه ها دادم، سپاه دانش درست کردم که همه رو سپاه بهداشت درست کردم که همه از بیماری و ناخوشی و تراکم و مالاریا نجات پیدا کنند. چه کار بودش که من نکردم در این مدت برای من کردم؟ آقا چرا این ملت پشتشو به من کرد؟ گفتم علیرضا این ملت میدونید چرا پشت به شما کرد؟ این کاراکتر بشر اینه. و من خدمتتون عرض کنم، من یک روزی همینطوری بهشون عرض کردم، من یک روزی در هواپیما که میرفتم روزنامه‌ای که پخش میکنن، روزنامه نوی سوریش سایتونگ خوندم که یکی از روزنامه‌های وزین سوئیسه که در دنیا خیلی معروفه. روزنامه یه مقاله نوشته بود راجع به سوئد و بعد نوشته بودش که چیز غریبیه که در سوئد، یک مملکتی که تمام مقررات که در اونجا وضع شده برای راحتی مردم هستش، همه بیمه های اجتماعی دارن، همه زندگیشون تأمینه، همه بازنشستگیشون به موقع است، همه نمیدونم تمام بیماریشون همش پولش داده میشه، تمام اینا آماده شده است برای این ملت. ولی از همه جای دنیا خودکشی در سوئد بیشتر از همه. هیچ جا به اندازه سوئد خودکشی نداره. شما برید در افریقا از گرسنگی میمیرن، تو اون آفتاب غذا ندارن بخورن، ولی سابقه نداره که یه نفر در اونجا خودکشی کرده باشه. ولی اینها در سوئد خودکشی میکنن. میدونن چرا؟ برای اینکه مرفه هستن، برای اینکه همه چی دارن، هر چی میخوان دارن. اینا دیگه یه افلوئنتی هستش، یه چیزایی هستش که دیگه در زندگی دیگه آرزوی چیز دیگه ای ندارن، برای اینکه هر چی لازم است دارن و از خوشحالی به خودکشی دست میزنن. علاوه ملت ایران هم خودکشی کرد. بعد تو روزنامه نوشته بودش که علاوه من میگم اون نشد، اما در ایران نباید این انقلابی که در ایران شده اسمش گذاشتش یک انقلاب و اسم اینو گذاشت خودکشی ایران. و ایران خودکشی کرد. موقع ایران خودکشی کرد که در بهترین وضع زندگی مردم بودن، راحت ترین فکر رو داشتن، همه کارگر، همین حرفای که گفتم عزیز میدونید این همینه، این خودکشی ملت ایران بودش. بعد گفتش که خب به هر حال ببینن که بعداً با این کاری که کردن به کجا میرسید. آقای افشار، میدونم شما یکی از سپورترهای حامیای پروپا قرص شاه بودین در طول عمرش و خیلی بهشون خدمت کردین. آیا شما هنوز آینده‌ای، دو تا سوال هستشین، آیا آینده‌ای برای سلطنت در ایران میبینین؟ و آیا آینده‌ای برای پسر ایشون برای سلطنت برای ایران میبینین؟ البته دو چیز مختلف هستم باید خدمتتون عرض کنم. یکی مربوط به والاحضرت شاهزاده است، یکی هم اون سوالی که فهمیدید که آیا آینده سلطنت برای سلطنت. برای که خب برای سن من فقط ایجاب میکرد که محمد رضا شاه رو بشناسم. رضا شاه رو موقعی که بچه بودم من شناخته بودم، موقعی که با سن 14 سالگی اومدم به اروپا، گذرنامه گرفتم اومدم به اروپا. یادم میاد در همون موقع که رضا شاه در ایران بود به قدری احساس وطن پرستی در ما ایجاد شده بود در زمان رضا شاه که نمیدونید چی. وقتی من اومدم به آلمان درس میخوندم، درسی که میخوندم تمام اون موقع ارز در ایران خیلی مشکل بود فرستادنش و ارز فقط برای خرید چیزایی که لازم بود، ولی رضا شاه دستور داده بود به دانشجویانی که درس میخونن برای اونام ارز بفرستن. اون وقت ما هر سال کارنامه دانشگاه رو من بایستی می‌بردم به سفارت، تصدیق میکرد که درس میخونم و شماره هام خوبه و بعد اینو من فرستادم تهران. بعد اون وقت پدر مادر من میتونستن برن اینو ارائه بدن و پولی که میخواستن برای من بفرستن بدن که با ارز برای من بفرستن و تا آخرم ارزم رسید تمام زمان رضا شاه. بعد این یکی و این رضا شاه روزی که
هر خبری که از ایران میرسید، هر موقعی که عکسی از رضا شاه دیده بودیم که راهن که رضا شاه کشید تو این مملکت خرابه، در اون موقعی که هیچ سرحد هم نداشت، هیچ چی نداشتش، کشید و به تهران رسید. موقعی که رضا شاه دید این چیز میاد، یه عکسی ازش خادم برداشته بود از صورتش که اشک تو چشم رضا شاه بود، از خوشحالی که اولین لوکوموتیو از جنوب ایران آمد رسیدش به تهران. برای اینکه رضا شاه آخرین سفری که به خوزستان کرده بود که خودش کتابی هست به نام مسافرت رضا شاه به خوزستان، بخونید رسانه، اونجا رفته بود. مملکت یه جوری بود که رضا شاه وقتی میخواست به خوزستان به اهواز بره، با جاده نبود، میبایستی بره یه تیکه تو خاک عراق و بعد برگرده بیاد دوباره به ایران. که یک روزی وقتی که این حقیقتی که اون تو نوشته بود، وقتی که رضا شاه برمیگشت دوباره همین راهی که برگشت بیاد، وقتی پاش تو خاک ایران دوباره گذاشت و زمین زد به زانو و گفتش خدایا یک روزی به من یه قدرتی بده که من تمام ایران رو به هم وصل بکنم. و این آدم به قدری در ما نفوذ کرده بود که ما همه دانشجویان عاشق رضا شاه بودیم. و من یادم میاد که یه روز شنیدیم که تهران رادیو داره، الان تهران دارن رادیو درست کردن و بعد گفتن که در موج 25 هر مرتب رادیو ایران میتونید گوش کنید. اون وقت من رادیو داشتم اون موقع، دوستان من بعضی نداشتن، ولی خب به اونا گفتم که بیاید خونه من. اومدن دفعه اولی که اومدن شب گذاشتیم رو موج 25، وقتی که گفت اینجا تهران رادیو ایران، همه اشک تو چشمشون پر شد. میدونید این احساسات یه چیزایی بودش که در من ایجاد شد از روز اول. تمام خانواده منم، پدری من تمامشون در ارتش بودن، همشون هم با پادشاه ها کار کرده بودن، بعد رئیس ستاد بودن، چی بودن فلان اینا. این چیز در خون من به اصطلاح مونده، این سلطنت طلبی، برای اینکه من همه رو مقایسه با رضا شاه کردم. البته بعد از رضا شاه که محمد رضا شاه شد، من دیگه محمد رضا شاه که اواخر ندیدم. موقعی که دیگه تحصیلاتم تموم شد، بعد 14 سال که در آلمان بودم، از تا ابتدایی تا متوسطه و تا دانشگاه، بعدا اومدم به ایران، بعدا اومدم بعد به حضور اعلیحضرت معرفی شدم و اینا، رفتم حضور اعلیحضرت اینا. و اعلیحضرت هم من دیده بودم در بچگی. پدر بزرگ من علم السلطنه خیلی با رضا شاه دوست بود. البته موقعی که رضا شاه سردار سپه بود هنوز، یه روز هم من با خودش برد به کاخ رضا شاه. بعد رضا شاه نشست، خوب یادم نشست روی نیمکتی تو باغ و منم نشونده بود. منم شاید 5 سالم یا 4 سالم بود نشسته بودم و یه دونه به من توت فرنگی داد که خوردم. یه چیزایی همینطور یادم مونده اینا. خلاصه این احساسات در من بود. احساسات بعدی را من از این منتقل کردم به احساسات محمد رضا شاه. گویی که من وقتی که من رضا شاه رو می‌بینم، بیشتر من احساس پادشاهی در ایشون میکنم و علاقه بهش تا محمد رضا شاه. برای خاطری که محمد رضا شاه به اصطلاح وارث چیزی بود که پدرش گذاشته بود، ولی اون وارث چی بود؟ غیر از بدبختی و فقر و فلاکت و مردم بی سر صدای لباس عوض کنن، برای مردم کلاهشون عوض بکنن، زنان را چادر در بیارن، تمام اینا، همه اینا رضا شاه بودش. اینا خلاصه من موافق هستم با اگر که پادشاهانی داشته باشیم که لیاقتی مثل رضا شاه و محمد رضا شاه داشته باشند و دموکرات هم باشند البته. و من اینو بقیده من پادشاهی رو من بیشتر میپسندم، برای خاطری که حقیقتا ایرانی ها هر چی باشه باز یه پادشاه، در تمام چیزها ما یه شاه هستش. شاه نمیدونم، شاه فرنگ میگفتن بچه‌ها بازی میکردن، نمیدونم توت قرمز شاه توت میگن، نمیدونم شاه ما فلان میگن، تمام اینا یه شاه روش هستش. اینو دارم. و البته بعداً بیشترم من البته سلطنت دموکراسی دوست دارم باشم، میدونه با پارلمانی البته که مجلس داشته باشه اینو. ولی در وهله اول البته من پادشاهی رو میپسندم. اما اون چیزی که مربوط به شاهزاده میشه که یا شاهی برای ایشون یک امیدی میبینم یا نمیبینم، من سرپرست ایشون بودم. یعنی سرپرست ایشون نه، ببخشید معذرت میخوام، من سرپرست پسر شاپور علیرضا بودم. من به سرپرست نبودم، ولی من اعلیحضرت منو مأمور کرده بود که به ایشونم
کاراشون رو انجام بدم یا باشون اگه کاری داشته باشم بکنم. که یه دفعه یادم میاد که استرالیا و نیوزیلند ایشون رو دعوت کرده بودن. من خواستم اینا آمدن دفتر من، در تشریفات گفتم والا حضرت این ترتیب داده شده، شما مسافرت میرید، آقای ممتاز با شما خواهد. من کجا برم الان به استرالیا و چیز بگم؟ گفتم آقا شما دولت استرالیا و دولت نیوزیلند شما رو دعوت کرده که برید اونجا، چطور میگید نمیرم؟ برم اونجا گوسفند بشمارم اونجا، به غیر از گوسفند که چیزی نه، چی برم بگم؟ بالاخره دیدم از عهده‌اش بر نمیام، بر اعضا دادم شکایت کردم و اعضا گفت چی میگه نمیرم، بذاری بندازنش تو چیز بریم بدین یه نفرم بفرستی باش بره. خب البته رفتم اورا. بعداً که اعضا منو گذاشت برای این ولیعهد، من و معینیان عرض کردم و آقای و تیمسار عظیمی رو 3 نفر رو تعیین کرد رسما. به اولویت هم گفتن و به سادات هم گفتن علازت که این 3 نفر رو من میخوام، که ما 3 نفر بودیم. من وظیفه خودم 1 سال خورده با شاهزاده انجام دادم. 1 سال خورده من در خدمتشون بودم. سعی خودم رو کردم که اون کاری که از دستم برمیاد و اون وظیفه‌ای که دارم انجام بدم. متاسفانه من متوجه شدم که از لحاظ اخلاق، از لحاظ تصمیم، از لحاظ علاقه، از لحاظ نمیدونم پشت کار به خصوص ایشون خیلی با پدرشون فرق دارن و من میدونید تربیت شده یک دستگاه دیگه بودم و تحمل یه دستگاه به این ترتیب برای من خیلی مشکل بود. ما به پایان وقتمون رسیدیم. اول از اون میخوام از شما خیلی تشکر کنم که دیگه هیچی ندارید بپرسید. یه سوال در پایان بگذارم یه دونه در پایان میخوام بعد از شما من خیال کنم سوال آخری رو از شما بپرسم. میدونم خیلی وقتتون هم گرفتیم، خستتون هم کردیم. ما قبل آخری هم باشه نداریم. فقط میخوام از شما اینو بپرسم، برای نسل‌های آینده چه پیغامی دارین؟ خب من برای نسل‌های آینده که دلم خیلی براشون میسوزه، یعنی الان آینده این نسل فعلی رو نمیدونم چی هستش، برای اینکه نسل امروزی که من میبینم فوق العاده من ناراحت هستم برای اینا. باور میفرمایید که من وقتی که تلویزیون میبینم یه عده میبینم چقدر این جوانها چقدر بدبخت هستن، چقدر ناراحت هستن. هیچ کدومشون خنده روی لبشون نیست، هیچ کدوم راحتی ندارن. تمام امیدها و تمام آرزوهایی که دارن صفر براشون. نمیتونن آواز بخونن، نمیتونن موزیک گوش کنن، نمیتونن برن اون چیزی که دلشون میخواد بخورن، نمیتونن اون لباسی که میخوان بپوشن، نمیتونن اون درسی که میخوان بخونن، نمیتونن به اروپا مسافرت کنن، یه جای دنیا رو بشناسن برگردن، نمیتونن رادیوها تلویزیون‌های خارجی رو گوش. چی میخواید دیگه؟ این از این جوان که یک آرزویی داره چی میخواید دیگه؟ بخواد دیگه هیچ کدوم از اینا رو نداره. با چی دلش خوش باشه الان در ایران؟ چه دلخوشی دارن؟ یه دفعه تکون خوردن، الان اومدن همه گفتن ما میخوایم آزادی. میدونن آزادی چیه و آزادی رو میخوان. میدونن، آمدن توی خیابون ریختن جون خودشون رو به خطر انداختن، برای اینکه برنامه نداشتن، کسی رو نداشتن که ما رو هدایت بکنه. وجود کسی نبودش که بگه آقا من هستم پشت سر شما، بگویید هر کاری میخواد بکنید. اینا این کار بکنن و بعد آخر چی شد؟ همه رو کشتن، همه رو اعدام کردن، همه رو تو زندان انداختن. دیگه دلخوشی برای چه؟ آیدی اصلا با وضعی که قرم فعلی هست من هیچ امیدی برای نسل آینده نمیبینم. نسل آینده چجوری میتونه مبارزه بکنه وقتی که با مرگ توأم باشه؟ بله اگر یه جوانایی بودن که میدونستن یه دموکراسی تو مملکت هست و یه اعتصاب بکنن، مثل اینجا که دائم در فرانسه میکنن، در کشورهای دیگه میکنن، اینا نظرشون رو میان تو خیابون میگن، نتونن بیان حق خودشون رو بگیرن، چه امیدی هستش که این نسل آینده اگر همینجور ادامه پیدا بکنه؟ نسل آینده از بین رفته است. نسل آینده فقط باید از اسلام صحبت بکنه. گویی که من فکر میکنم که به قدر اینها بدی در الان دیدن که شاید این بدی رو تقصیر اسلام میذارن، شاید هم دیگه اینقدر الان به فکر اسلام نیستن، ولی من فکر میکنم میدونم که در هر حال به هیچ وجه مربوطون نمیتونن راضی از هیچ چی باشن. اگر راضی هستن خودشون راضی نشون میدن، کسانی هستن که یا یک فعالیت‌های خصوصی برای همین دستگاه دارن، حقوقای خیلی بالا دارن، یه راحتی‌هایی دارن و خب اینو زندگی یه
به اصطلاح ایرانی‌ها معذرت میخوام یه بخور و نمیری داشته باشن، یه چیز موقتی داشته باشن، ولی برای آینده اگر این وضعیت ادامه پیدا بکنه نسل آینده هم هیچی نخواهد داشت، وضعشون هم بدتر هم خواهد شد، برای خاطر که روز به روز اطلاعات دنیا بیشتر میشه، روز به روز آزادی‌ها بیشتر میشه، روز به روز همه چی در جاهای دنیا هست، مردم میبینن که مردم دنیا چه زندگی‌هایی دارن و ما که هم سوادش داریم هم فهمش داریم نمیتونیم. جای خجالت هستش که حقیقتا خوشحال هستیم البته که بیشتر جوانای ما، بیشتر کسانی که فعالیت‌های خیلی زیاد دارن، بیشتر کسانی که معروفیت دارن در آلمان هستند، در آمریکا هستند، در همه جا هستند و اینا کسانی هستند که مملکت‌های کشورهای دیگر رو دارن میسازند. یه دکتر سمیعی داریم که بزرگترین نورولوگ در آلمان هستش. چقدر جوانهایی داریم که ما در آمریکا هستن، چقدر داریم آقایی که در چیز مریخ کار میکنه، در برای پرواز به مریخ، اون آقای اسمشون فراموش کردم، این آقایون هستن. تمام اینا ایرانی‌ها هستن که از ایران اومدن. اینا صادرات خیلی خوب مملکت ما هستن، در اینجا هستن و اون بدبختی‌هایی که در اونجا موندن که هیچ کار نمیتونن بکنن، نه پول دارن. الان با کدوم پول هم بیان اگه پولشون بذارن که نمیتونن با دلار 7 تومانی که اون موقع $1 7 تومن بود الان برای $1 $10,000 تومن بدن و بیان. میدونید من برای نسل آینده آرزو میکنم که نسل آینده حقیقتا یه نسلی باشه که بدونه که نسل‌های گذشته که یه عده ندانسته اشتباه کردن، پدر مادرها اشتباه کردن، الان این نسل فعلی به رو خودشون نمیارن ولی همه دشمنای پدر مادر خودشون هستن که میگن شما هستید که ما رو بدبخت کردید، شما بودید که توی خیابون رفتید داد زدید مرگ بر شاه گفتید و اینو گفتید که ما رو بدبخت کردید. یاد اینا چی بگن؟ اونام گول خورده بودن رفت. حالا این نسل آینده چی کار میتونه بکنه؟ نسل آینده به عقیده من هیچ امیدی به آینده نداره مگر اینکه حقیقتا یک انقلابی بشه یا یک نمیدونم میراکلی بشه، یک نمیدونم معجزه‌ای بشه که وضع برگرده به اینا دوباره بیان. ولی اگر بیان دوباره اینا ایرانیایی هستن که ایران خواهند ساخت. اگر بدونن که ایران آزاده، بدونن که کسی مزاحم نیست، بدونن یه دموکراسی صحیح برقرار هستش، بدونید که اینا ایران رو دوباره از ساخت خواهند. مثل همون ققنوسی که اول خاکستر شد و بعد دوباره از زمین از خاکستر خودش پرواز کرد و رفت بود. ایران همیشه سربلند میمونه، همیشه. امیررسلان افشار با دست و دلبازی به خصوصی در خانه خود در مارسی پذیرای ما شد. شنیدن حکایات او از مسائل دربار جوانب تازه‌ای را در مورد شخصیت شاه و اطرافیانش برای ما عیان کرد. هرچند که وفاداری او به اعلیحضرت خود حتی پس از بیش از 3 دهه از مرگ شاه هنوز به وضوح مشهود است.